فایل نهم از کتاب مروری بر مسائل فلسفه علم مدرن، سوزن در انبار کاه، نویسنده عرفان کسرایی، گویش زرین، تهیه شده در مجله اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. بخش هفتم از فصل 2، ابطال به مثابه سنگ محک. تا مدت‌های طولانی این ایده که علم بر مبنای مشاهده و تعمیم استقرایی پیش می رود از دید بسیاری از دانشمندان و فیلسوفان علم موجه به نظر می رسید. الگوی روش علمی که فیلسوفان علم به دانشمندان پیشنهاد می کردند مبتنی بر یک الگوی استقرایی بود و تکیه محض بر اثبات پذیری. هرچند این تعمیم استقرایی پیش شرطها و حد و مرزی هم داشت. از دید اثباتگرایان اعتبار روش اثباتگرایی در صورتی موجه است که تعداد گزاره‌های مشاهداتی زیاد و همچنین مشاهدات تکرار پذیر باشند و در این حال هیچ مشاهده‌ای هم با قانون کلی پیشنهادی در تعارض نباشد. از این رو روش اثباتگرایی پیشنهادی این گروه از فیلسوفان علم را به طور خلاصه میشد به این شکل خلاصه کرد: اگر تعداد زیادی A در شرایط مختلف تکرار پذیر مشاهده شوند و بدون استثناء همه موارد مشاهده شده A دارای ویژگی B باشند، آنگاه می توان نتیجه گرفت که تمام A ها دارای ویژگی B هستند. به بیان دیگر همه چیز مانند آن است که از اینکه تمام قوهای مشاهده شده تا به حال سفید بودند نتیجه بگیریم تمام قوها سفیدند. اما این استدلال یک مشکل بزرگ دارد و آن هم این است که مشاهده تعداد زیادی قوی سفید هیچ ضمانت منطقی به دست نمی دهد که قوهای بعدی نیز حتما سفید باشند. پاورقی. اروپایی ها تا سال 1697 یعنی زمانی که ویلم دی ولامینگ دریانورد هلندی در سفر خود به غرب استرالیا از مشاهده قوی سیاه خبر داد، تصور می‌کردند همه قوها سفیدند. این مثال تاریخی بیانگر ضعف بنیادین استدلال استقرایی است و نشان می‌دهد هرگز نمی‌توان از موارد مشاهده شده ولو با تعداد بسیار بسیار زیاد قطعی بودن نتیجه را اثبات کرد. ادامه. از این رو چون این تعمیم استقرایی و کار فیلسوفان علمی که علم را استقرایی می‌دانند به لحاظ منطقی قابل توجیه نیست. پوپر جایی از دیوید هیوم فیلسوف اسکاتلندی نقل می کند و می نویسد: آیا به لحاظ عقلی حق داریم بر اساس موارد مکرری که تاکنون تجربه کرده ایم درباره مواردی که تجربه نکرده ایم استدلال کنیم؟ پاسخ سرسختانه هیوم این است: خیر، چون این حقی نداریم. به عقیده من پاسخ هیوم به این پرسش درست است. استقرا در این معنی عبارت است از استنتاج پدیده مشاهده نشده از روی پدیده های مشاهده شده. راه حلی که پوپر برای این مشکل ارائه می کند جایگزینی ابطال به جای اثبات است. چرا که اثبات صحت نظریه ما هرگز ممکن نیست و با مشاهده هزاران هزار قوی سفید نمیتوان درستی این گزاره که همه قوها سفیدند را اثبات کرد. اما ابطال برخلاف آن کاملا ممکن است و مشاهده تنها یک قوی غیر سفید این گزاره را ابطال می کند.
مبنای اصلی ایده ابطال پذیری این است که اثبات درستی یک نظریه ناممکن است، اما می توان نشان داد که یک نظریه غلط است، چرا که یافتن فقط و فقط یک مورد مشاهده که نظریه را نقض کند کافی است. پوپر با خود اندیشید که معیار اصلی که با آن می توان نظریه های علمی را از نظریه های غیر علمی تشخیص داد در واقع درجه ابطال پذیری آنهاست و نه تایید پذیری آنها. آنگونه که خود او در یک سخنرانی سال 1953 نقل می کند، 3 رخداد مهم تاریخی او را به صورتبندی دیدگاه ابطال پذیری کشاند. مورد اول مارکسیسم بود. به عقیده پوپر یک فرد مارکسیست با باز کردن روزنامه و ورق زدن صفحات آن هر خبر و هر تحولی را تأییدی بر تفسیر خود از تاریخ و جامعه می‌بیند. پاورقی. انگلز در کتاب دیالکتیک طبیعت به توضیح دیدگاهی می‌پردازد که به تئوری شناخت ماتریالیسم تاریخی مشهور است. دیدگاهی که در نهایت مارکسیسم را یک علم می‌داند، علمی که از وجود یک رابطه دیالکتیکی بین فرایندهای مادی طبیعت از یک سو و روند تحولات تاریخی جوامع انسانی از سوی دیگر منتج شده است. خود کارل مارکس سوسیالیست های پیش از خود را سوسیالیسم تخیلی می‌خواند و خود را پایه‌گذار سوسیالیسم علمی می‌دانست. ادامه. به عبارت دیگر چنین نظریه‌ای در نظر او مدام تایید می شود و از قضا همین مدام تایید شدن پاشنه آشیل و نقطه ضعف آن به شمار می رود و نه نقطه قوت آن. مورد دومی که پوپر را به صورتبندی ایده ابطال پذیری کشاند نظریه عقده حقارت آدلر بود. پاورقی. عقده حقارت نظریه روانشناس اتریشی آلفرد آدلر است که ایده های اولیه آن را در سال 1907 طرح کرد. ادامه. نظریه آدلر نیز از دید پوپر به همان نقصی دچار بود که نظریه مارکسیسم. نظریه آدلر نیز همیشه و در همه حال اثبات می شد. هم می توانست رفتار فردی را توضیح دهد که کودکی را در آب غرق می کند و هم فردی را که جان خود را به خطر می اندازد تا کودک را از غرق شدن نجات دهد. به باور پوپر این تایید پذیری از ضعف یک نظریه ناشی می شود و گواهی بر قدرت تبیینی و درستی یک نظریه نیست. مورد سوم که پوپر از آن یاد می کند نظریه نسبیت عام انیشتین بود که آرتور ادینگتون در محاسبه خمیدگی نور در خورشید گرفتگی سال 1919 آزمونی تجربی برای سنجش آن انجام داد. پاورقی. البته کار آرتور ادینگتون در محاسبه خمیدگی نور در خورشید گرفتگی سال 1919 برای اثبات تجربی نسبیت عام آلبرت انیشتین نخستین تلاش برای محک تجربی نظریه نسبیت نبوده است. نسبیت عام آلبرت انیشتین در نوامبر سال 1915 معرفی و در ماه مارس 1916 منتشر شد. حدود 3 سال بعد در 29 ماه می 1919 خورشید گرفتگی کامل رخ داد و در آزمون آرتور ادینگتون در سواحل غربی آفریقا در جزیره پرینسیپه نشان داده شد که میزان انحنای نور ستارگان در گرانش خورشید به همان میزان است که نسبیت عام پیش بینی می کند. 5 سال پیش از این آزمون مشهور آروین فرویندلیش اخترفیزیکدان اهل ویسبادن آلمان 1885 الی 1964
برای بررسی تجربی نظریه انیشتین در جریان خورشید گرفتگی 21 آگوست سال 1914 راهی روسیه شده بود. البته در این تاریخ هنوز نظریه نسبیت عام انیشتین طرح نشده بود و فرویندلیش قرار بود مقاله سال 1911 انیشتین را بررسی تجربی کند و نه نظریه نسبیت عام را، مقاله‌ای که انیشتین چند سال قبل از انتشار نسبیت عام منتشر کرده بود و در آن خمیدگی نور در میدان گرانشی را پیش بینی می‌کرد. این مقاله انیشتین در باب تأثیر نیروی جاذبه بر انتشار نور زمانی نوشته شد که او در پراگ در دانشگاه چارلز استاد فیزیک نظری بود. مقاله او در برگیرنده موضوعاتی است که بعدها، یعنی حدود 4-5 سال بعد، به صورت کامل و درست و دقیق‌تر در قالب نظریه نسبیت عام منتشر شد. برای بررسی تجربی پیشبینی انحنای نور در یک میدان گرانشی، لئو پولاک همکار انیشتین به دنبال اخترشناسی میگشت که این مأموریت را بر عهده بگیرد. فرویندلیش برای اینکه میخواست از وظیفه روزمره خسته کننده رهایی پیدا کند، این مأموریت را پذیرفت و همکاریش را با آلبرت انیشتین آغاز کرد. آروین فرویندلیش در ابتدا تلاش کرد که خمیدگی نور در میدان گرانشی خورشید را بر اساس داده‌های خورشید گرفتگی‌های قبلی بررسی کند، اما این بررسی‌ها نتیجه‌ای در بر نداشت، چون رصدهای قبلی در خورشید گرفتگی‌های قبلی با اهداف دیگری انجام شده بودند. فرویندلیش قصد داشت این بار این آزمایش را در 21 آگوست سال 1914 انجام دهد. او از ماه آوریل برای سفر به روسیه و بررسی خورشید گرفتگی آماده شد و به روسیه رفت. لیکن بخت با او یار نبود و با شروع جنگ جهانی اول به اسارت درآمد. برای آگاهی از مسائل تاریخی درباره این قرائت اسطوره‌ای از تایید نسبیت عام و اینکه آزمایشی که درستی نسبیت را تایید کرد به لحاظ تکنولوژیک تنها چند دهه بعد قابل انجام بود و در عمل هم انجام شد، و همچنین درباره نقش جامعه علمی در پذیرش این نظریه در سال 1919 نگاه کنید به فصل دوم کتابی با عنوان The Golem What You Should Know About Science اثر ترور پینچ و هری کولینز. ادامه. این آزمون برای نظریه نسبیت انیشتین اهمیت حیاتی داشت. نظریه نسبیت انیشتین برخلاف دو مورد قبلی که پوپر از آن یاد می کند تن به ابطال میداد و هر آن ممکن بود که از بوته آزمایش سربلند بیرون نیاید. به بیان دیگر، غلط بودن احتمالی این نظریه را میشد در آزمون تجربی نشان داد و راهی وجود داشت که اگر این نظریه غلط باشد بتوان غلط بودن آن را آشکار کرد. خود آلبرت انیشتین اشاره کرده بود که اگر جابجایی سرخ که او برای طیف قمرهای شعرهای یمانی و دیگر کتوله‌های سفید پیش بینی کرده بود غلط از آب در می آمد، نظریه او مردود می شد. این مسئله که یک نظریه خود را در معرض آزمون بگذارد از نگاه پوپر معیاری بود که میشد از آن به عنوان روشی برای غربال کردن علم از غیر علم استفاده کرد. از دید او این معیار مانند یک الک یا غربال عمل می کرد و فقط نظریه های علم تجربی را از خود گذر می داد. نظریه های علمی نظریاتی بودند مانند نسبیت انیشتین که خود را در معرض ابطال قرار می دادند و نه نظریه های غیر علمی مانند مارکسیسم و نظریه روانشناسی آدلر که همیشه و تحت هر شرایطی
تایید می شدند. با روشن‌تر شدن نقایص اثباتگرایی، برخی از فیلسوفان علم که از دیدگاه استقرایی بودن علم پشتیبانی می‌کردند، به تدریج رویکرد خود درباره ماهیت علم مبتنی بر استقرا را تعدیل کردند و آنگونه که چالمرز می‌نویسد شکل اصلاح شده استقرا چنین شد: اگر تعداد زیادی A در شرایط مختلف تکرارپذیر مشاهده شوند و بدون استثناء همه موارد مشاهده شده A دارای ویژگی B باشند، آنگاه می توان نتیجه گرفت که احتمالاً تمام A ها دارای ویژگی B هستند. با این وجود نه تنها به اثبات پذیری بلکه به ابطال پذیری نیز نقدها و ایرادات بسیار وارد شده است. یکی از قدیمی ترین ایرادها به ابطال پذیری این است که آیا خود ایده ابطال پذیری هم ابطال پذیر است؟ نباید فراموش کرد که معیار پیشنهادی پوپر معیاری برای تفکیک نظریه‌های تجربی از نظریه‌های غیر تجربی است و ملاکی برای اینکه ببینیم یک نظریه به علم تجربی تعلق دارد یا نه. پوپر در یک پاورقی کتاب مشهورش اسطوره چارچوب در دفاع از علم و عقلانیت با اشاره به توضیحاتی که پیشتر در کتاب حدس‌ها و ابطال‌ها به چنین پرسش‌هایی داده می نویسد: بعضی‌ها از همان سال 1932 مدام با طعنه میگویند پس راجع به کتاب مقدس خودت چه میگویی؟ پوپر این ایراد را یک ایراد کلیشه‌ای می‌خواند و میگوید با اینکه پاسخ به این ایراد را قبلا در سال 1934 در کتاب‌هایی مثل منطق اکتشاف علمی و دیگر آثارش نوشته، اما برخی نویسندگان حتی سالها پس از آن، مثلا در کتاب‌هایی که در سال 1973 چاپ شده‌اند نیز همین ایرادات را تکرار کردند. پوپر پاسخ این طعنه را با طعنه می‌دهد و می‌گوید کتاب مقدس من علمی نیست و متعلق به علم تجربی هم نیست. ابطال پذیری من یک پیشنهاد دستوری نرماتیو است که محض اطلاع نه تنها خودش بلکه حتی پاسخی که الان به این ایراد می‌دهم هر دو قابل نقد شدن هستند. هرچند این نقد ممکن است نقد تجربی نباشد، اما به هر حال ابطال پذیری من نقد شده است. اما ایرادهایی که به ابطال پذیری پوپر وارد شد همگی از این دست نبودند. لاکاتوش فیلسوف علم مجارستانی معتقد بود که پوپر سرسختی نظریه‌های علمی را نادیده گرفته و تصور کرده دانشمندان با دیدن ابطال پیشبینی‌های نظریه خود دست از آن می‌کشند. نقد لاکاتوش به پوپر چندان غیر منصفانه به نظر نمی‌رسد. لاکاتوش می‌گوید دانشمندان با آشکار شدن ناهنجاری در نظریه‌ها نه تنها از نظریه خود عقب نشینی نمی‌کنند، بلکه فرضیه‌های نجات بخش ابداع می‌کنند تا بتوانند ناهنجاری‌های پیش آمده در نظریه خود را لاپوشانی و توجیه کنند و حتی اگر نتوانند ناسازگاری‌های نظریه خود را توضیح دهند، توجه خود را به مسائل دیگری در آن نظریه معطوف می‌نمایند. اگرچه خود پوپر هم تا حدودی به سوء برداشت‌ها و نقایص احتمالی مدل ابطال پذیری واقف بود و حتی در مواردی ابطال پذیری را به نوعی با نقد پذیری معادل می‌گیرد. او در توضیح معیاری که به عنوان معیار مرزبندی طرح می‌کند می‌گوید مثلا این نظریه که با کمک واکسیناسیون می‌شود بر آبله غلبه کرد یک نظریه ابطال پذیر است، زیرا که اگر کسی واکسینه شود اما در این حال باز هم به آبله مبتلا شود،
آنگاه این نظریه ابطال خواهد شد. پوپر صراحتاً میگوید که معیار ابطال پذیری مشکلات خود را دارد و کاربرد آن ابداً ساده نیست. اگر یک نفر از میلیون ها نفری که واکسن آبله زده‌اند به آبله مبتلا شود، به سختی میتوان نظریه را ابطال شده بدانیم، بلکه به جای پذیرش ابطال با خود میاندیشیم که حتما یک جای کار ایراد داشته است، مثلا نحوه واکسیناسیون یا ماده واکسن. در چنین حالتی به تعبیر پوپر میکوشیم راهی برای برون رفت از این وضعیت بیابیم یا فرضیه‌ای کمکی پیدا کنیم تا نظریه را از ابطال نجات دهیم. پاسخ پوپر اما این است که این نظریه همچنان یک نظریه ابطال پذیر باقی میماند، چرا که اگر مثلا تعداد افرادی که با وجود واکسینه شدن آبله گرفتند با تعداد افرادی که واکسینه نشده و آبله گرفتند برابر باشد، آنگاه طبیعی است که جامعه علمی نسبت به اثر بخش بودن نظریه واکسیناسیون آبله شک و تردید می کند و این نظریه را ابطال کرده و کنار می گذارد. تفاوت نظریه های ابطال پذیر با نظریه های ابطال ناپذیر از دید پوپر در همین نکته نهفته است. او می گوید فیزیک، شیمی و زیست شناسی آزمایش پذیر و ابطال پذیرند، اما برای مثال نظریه روانکاوی فروید محتوای تجربی صفر دارد و ابطال ناپذیر است. پاورقی. هرچند پوپر میگوید محتوای منطقی نظریه فروید زیاد است، اما اشکال او به محتوای تجربی این نظریه است. به بیان دیگر به اینکه نظریه فروید وقوع هیچ پدیده و هیچ رفتاری را رد نمی کند و قادر است هر رفتاری را که از انسان سر بزند تفسیر کند و با هیچ رفتاری نمیتوان مردود بودن این نظریه را نشان داد. ادامه. در حالی که همیشه راهی وجود دارد تا بشود نظریه های علمی مانند نظریه نیوتن و انیشتین را به پشت میز دادگاه کشاند و اگر نادرست باشد نادرستی آنها را آشکار کرد. اگر روزی دیده شود که میز شروع به حرکت کرده یا فنجان چایی روی میز شروع به چرخش کرده و چایی درون فنجان هم بر اثر این دوران و چرخش روی میز نریزد، میتوان نظریه نیوتن را ابطال کرد. اما در مقابل هیچ رفتار انسانی را نمیتوان یافت که به کمک آن بتوان نظریه فروید را به چالش کشید و ابطال کرد. با این وجود به نظر میرسد جایگزین کردن ابطال به جای اثبات، یعنی دستورالعملی که پوپر پیشنهاد میدهد، در عمل به بحث و تفسیری به مراتب پیچیده تر از اینها نیاز دارد، چرا که هم ناهنجاری های ایجاد شده در جریان آزمون های عملی یک نظریه و هم راه حل هایی که دانشمندان برای نجات یک نظریه از ابطال به کار میگیرند طیف متنوعتر و بزرگتری را در بر میگیرد و مسئله مقاومت نظریه ها در برابر سقوط در پرتگاه ابطال دشوارتر از آن است که بتوان آن را فقط در یک دستور عمل خلاصه کرد. برای نمونه، زمانی که دانشمندان پروژه آپرا اعلام کردند که نوترینوها با سرعتی بیشتر از سرعت نور حرکت کردند، همه چیز از آن حکایت داشت که یک ناهنجاری بزرگ در نظریه نسبیت انیشتین ایجاد شده است. پاورقی. در جریان آزمایش‌های پروژه آپرا در سپتامبر 2011 گزارش دانشمندان نشان می‌داد که نوترینوها فاصله 730 کیلومتری بین مرکز تحقیقاتی آزمایشگاه سرن در ژنو و آزمایشگاه گرانساسو در ایتالیا را
60 نانوثانیه سریعتر از زمانی طی کردند که نور برای طی این مسافت لازم دارد. نوترینوها قاعدتاً باید این مسافت را در 2.4 ثانیه طی می‌کردند و پذیرش اینکه نوترینوها با سرعتی بیش از سرعت نور به مقصد رسیدند ابطال نظریه نسبیت خاص انیشتین به شمار می‌رفت. این گزارش از همان ابتدا مورد تردید بسیاری دانشمندان قرار گرفت و در نهایت نیز مشخص شد زمان محاسبه شده ناشی از یک خطای آزمایشگاهی در استفاده از سامانه موقعیتیاب جهانی و نقص در سیستم فیبر نوری در حین انجام این آزمایش بوده است. ادامه. اما واکنش‌های جامعه علمی و تحقیقات آنها که ماه‌ها به طول انجامید نمونه‌ای از مقاومت دانشمندان در برابر ابطال بود. این مثال شاهدی بر آن است که دانشمندان از احتمال ابطال نظریه‌های رایج چندان هم با آغوش باز استقبال نمی‌کنند و بلکه به دنبال راهی می‌گردند که ابطال‌ها را توجیه کنند. از قضا این کوشش سرسختانه برای حفظ نظریه‌ها عقلانی به نظر می‌رسد و اصولاً طبیعی است که دانشمندان با دیدن ناهنجاری در نظریه پیش از هر چیز به روش آزمایش و خطای آزمایشگاهی خود تردید کنند تا به صحت خود نظریه، به خصوص در نظریه‌ای که از پس تبیین و پیشبینی بسیاری پدیده‌ها سربلند بیرون آمده و کارآمدی خود را طی دهه‌ها آشکار کرده است. نمونه دیگر یک مورد ناهنجاری در نظریه مهبانگ است و تخمین عمر ستاره‌ای به نام متاسلا با نام علمی HD 140283 که در سال 2000 حدود 16 میلیارد سال برآورده شده بود. تخمینی که با عمر شناخته شده کیهان یعنی 13 میلیارد و 700 میلیون سال به وضوح ناسازگاری داشت و نشان میداد ستاره‌ای وجود دارد که عمر آن به مراتب بیشتر از عمر جهان هستی است. بررسی‌ها و تحقیقات بعدی دانشمندان عمر تخمینی این ستاره را 14.5 میلیارد سال برآورد کرد که البته باز هم بیش از عمر شناخته شده کیهان به شمار می رفت. برخی از دانشمندان این ایده را طرح کردند که یا محاسبات کنونی در تخمین سن کیهان اشتباه است یا همه چیز مربوط به بخشی از فیزیک است که هنوز برای ما نامشخص است. پاورقی. از جمله مطالعه‌ای که هاروارد بند از دانشگاه ایالتی پنسیلوانیا در سولار اند استلار آستروفیزیک منتشر کرده بود و با بررسی داده‌های تلسکوپ فضایی هابل نشان میداد که لحاظ کردن ملاحظات دقیق‌تری در سنجش سن ستاره متوساله باعث می شود که عدد به دست آمده فاقد قطعیت باشد. این سن می تواند 800 میلیون سال بیشتر یا کمتر باشد و بررسی های بیشتر به احتمال بالا نشان خواهند داد که سن این ستاره کمتر از این هاست و تضادی با نظریه بیگ بنگ و عمر محاسبه شده برای کیهان ندارد. این ستاره که بر اساس محاسبات تلسکوپ فضایی هابل حدود 190 سال نوری از ما فاصله دارد، از سال 1912 برای بشر شناخته شده است. برخی مطالعات نشان میداد که در سنجش سن این ستاره در حدود 800 میلیون سال خطا وجود دارد و با پذیرش این خطا در قطعیت محاسبات می توان عمر این ستاره را 13 میلیارد و 700 میلیون سال یعنی کمتر از سن کیهان تخمین زد. به بیان دیگر برآورد دانشمندان این است که این ستاره کمی پس از بیگ بنگ شکل گرفته است
نبود قطعیت در تخمین‌ها و برآوردهای محاسباتی به خصوص در کیهانشناسی و فیزیک ذرات بسیار رایج است و نباید فراموش کنیم که حتی سن محاسبه شده امروزی برای خود جهان هستی نیز حدود 20 تا 30 میلیون سال عدم قطعیت دارد. ادامه. این مثال و مثالهای مشابه نشان می‌دهد که دانشمندان در مواجهه با ناهنجاری‌های احتمالی یک نظریه مستقر ترجیحاً نسبت به درستی محاسبات خود تردید می‌کنند و نه به درستی خود نظریه. حد و مرز ابطال پذیری هرچه باشد نمی‌توان انکار کرد که این معیار یک غربال کارآمد برای تفکیک نظریه‌های علمی از نظریه‌های غیر علمی است. ابطال پذیری از دید پوپر راه حلی برای اصل سادگی نیز به دست می‌دهد. او معنای سادگی نظریه‌ها را با درجه ابطال پذیری مرتبط می‌داند و معتقد است نظریه‌های با ابعاد کمتر را آسانتر از نظریه‌های با ابعاد بیشتر میتوان ابطال کرد. پاورقی. او از کتاب احتمالات و استقرا نوشته ویلیام نیل سال 1949 نقل قول می آورد که در کتاب خود نوشته فرضیه‌ای که از همه ساده تر باشد همان است که در صورت غلط بودن آسانتر می توان آن را حذف کرد. با این وجود نقدهای بسیاری به دیدگاه پوپر در باب ارتباط بین سادگی و ابطال پذیری وجود دارد و خواننده علاقمند میتواند مقالات و کتابهای بسیاری در نقد دیدگاه پوپر بیابد و به ارزیابی بهتری درباره مفهوم اصل سادگی در نظریه‌های علمی برسد. ادامه. به عبارت دیگر ابطال یک قانون که با تابع درجه اول بیان شده آسانتر از قانونی است که با تابع درجه دوم بیان شده است. از این منظر با زیاد شدن درجه ابطال پذیری یک نظریه دقت و کلیت آن نیز افزایش پیدا خواهد کرد و درجه ابطال پذیری هر نظریه به نوعی بیانگر گستره است که یک نظریه رخدادهای طبیعت را به زیر پر و بال خود می‌گیرد. شاید یکی از بهترین مثالهای مرتبط با این موضوع مقایسه بین دو نظریه گرانش نیوتن و انیشتین باشد. محتوای تجربی و توان تبیین کنندگی نظریه انیشتین مشخصاً از نظریه نیوتن بیشتر است و به تعبیر پوپر نظریه انیشتین دعاوی به مراتب بیشتری دارد. نظریه انیشتین نه تنها تمام حرکت‌های توصیف شده نظریه نیوتن از جمله مدار سیارات را شامل می‌شود، بلکه تأثیر گرانش روی نور را نیز تبیین می‌کند. چیزی که نظریه نیوتن نه در بحث گرانش و نه در بحث اپتیک ابداً به آن اشاره‌ای نکرده است. این به آن معناست که نظریه انیشتین بیشتر در معرض ابطال است و اساساً این امکان وجود دارد که با یک سری مشاهدات نقض شود که هیچ ارتباطی به نظریه نیوتن ندارند. نظریه انیشتین به همان نسبت که محتوای تجربی غنی‌تری دارد و قدرت تبیینی آن از نظریه نیوتن بیشتر است، ابطال پذیرتر هم هست و به همان نسبت بیشتر در خطر نقض و ابطال قرار دارد. آوای بوف یک گروه مردم نهاد است که توسط عده‌ای علاقه‌مند به کتاب با دغدغه ارتقای فرهنگ کتاب و کتابخوانی و استحکام بستر خرد اجتماعی تشکیل شده و تاکنون تولید هزاران کتاب ممنوعه را در کارنامه خود دارد. با توجه به اینکه این گروه وابسته به هیچ سازمان و ارگانی نیست و تمامی فعالیت‌ها به صورت رایگان انجام می‌شود
لطفاً اگر در این رابطه احساس مسئولیت دارید در معرفی ما به دیگران سهیم باشید. Albagaboo.com. فایل 10 از کتاب مروری بر مسائل فلسفه علم مدرن، سوزن در انبار کاه، نویسنده عرفان کسرایی، گویش زرین، تهیه شده در مجله اینترنتی آوای بوف. Albagaboo.com. فصل 3. ساختار اکتشاف‌های علمی. بخش اول، کشف و اختراع. کار دانشمند فراتر از صورتبندی نظریه، آزمایش، آشکارسازی و مشاهده، کشف و یا اختراع را نیز در بر می‌گیرد. این مفاهیم اگرچه هر کدام تعریف خاص خود را دارند، اما به گونه اعجاب انگیزی در هم تنیده و با یکدیگر مرتبطند. یک اختراع، مثلا اختراع تلسکوپ فضایی هابل، می تواند به کشف کهکشان کوتوله DDO 68 در فاصله 39 میلیون سال نوری منجر شود و یک کشف هم می تواند به صورتبندی یک نظریه جدید یا تکمیل و اصلاح نظریه های قدیمی بیانجامد. مثلا نظریه‌ای درباره نحوه شکلگیری کهکشان ها پس از بیگ بنگ، پاورقی. بسیاری ممکن است تصور کنند هاوکینگ مبدع نظریه بیگ بنگ بوده است، اما در واقع نظریه بیگ بنگ سالها پیش از تولد هاوکینگ مطرح شده است. این لومتر بلژیکی بود که در سال 1927 به بعد تعبیری ابتدایی از بیگ بنگ را برای توصیف چگونگی پیدایش جهان به کار برد. از نظر تاریخی نام بیگ بنگ را که امروزه ما استفاده می کنیم، نخستین بار سر فرد هویل، کیهانشناس مشهور، در برنامه رادیویی BBC در سال 1949 و در رد نظریه لومتر استفاده کرده بود. هویل همان دانشمندی است که در سال 1948 به همراه هرمن بوندی و توماس گولد نظریه کیهانشناسی حالت پایدار را به عنوان جایگزینی برای نظریه بیگ بنگ طرح کرد. نظریه‌ای که بر مبنای آن جهان هیچ آغاز و پایانی ندارد. ادامه. نووالیس، نویسنده و فیلسوف آلمانی قرن 18، گفته بود نظریه ها تورند، فقط کسی که تور می اندازد صید نصیبش می شود. گفته او را می توان به مفاهیمی چون کشف، اختراع و مشاهده نیز تعمیم داد. برای مشاهده و کشف نیز باید تور پهن کرد و کسی که نمی داند چه چیزی را باید مشاهده کند و یا چه چیزی برای کشف وجود دارد، رازی از طبیعت را صید نخواهد کرد. ویل دورانت در نخستین جلد از مجموعه تاریخ تمدن بر این باور است که علم با تمدن آغاز شده است. جورج سارتن، مورخ علم، نیز در اینکه همه چیز با تمدن، یعنی با فعالیت‌هایی برای تأمین غذا و ساخت سرپناه شروع می شود، با ویل دورانت هم عقیده است. مطالعه تاریخ تمدن به ما نشان می دهد که انسان برای غلبه و مهار طبیعت چاره‌ای جز ساخت ابزار نداشته است. ابزارهایی که از ترکیب سنگ، چوب، شاخ، الیاف و چرخ و اهرم شروع شد و در روزگار ما به اختراع ساختارهای پیچیده تری مانند گوشی‌های هوشمند تلفن همراه، لپتاپ، پرینترهای سه‌بعدی، مایکروویو، هواپیما و تلسکوپ فضایی هابل رسیده است.
با این وجود روحیه جستجوگر انسان امروز برای کشف رازهای طبیعت فقط به اموری که برای تأمین غذا و سرپناه لازم است محدود نیست. پروژه های بزرگ و فناوری هایی که برای کشاورزی فضایی یا حتی استخراج معادن ماه و سایر سیارات طرح می شود بیانگر آن است که بخش بزرگی از دغدغه بشر امروز در اکتشاف فضاهای دور احتمالاً در نهایت شبیه به همان دغدغه است که اجداد انسانی ما را وادار می‌کرد تبر بسازد و یا در مراتع برای دامها آغل و سرپناه طراحی کند. از اینها گذشته مطالعه تاریخ علم نشان می‌دهد که انسان در کشف قلمروهای نو سماجت بی‌نظیری هم به خرج داده است و اگر در به روی او بسته بوده از پنجره وارد شده و اگر پنجره بسته بوده از دیوار وارد شده تا به هر روشی که ممکن است دایره اکتشافات خود را گسترش دهد. پاورقی پروژه استخراج معادن ماه در زمان نوشتن این کتاب صرفاً یک موضوع علمی تخیلی نیست. از قضا از مدتی پیش رسما آغاز شده و در فاز مطالعاتی قرار دارد. برخی پیش بینی می کنند که شاید تنها 10 تا 15 سال با شروع استخراج معادن ماه فاصله داشته باشیم. از جمله جاذبه های ماه برای سرمایه‌داران بخش خصوصی در صنعت معدن می توان به استخراج فلز اسکاندیوم با نماد شیمیایی SC و عدد اتمی 21 اشاره کرد. فلزی نقره‌ای سفید که در ماه بیش از زمین یافت می شود و افزودن آن به آلومینیوم می تواند آلیاژهای مستحکمتر و در این حال سبکتر و منعطف‌تر تولید کند و با کاهش وزن قطعات هواپیماها و خودروها مصرف سوخت را نیز پایین بیاورد. یک مزیت دیگر استقرار انسان در ماه برای استخراج معادن این است که در ماه منابعی چون اکسیژن و هیدروژن وجود دارد که میتواند به عنوان یک ایستگاه بین راهی و به عبارت دیگر مانند یک جایگاه سوخت بین کهکشانی به دانشمندان آینده کمک کند تا در مسیر خود به سیارات دوردست در منظومه شمسی توقفی در ماه داشته باشند و در مسیر خود دچار کمبود سوخت نشوند. ادامه. از بیش از 200 سال قبل، یعنی زمانی که ویلهلم هرشل در سال 1789 قمرهای زحل از جمله انسلادوس و میماس را کشف کرد تا امروز 10 قمر دیگر این سیاره کشف شده است. پایونیر 11 در سال 1979، وویجر 1 در سال 1980 و وویجر 2 در 1981 به بررسی سیاره زحل پرداختند و هر کدام به صورت حیرت برانگیزی به دانش ما از این سیاره اسرارآمیز افزودند. از تصاویر با شکوه تلسکوپ فضایی هابل گرفته تا فضاپیمای کاسینی که در سال 2005 قمر دیگر زحل به نام دفنیس را کشف کرد و تصویری از آن به زمین فرستاد، همه اینها نشان می‌دهد که روحیه جستجوگرانه انسان با یک نوع سماجت برای کشف بیشتر و بیشتر نیز همراه است. پاورقی. در شناخت زحل سهم کاوشگر کاسینی بیش از سایر فضاپیماها، دوربینها و تلسکوپ‌های فضایی بوده است. مأموریت کاسینی هویگنز که از سال 1997 آغاز شد، طی مدت 2 دهه اطلاعات بسیاری از زحل و قمرهای آن به زمین مخابره کرد. از جمله تصویری که در سال 2010 از فاصله 50,000 کیلومتری از قمر میماس منتشر کرد و بسیاری جزئیات دیگر. کافی است در نظر بگیریم
زمانی که فضاپیمای کاسینی در سال 1997 به فضا پرتاب شد، تنها 18 قمر سیاره زحل کشف شده بود. کاسینی تفاوت عمده‌ای نیز با کاوشگرهایی مانند وویجر 1 و 2 داشت و آن هم نحوه پایان مأموریتش بود. وویجر 1 و 2 پس از پایان مأموریت خود راهی فضای بیرون از منظومه شمسی شدند و همچنان نیز به مسیر خود در این سفر بی پایان ادامه می دهند. در سال 2010 وویجر 1 در مرز منظومه شمسی قرار گرفته و در سال 2013 هم خروج وویجر 1 از منظومه شمسی رسما تایید شد. اینک و در زمان تألیف این کتاب وویجر 1 و 2 در حدود 20 میلیارد کیلومتر از زمین دور شدند و دورترین ساخته‌های دست بشر به شمار می‌روند که از زمین به فضا پرتاب شدند. اما کاسینی سرنوشت متفاوتی داشت. سیگنال‌های کاسینی در 15 سپتامبر 2017 ساعت 11:55 به وقت گرینویچ قطع شد، در حالی که کاسینی 83 دقیقه پیش از آن در جو زحل سوخته بود. اجزای تشکیل دهنده کاسینی در برخورد با جو زحل ذوب شدند و مأموریت آن با تجزیه در میان گازهای سیاره اسرارآمیز زحل با موفقیت به پایان رسید. یکی از دلایل دانشمندان برای اینکه کاسینی را در پایان مأموریت خود روی سیاره زحل منهدم کردند و نه مثلا روی قمر تایتان این بود که تایتان یکی از گزینه‌های مظنون به وجود عوامل اصلی حیات است و دانشمندان نمی‌خواستند این قمر را که ممکن بود میزبان حیات باکتری‌ها باشد آلوده کنند. ادامه: گاهی اکتشافات علمی و طرح نظریه‌های نو در دوره‌هایی از تاریخ شتاب بیشتری می‌گیرند و در این حال گاهی در دوره‌های زمانی بخصوصی به نظر می‌رسد که متوقف شده یا به کندی پیش می‌روند. برخی زمین‌ها برای کشف بسیار حاصلخیزند و محصول فراوان دارند، برخی نیز کم محصول و محدودند. مثلا در کشف عناصر جدید جدول تناوبی یا کشف سیاره جدید در منظومه شمسی موانعی بر سر راه است و اکتشاف جدید به سادگی ممکن نیست. هنوز هیچ کسی نمی‌داند که کشف عناصر جدید جدول تناوبی تا کجا ادامه خواهد یافت. زمانی که مندلیوف در سال 1869 جدول تناوبی عناصر شیمیایی را صورتبندی کرد، فقط 63 عنصر برای بشر شناخته شده بود و حالا پس از اضافه شدن 4 عنصر در سال 2015 و با کامل شدن ردیف 7 جدول به نظر می رسد که عنصر جدیدی برای کشف باقی نمانده است. با این وجود اگر عنصر جدیدی کشف شود، این عنصر جدید پرونده ردیف 8 را باز می کند و البته مشخص نیست که این روند تا چه زمانی می تواند ادامه پیدا کند. برخی از دانشمندان محدودیتی برای امکان کشف عناصر جدید قائل نیستند و برخی دیگر بر این باورند که عناصر شیمیایی بعدی جدول به فرض وجود ناپایدار خواهند بود. بنابراین در زمان انتشار این کتاب عناصر 113, 115, 117 و 118 که در 30 دسامبر سال 2015 از سوی آیوپاک اتحادیه بین المللی شیمی محض و کاربردی به جدول تناوبی اضافه شدند، جدول را تکمیل کردند. با این وجود نمیتوان از این رخداد نهایی شدن جدول تناوبی و به صدا در آمدن سوت پایان کشف عناصر جدید را نتیجه گرفت. نه تنها کشف عنصر شیمیایی جدید،
بلکه کشف سیاره جدید در منظومه شمسی هم یک رخداد بسیار نادر است. از زمانی که ویلهلم هرشل در سال 1781 سیاره جدید یعنی اورانوس را کشف کرد تا امروز فقط نپتون و پلوتو کشف شدند، که البته بهتر است بگوییم فقط نپتون، چرا که اتحادیه بین المللی اخترشناسی پلوتو را در سال 2006 از لیست سیارات منظومه شمسی خارج و در رده سیارات کوتوله طبقه بندی کرده است. هرشل با کشف اورانوس نشان داد که غیر از سیاره‌های عطارد، ونوس، زمین، مشتری و زحل، سیاره دیگری نیز به دور خورشید می‌چرخد. مشاهده اورانوس پرسش‌های تازه‌ای را در ذهن ستاره شناسان ایجاد کرد، چرا که حرکت اورانوس با آن چیزی که انتظار می‌رفت متفاوت بود. به بیان ساده‌تر، حرکت این سیاره به نحوی بود که گویا مدارش توسط یک سیاره دیگر با اخلال مواجه می شود. به همین سبب ستاره شناسان سالها در پی یافتن سیاره دیگر بودند تا اینکه در سال 1846 نپتون کشف شد. سالها بعد در سال 1930 همین جستجو تا کشف پلوتو ادامه پیدا کرد، سیاره کوتوله‌ای که در آن زمان در رده سیارات طبقه بندی شده بود. کشف پلوتو پایان اکتشاف سیارات منظومه شمسی بود و از آن زمان به این سو هیچ سیاره دیگری کشف نشده است. از دیگر سو پلوتو نخستین سیارک شناخته شده کمربند کویپر بود. از دهه 90 میلادی به بعد با وجود مشاهدات فراوان ستاره شناسان هیچ اثری از چیزی که بتوان آن را سیاره نامید پیدا نشده است. پاورقی. محاسبات دانشمندان نشان می‌دهد که سیاره‌ای در حد و اندازه زمین اگر وجود داشته باشد حداقل 750 واحد نجومی AU دور از ماست. به عبارت دیگر یعنی 750 برابر فاصله زمین تا خورشید، چرا که اگر سیاره‌ای در فاصله نزدیکتر از 750 واحد نجومی قرار می داشت، لاجرم اثر گرانشی آن هم از مدتها پیش در محاسباتمان ظاهر می شد. طبیعتاً به هر میزان که سیاره احتمالی مورد نظر بزرگتر باشد، اثر گرانشی قویتری از خود به روی سیارات دیگر به جا می‌گذارد و بنابراین بایستی در صورت وجود در فاصله دورتری قرار گرفته باشد. اگر مثلا سیاره‌ای در ابعاد مشتری وجود داشته باشد که ما هنوز آن را کشف نکرده باشیم، این سیاره قاعدتاً باید 13500 واحد نجومی از ما فاصله داشته باشد. البته اگر مداری داشته باشد و در مسیر حرکت خود به خورشید نزدیک شود، تا ابد غیر قابل کشف باقی نخواهد ماند. مسئله بر سر این است که هنوز نمیتوان با قطعیت ادعا کرد که هیچ سیاره دیگری برای کشف در منظومه شمسی وجود ندارد. منظومه شمسی در واقع بسیار بزرگ است. دورترین قسمت آن نیز شامل ابر اورت می شود، یعنی ناحیه‌ای که در آن انبوهی از دنباله‌دارها، سیارک‌ها و خرده اجرام فضایی قرار دارند. خرده سنگ‌هایی که بسیاری از آنها در هنگام شکلگیری منظومه شمسی منظومه ما را ترک کردند و تعدادی نیز در ابر اورت باقی ماندند. بنابراین این مسئله که سیاراتی هم در آن ناحیه شکل گرفته باشند اساساً غیر ممکن نیست. ابر اورت در خارج کمربند کویپر واقع شده و عرض آن از فاصله حدود 100 واحد نجومی از زمین شروع شده و تا 100,000 واحد نجومی ادامه پیدا می کند. حتی به باور ستاره شناسان ممکن است که
در اثر برخورد اجرام آسمانی، مثلا در مورد شکلگیری ماه، بسیاری از سیارات به فضای بین ستاره‌ای پرتاب شده باشند و بعضی از آنها نیز به ابر اورت وارد شده باشند. چون این چیزی به لحاظ نظری کاملا ممکن است. در فاصله 100,000 واحد نجومی احتمال وجود سیارات ناشناخته منتفی نیست. البته با در نظر گرفتن امکانات موجود، احتمال شناسایی آنها چندان زیاد نیست، چون این سیاراتی به فرض وجود به قدری از خورشید دورند که نمیتوان آنها را با تلسکوپ مشاهده کرد و از سوی دیگر این سیارات احتمالی به دلیل دور بودن از خورشید سرد و تاریک هم هستند. این سیارات احتمالی آنقدر از ما دورند که ممکن است هیچ اثر گرانشی بر مدار سیارات شناخته شده از خود نشان ندهند. هنوز نمیتوانیم قاطعانه ادعا کنیم که دیگر سیاره‌ای برای کشف در منظومه شمسی وجود دارد یا نه. این جنبه رازآلود اکتشاف علمی از جهات بسیاری قابل توجه است. کشف یک سیاره در منظومه شمسی رخدادی نادر است و همین مسئله چون این کشف احتمالی را به یک کشف ارزشمند و تاریخی تبدیل می کند. چه بسا شاید اگر هر روز سیاره‌ای کشف می شد، رخداد کشف چندان جذابیتی نداشت. ادامه. کشف در دنیای علم ماهیت پیچیده‌ای دارد و وقتی از اکتشاف علمی صحبت می کنیم معمولاً تصویر دانشمندانی با روپوش سفید در آزمایشگاه‌ها یا پشت میز کار یا پای تخته به ذهن می آید که با تفکر و استدلال دقیق و بررسی داده‌های خام به نتایج دقیق علمی می رسند. اما در تاریخ علم مثال‌های فراوانی را می توان یافت که یک نظریه یا ایده برجسته نه در مقاله‌های آکادمیک یا پای میز مطالعه و آزمایشگاه، بلکه در جریان یک خواب، یک اشتباه یا حتی فراموشکاری سهوی مطرح شدند. کشف اشعه ایکس توسط ویلهلم کنراد رونگتن در شب 8 نوامبر 1895 یکی از این مثال‌های تاریخی است. رونگتن به صورت کاملا اتفاقی دریافت که وقتی مواد فلورسنت در مجاورت یک لوله پرتوی کاتودی یا CRT قرار می‌گیرند، نور ضعیفی از خودشان ساطع می‌کنند. کشفی که در سال 1901 برای او جایزه نوبل را به ارمغان آورد، در نگاه بسیاری از مردم یک کشف اتفاقی بوده است. اما مقوله کشف در عمل به این سادگی ها نیست و در واقع این کشف چندان هم اتفاقی نبوده است. ذهن رونگتن به قدر کافی آماده دریافت نشانه های جدید و رویداد کشف بوده و واقعیت ماجرا این است که او سالها روی پرتوهای کاتودی و آزمایش‌های مرتبط با آنها کار کرده بود. مثال دیگر الکساندر فلمینگ کاشف پنیسیلین است. مشهور است که او در سال 1928 به صورت کاملا اتفاقی دریافت که یکی از ظروف حاوی کشت باکتری استافیلوکوک در برابر هوا قرار گرفته و قسمت‌هایی از آن با کپک پوشیده شده است. فلمینگ به صورت زیرکانه‌ای متوجه شد باکتری ها درست در جاهایی که کپک نفوذ کرده از بین رفتن و در نتیجه این کشف به ظاهر اتفاقی در نهایت موفق به دریافت جایزه نوبل پزشکی سال 1945 شد. کشفی که جان میلیون ها بیمار را نجات داد و دنیای پزشکی را متحول کرد. اتفاقی بودن کشف فلمینگ اما
از آن واژه‌هایی است که باید روی بکارگیری آن وسواس به خرج داد. او یک پژوهشگر قابل و خبره بود و حتی سالها پیش از کشف پنیسیلین توانسته بود آنزیم لیزوزیوم را کشف کند. بنابراین تصور اینکه کشف پنیسیلین توسط فلمینگ یک رویداد تصادفی بوده و هر کسی دیگر هم اگر جای فلمینگ بود به همین نتیجه می رسید تصوری باطل است. ایده ها و نظریه ها و اکتشافات همای سعادتی هستند که تنها بر شانه اذهان خلاق و آماده می نشینند. پاورقی اگرچه در حدود 30 سال پیش از الکساندر فلمینگ، یعنی در سال 1897، یک پزشک ارتش فرانسه به نام ارنست دوشن خواص ضد میکروبی کپک‌ها را کشف کرده بود، اما ظاهراً تز دکترای او که در 23 سالگی نوشته بود از سوی انیستیتو پاستور رد شد. دوشن در سال 1912 بر اثر بیماری سل درگذشت. ادامه. برخی فیلسوفان علم کشف را فرایندی روانشناختی می دانند که از قواعد و قوانین دقیقی پیروی نمی کند. مثال رایج آن کوکوله شیمیدان آلمانی است که در سال 1865 ساختار 6 ضلعی مولکول بنزن را پیشنهاد کرد. بر اساس روایت‌های تاریخی گویا کوکوله ماری را در خواب دیده بود که دم خود را به دهان گرفته و همین رویای کوکوله باعث شد که فرضیه ساختار 6 ضلعی بنزن به ذهنش خطور کند. این مثال از دید برخی فیلسوفان علم بیانگر آن است که گاهی حتی از دورترین روش‌ها و به غیر محتمل ترین راه‌ها نیز میتوان به فرضیات علمی رسید. از دید این گروه از فیلسوفان علم هیچ مهم نیست که یک فرضیه در ابتدا از چه راهی صورتبندی می شود، بلکه مهم این است که پس از بیان فرضیه چگونه و از چه طریقی می توان آن را به محک آزمون زد. کشف تابش زمینه کیهانی مثال دیگری است از اکتشافاتی که تصادفی خوانده می شوند. پاورقی. تابش زمینه کیهانی. پنزیاس و ویلسون در حال آزمایش ابزار ارتباط رادیویی آزمایشگاه‌های بل تلفن در جریان اندازه‌گیری‌های خود دریافتند که تابشی معادل تابش سیاه در حدود 3 کلوین در کیهان وجود دارد که از هر جهت آسمان دریافت می شود. کشف تابش زمینه کیهانی به نوعی تأییدی بود بر درستی نظریه بیگ بنگ. پنزیاس و ویلسون تابشی با فرکانس حدود 160 گیگاهرتز شناسایی کردند که به گفته کیهانشناسان به 13.8 میلیارد سال پیش باز میگشت. اما داستان کشف تصادفی تابش زمینه کیهانی جزئیات تاریخی هم دارد که ممکن است در بسیاری از منابع از آن صرف نظر شده باشد. داستان کامل از این قرار است که آرنو پنزیاس و روبرت ویلسون به منظور مطالعه تشعشعاتی که از اتمسفر زمین می آیند از یک آنتن ریزموج شیپوری شکلی استفاده می کردند. این آنتن عجیب و غریب به شکلی برنامه ریزی شده بود که منابع احتمالی تداخل‌هایی را که موجب بروز اختلال و نویز در سیستم‌های مخابراتی و ماهواره‌ای می‌شدند شناسایی کند. در جریان این پژوهش پنزیاس و ویلسون به اختلال پس زمینه‌ای ثابتی برخوردند که همیشه وجود داشت و هرگز محو نمی‌شد. این مسئله آنها را به شدت متعجب کرده بود. نویزی که به صورت مداوم وجود داشت و حتی تغییر هم نمی‌کرد. آنها با بررسی‌های بیشتر و با جابجا کردن
کبوترهایی که در نزدیک آنتن لانه ساخته بودند متوجه شدند که این نویز همچنان باقی است. در همین کشاکش یک ملاقات کاملا تصادفی سرنوشت نظریه‌های کیهانشناسی را به صورت جدی تغییر داد. پنزیاس و ویلسون یک روز به صورت اتفاقی به یک تیم اخترفیزیکدان برخوردند که دقیقاً در پایین جاده‌ای در پرینستون نیوجرسی در حال طرحریزی آزمایشی بودند که تابش تولید شده در بیگ بنگ را آشکارسازی کنند. این گروه اخترفیزیکدان که در بین آنها دایک و پیبلز حضور داشتند سهم بزرگی در ماجرای کشف تابش زمینه کیهانی دارند. پنزیاس و ویلسون نتایج مشاهدات خود را که نشان میداد آنچه در آنتن آزمایشگاه خود ثبت کرده‌اند مربوط به اختلالات تابش زمینه کیهانی است، به همراه مقاله‌ای از اخترفیزیکدانان تیم دایک در سال 1965 در ژورنالی به اسم آستروفیزیکال منتشر کردند. کشف بی‌نظیری که 13 سال بعد برای آنها جایزه نوبل فیزیک را به ارمغان آورد. استدلال جالب پنزیاس و ویلسون در کشف خود این بود که نویز و اختلالی که آشکار کردند ربطی به پدیده‌های جوی ندارد و حتی از منابع درون کهکشان هم مستقل است. از آن زمان تا کنون بشر توانسته دانش خود در زمینه تابش زمینه کیهانی و انفجار اولیه به صورت خیره کننده ای افزایش دهد. سالها پس از کشف تابش زمینه کیهانی در ماه نوامبر سال 1989 ماهواره COBE برای ثبت تابش زمینه کیهانی CMB به فضا پرتاب شد تا بتوان به کمک آن به شواهد دقیق‌تری برای تایید نظریه پیدایش جهان هستی از بیگ بنگ دست پیدا کرد. ادامه. آرنو پنزیاس و رابرت ویلسون در واقع قصد داشتند منابع احتمالی تداخل‌هایی را که موجب بروز اختلال و نویز در سیستم‌های مخابراتی و ماهواره‌ای می‌شدند شناسایی کنند و به عبارت دیگر برنامه و قصدی برای اکتشاف در حیطه کیهانشناسی نداشتند، اما ناخواسته زمینه ساز یک تحول بزرگ علمی در کیهانشناسی شدند. از اینها گذشته کشف علمی به خصوص در زمینه علومی که صورتبندی آنها مستلزم صرف هزینه‌های کلان است به تنظیم برنامه‌های پژوهشی مشخص هم نیاز دارد. دلیل آن هم واضح است. دولت‌ها و مؤسسات بزرگ تحقیقاتی به ندرت حاضر خواهند شد در اکتشافاتی سرمایه گذاری کنند که خروجی آنها بر مبنای حدس و گمان و کشف‌های تصادفی باشد. پروژه‌های بسیار پرهزینه برای اکتشاف در فضا با هدف یافتن سیارات فراخورشیدی با قابلیت حیات در کیهان جستجوی شلخته بی هدف و بر مبنای تکیه بر بخت و اقبال نیست. پاورقی. با دانش و فناوری کنونی به هیچ روی نمیتوان تایید کرد که در سیارات فراخورشیدی کشف شده وضعیتی مشابه زمین حاکم است یا خیر. با امکانات کنونی بشر تنها میتوان ابعاد سیاره، جرم آن یا فاصله آن را از ستاره دانست. همینها کافی است تا بتوان سیاراتی را که هم جرم یا هم اندازه زمین و البته در کمربند حیات ستاره خود هستند کشف کرد، اما به هیچ عنوان نمیتوان مشخص کرد دقیقاً بر آن سیاره چه وضعیتی حاکم است. برای مثال سیاره زهره یا ونوس همسایه ما و تقریباً هم اندازه و هم جرم زمین است و طبق تعریف در کمربند حیات خورشید نیز واقع شده است.
با این وجود ونوس هرگز چیزی مثل زمین دوم نیست، بلکه با داشتن دمای سطحی تقریباً 500 درجه سانتیگراد یک سیاره اساساً غیر قابل سکونت محسوب می شود. برای اطلاع یافتن از امکان وجود حیات در یک سیاره باید داده‌های زیادی از وضعیت اتمسفر آن سیاره را تحلیل و بررسی کرد که چنین چیزی با وجود تجهیزات و فناوری‌های کنونی عملاً ناممکن است. در زمان نوشتن این کتاب لیستی مشتمل بر 4000 سیاره فراخورشیدی شناخته شده وجود دارد و تلسکوپ فضایی کپلر با حدود 550 میلیون دلار بودجه مدام سیارات فراخورشیدی بیشتری کشف می‌کند. تلسکوپ فضایی کپلر در سال 2009 میلادی در زمانی به فضا پرتاب شد که دانشمندان و پژوهشگران از تعداد سیارات مشابه زمین در خارج از منظومه شمسی اطلاعی نداشتند. اینک در دانشنامه سیارات فراخورشیدی EPE دانشمندان در حدود 200 سیاره اصطلاحاً مشابه زمین را لیست کردند. ادامه. هرچند در زمان حیات ما کشف سیارات فراخورشیدی و تهیه لیستی از سیارات قابل سکونت اکتشاف زودبازدهی محسوب نمی شود، اما این بانک اطلاعات سیارات فراخورشیدی احتمالاً برای انسانهای آینده منبعی ارزشمند خواهد بود. چون این پروژه هایی اغلب بر مبنای برنامه‌های پژوهشی مشخص انجام می‌شوند و نه به قصد آزمودن فرضیه‌های خام و سلیقه‌ای. برای کشف بوزون هیگز در مجموع چیزی حدود 13 میلیارد و 250 میلیون دلار هزینه صرف شد، چرا که سرمایه‌گذاران متقاعد شده بودند که خرج سالانه 23.5 میلیون دلاری LHC برای برق این آزمایشگاه و به طور کلی هزینه اجرایی سالانه 1 میلیارد دلار در سرن مبتنی بر یک طرح پژوهشی دقیق و مشخص است. این به آن معنا نیست که همه طرح‌های اکتشافی الزاماً باید به کشف منجر شوند. بسیاری از تحقیقات آزمایشگاهی برای کشف واکسن و دارو به نتیجه نمی‌رسند. با این وجود سرمایه‌گذاران از پیش می‌دانند که بخشی از سرمایه پژوهشی را خواه ناخواه باید از دست رفته فرض کنند. اما در عین حال کمتر سرمایه گذاری حاضر می شود هزینه های اکتشافی برنامه هایی را که صرفاً نظر شخصی هستند متقبل شود. در سال 1818 یک کاپیتان پیاده نظام ایالات متحده آمریکا به نام جان کلود سایمز نظریه ای را مطرح کرد که بیان می داشت زمین یک پوسته توخالی است و 4 کره هم مرکز دیگر نیز داخل آن قرار دارند و همه این کره های تو در تو بر اساس این نظریه از راه دهانه قطبی به عرض هزاران مایل قابل دسترسی هستند. او در پی آن بود که به عنوان سرپرست یک تیم تحقیقاتی راهی سفری اکتشافی شود. کلود سایمز معتقد بود در زیر زمین سرزمینی گرم و پر از گیاهان و جانوران قرار دارد که باید آن را کشف کرد. این موضوع کم کم جدی گرفته شد و حتی رئیس جمهور وقت جان کوینسی آدامز نیز آن را تایید کرد و وزرای نیروی دریایی و خزانه‌داری 3 کشتی هم برای این سفر آماده کرده بودند. هرچند که این اکتشاف خیال‌انگیز با انتخاب رئیس جمهور جدید اندرو جکسون متوقف شد، اما یادآوری این مثال تاریخی از این جهت لازم است که در نظر بگیریم اکتشاف علمی اصولاً در پرتو نظریه‌های علمی و فرضیه‌های عقلانی معنا پیدا می‌کند.
کشف فرضیه های خیالی مانند پری دریایی یا اژدها نمیتواند برنامه پژوهشی قانع کننده‌ای باشد و پژوهشگر باید بتواند خود و سایرین را متقاعد کند که با چه هدفی و با چه برنامه‌ای سفر اکتشافی تدارک دیده است. پاورقی: اکتشاف بدون برنامه پژوهشی از جهاتی یادآور کار دانشمندان سرزمین خیالی معلقی به نام لاپوتاست که جاناتان سویفت در کتاب سفرهای گالیور درباره آن نوشته است. سرزمینی که دانشمندان آن تلاش می کنند از خیار نور خورشید استخراج کنند. ادامه: در این صفحه از کتاب طرحی از نظریه زمین توخالی جان کلوز سایمز در اوایل قرن 19 وجود دارد. فایل 11 از کتاب مروری بر مسائل فلسفه علم مدرن، سوزن در انبار کاه، نویسنده عرفان کسرایی، گویش زرین، تهیه شده در مجله اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. بخش دوم از فصل 3، کشف قلمروهای نو. ورنر هایزنبرگ در کتاب مشهور خود جز و کل می نویسد: اگر از من بپرسند که بزرگترین موفقیت کریستوف کلمب در کشف آمریکا چه بود، نمیگویم که او از کروی بودن زمین بهره برد تا از راه دیگری به هند برسد، زیرا افراد دیگری نیز قبل از او به این فکر افتاده بودند. یا اینکه نخواهم گفت او تجهیزات سفر را به دقیق ترین شکل ممکن آماده کرد و در طراحی بادبانهای کشتیهای خود نهایت مهارت را به خرج داد، زیرا دیگران هم ممکن بود به همین خوبی از پس چنین کارهایی برآیند. بلکه به نظر من آشکارترین جنبه کار کلمب این بود که او تصمیم گرفت بخش شناخته شده زمین را ترک کند و به قدری دور شود که دیگر با وسایل و امکاناتی که داشت هرگز نتواند به سرزمین خودش بازگردد. در علم هم گشودن سرزمین‌های جدید ناممکن است، مگر آنکه انسان این آمادگی را داشته باشد که لنگرگاه امن نظریه‌های مستقر و پذیرفته شده را ترک کند و خطر یک جهش رو به جلو با آینده‌ای نامعلوم را بپذیرد. از دید هایزنبرگ، کاری که فیزیکدانان قرن 20 انجام دادند از جهات بسیاری شبیه به کار کریستوف کلمب بود. آنها با جسارت بسیار مرزها و سواحل امن مکانیک رایج را پشت سر گذاشته و قدم به سرزمینی نو نهادند. رد پای این شجاعت را برای نمونه در نظریات نو و انقلابی انیشتین میتوان مشاهده کرد. نظریه انیشتین درباره فوتون‌های نور که در سال 1921 جایزه نوبل را برای وی به ارمغان آورد، به قدری نو و انقلابی بود که 8 سال پیش از آن، یعنی در سال 1913، حتی فیزیکدانان بسیار مطرح و بزرگی مانند ماکس پلانک هم صراحتاً آن را رد می کردند. پاورقی: پلانک و 3 تن دیگر از دانشمندان در توصیه نامه‌ای که برای پذیرش عضویت انیشتین در آکادمی علوم پروست نوشتند، نظریه انیشتین را صراحتاً یک اشتباه علمی نامیده بودند. ادامه: اما آلبرت انیشتین با تفکر نقادانه و با شجاعتی کم نظیر نظریه‌های نو و انقلابی در فیزیک مطرح می‌کرد که نظریه‌های مستقر و پذیرفته شده را یکی پس از دیگری کنار می‌زدند.
در عین حال در دوره‌هایی از تاریخ علم دانشمندان در بیان نظریه‌های نو محتاطانه عمل کرده و در اینکه ساحل امن نظریه‌های قبلی را ترک کنند یا نه تردید می‌کردند. پاول دیراک در شماره 208 ساینتیفیک امریکن در نوشته‌ای با عنوان تکامل تصویر فیزیکی از طبیعت می‌نویسد شرودینگر قبل از آن که معادله غیر نسبیتی مشهور خود درباره الکترون را که اکنون به نام خود او مشهور شده بیابد، یک معادله نسبیتی مربوط به الکترون را یافت که بعداً معادله کلاین گوردون نامیده شد که به افتخار دو فیزیکدان به نامهای اسکار کلاین و والتر گوردون نامگذاری شده بود. شرودینگر در آن زمان این معادله را منتشر نکرد چون ظاهراً با نتایج تجربی تفسیر شده توسط نظریه پیشین همخوانی نداشت. اما این عدم هماهنگی ناشی از تفسیر اشتباه نتایج تجربی بود و نه محصول اشتباه بودن معادله نسبیتی. چه بسا اگر شرودینگر در این دوران احتیاط را کنار گذاشته و معادله خود را منتشر کرده بود، بعدها هرگز مسئله معادل بودن دو سیستم مکانیک موجی از شرودینگر و مکانیک ماتریسی از هایزنبرگ و بورن مطرح نمی شد و تاریخ فیزیک جدید به شکل دیگری پیش می رفت. در تاریخ علم قرنها پیش از این می توان دانشمندانی را یافت که مانند جیوردانو برونو و گالیله و آریستارخوس ساحل امن نظریه‌های مستقر و مقبول را ترک کردند و بهای سنگینی برای بیان نظریه‌های سنت شکنانه خود پرداختند. آریستارخوس که در حدود 3 قرن پیش از میلاد اولین نظریه خورشید مرکزی را مطرح کرده بود، از سوی کلیانتس فیلسوف رواقی مورد هجمه و اتهام قرار گرفت. پاورقی نظریه خورشید مرکزی آریستارخوس، ستاره شناس یونانی 310 سال قبل از میلاد در رساله کوتاه با عنوان درباره ابعاد و فواصل خورشید و ماه طرح شده بود و در آن مدلی از منظومه شمسی معرفی شده که خورشید در مرکز قرار داشته و این سیارات هستند که به دور آن می‌گردند. به عبارت دیگر نظریه‌ای که احیای مجدد آن در حدود 2000 سال طول کشید. کارل پوپر معتقد است که کوپرنیک در واقع کیهانشناسی آریستارخوس را دوباره کشف کرده است. ادامه. یا آرتور هاس فیزیکدان اتریشی که نظریه اتمیش یک شوخی احمقانه نامیده شد. پاورقی آرتور هاس در سال 1910 میلادی نظریه ای را مطرح کرده بود که بسیار به نظریه اتمی بوهر که 3 سال پس از آن در 1913 مطرح شد شبیه بود. نظریه‌ای که حتی بر الگوی اتمی رادرفورد هم تقدم تاریخی دارد. آنگونه که پوپر در کتاب مشهور خود اسطوره چارچوب از کتاب ماکس جمر با عنوان تحول مفهومی مکانیک کوانتومی نقل می کند، چه بسا نظریه آرتور هاس به شکلی غیر مستقیم بر نظریه اتمی بوهر تأثیر گذاشته باشد. هرچند آرنولد زومرفلد که استاد فیزیک نظری دانشگاه مونیخ آلمان بود نظریه هاس را جدی گرفت، اما هاس در وین اتریش به هیچ عنوان جدی گرفته نشد و بلکه مورد تمسخر قرار گرفت. ارنست لشر استاد فیزیک در دانشگاه وین اتریش، یعنی همان دانشمندی که آزمایش‌هایش بر کار هانریش هرتز نیز اثر گذاشت، کار آرتور هاس را یک شوخی احمقانه نامید. هاس در حیطه کیهانشناسی نیز نظریاتی داشت.
او در آثار خود در سالهای 1907 و 1911 عمر ابدی کیهان را با در نظر گرفتن قانون دوم ترمودینامیک و عمر محدود عناصر رادیواکتیو ناسازگار با قوانین فیزیک ارزیابی کرده بود. هاس از نظر تاریخی احتمالاً نخستین دانشمندی است که مفهوم واپاشی هسته‌ای را در حیطه کیهانشناسی در نظر گرفت. او از نظریه بیگ بنگ و دیدگاه‌های ژورژ لومتر مبنی بر انبساط کیهان حمایت می‌کرد. لومتر فیزیکدان بلژیکی نخستین کسی بود که انبساط جهان را از قانون هابل نتیجه گرفت و مقاله خود را در سال 1927 یعنی تقریباً 2 سال پیش از مقاله خود ادوین هابل منتشر کرد. اما از آنجایی که مقاله او به زبان فرانسوی و در یکی از مجلات گمنام بلژیکی منتشر شده بود، مورد توجه جامعه علمی قرار نگرفت. تازه 4 سال بعد یعنی در سال 1931 این سر آرتور ادینگتون بود که مقاله فراموش شده لومتر را به زبان انگلیسی ترجمه و در ژورنال اخبار ماهانه انجمن نجوم سلطنتی منتشر کرد. ادامه: با این وجود تحمل و قدرت روانی ایستادگی در برابر مخالفت‌ها و ناکامی‌ها کاری نیست که بتوان از همه انتظار داشت و طبیعتاً هر کسی به فراخور روحیات خود میتواند در برابر ناملایمات و سیل انتقادها تسلیم شده، عقب نشینی کرده و یا پایداری کند. برای مثال لودویک بولتزمان، فیزیکدان بزرگ اتریشی، در جریان کشمکش‌های درگرفته بر سر نظریه اتمی و اختلافات فراوان آن زمان پیرامون نظریه جنبشی گازها و ترمودینامیک آماری دچار یأس و افسردگی شدید شده بود. بولتزمان حتی به کنفرانس فیزیک در سال 1904 در سنت لوئیس دعوت هم نشد. بسیاری از مورخان علم معتقدند که این فشارها و مخالفتها و ناکامی او در دفاع از دیدگاه‌هایش در نهایت باعث شد که در 5 سپتامبر سال 1906 بدون اینکه هیچ یادداشتی از خود باقی بگذارد دست به خودکشی بزند. از دیگر سو جیوردانو برونو را هم در تاریخ علم داریم که در دفاع از نظریه خورشید مرکزی کوپرنیک تا آنجا پیش رفت که پس از تحمل 8 سال زندان با اصرار بر ایده های خود و عدم پشیمانی در سال 1600 با حکم دادگاه تفتیش عقاید کلیسا به عنوان مرتد اعلام و در آتش سوزانده شد. یکی از بد اقبال ترین کیهان شناسان در عصر ما شاید فریتز تسویکی، دانشمند سوئیسی باشد. نخستین اخترشناسی که وجود ماده تاریک را پیشنهاد داد و از ابرنواخترها و ستاره‌های نوترونی و عدسی گرانشی و خوشه‌های کهکشانی صحبت کرد. در عین حال دیدگاه‌های او از سوی همکارانش هرگز جدی گرفته نشدند و حالا از او به عنوان به رسمیت شناخته نشده ترین نابغه نجوم قرن 20 یاد شده است و بسیاری حتی نام او را نیز نشنیدند. کلمه ابرنواختر یا همون سوپرنووا را او و والتر باده، اختر فیزیکدان آلمانی، در سال 1929 پیشنهاد داده بودند، اما دیدگاه او مبنی بر انفجار ابرنواخترها در آن زمان مورد تمسخر بسیاری از همعصرانش قرار گرفت. آلفرد وگنر، زمینشناس آلمانی، نیز سرنوشتی مشابه تسویکی پیدا کرد. نظریه او یعنی رانش قاره‌ای مبنی بر اینکه قاره‌های کنونی زمین طی یک فرایند صدها میلیون ساله از یکدیگر جدا شدند،
از سوی بسیاری از همکارانش با عناوینی چون تصورات فانتزی، بازی ذهن و یا هذیان تبالود مورد تمسخر قرار گرفت. مثال دیگر گرگور مندل پایه‌گذار درک ریاضی از دانش وراثت است. یافته‌های مندل در سال 1866 در اثری با عنوان آزمایش‌های پیوند گیاهان منتشر شد، اما در زمان حیاتش نادیده گرفته شد و تازه در حدود 34 سال پس از درگذشت او شناخته شد. با این وجود تسویکی، وگنر و مندل در مقایسه با ایگناتس زملوایس چندان هم بد اقبال محسوب نمی شوند. پاورقی برخورد جامعه علمی با زملوایس امروزه با عنوان واکنش زملوایس یا اثر زملوایس شناخته می شود و به طور کلی به رفتار و واکنش منفی و سرکوبگرایانه جامعه علمی در برابر نظریه‌های پیشرو و ناآشنا اطلاق می شود. دیدگاه زملوایس مبنی بر اینکه پزشکان پس از کار در اتاق تشریح اجساد و پیش از ورود به بخش زایمان باید دستان خود را با کلسیم هیپوکلوریت شستشو دهند، از دید همکاران زملوایس با یافته‌های پزشکان آن دوران بی ارتباط بود و حتی اینکه دستان پزشک خود میتواند عامل انتقال بیماری و آلودگی باشد از دید آنها توهین‌آمیز تلقی شد. با اینکه نتیجه کار زملوایس در کاهش مرگ و میر مادران بر اثر تب زایمان کاملا آشکار بود و با ضد عفونی کردن دست پزشکان در بخش زایمان ظرف مدت کوتاهی نرخ مرگ و میر به شدت کاهش پیدا کرد، لیکن نظریه او به دلیل ناشناخته بودن و ناهماهنگی با عقاید رایج آن دوران کاملا نادیده گرفته شد. ادامه: زملوایس پزشک مجار به دلیل دیدگاه خود مبنی بر اینکه پزشکان باید پیش از ورود به بخش زایمان بیمارستان دستهای خود را ضد عفونی کنند دیوانه خوانده شد و مورد تمسخر و طعنه و خصومت قرار گرفت و حتی به دیوان خانه فرستاده شد. زملوایس در نهایت بر اثر آسیب حاصل از ضرب و شتم نگهبانان تیمارستان در سن 47 سالگی درگذشت. پاورقی نه تنها در قرون وسطی بلکه تا حدود 70 سال پیش هنوز در بسیاری از نقاط دنیا بیماران روانی به بدترین شکل ممکن به عنوان دیوانه به غل و زنجیر بسته می شدند. بیماران روانی در زیرزمین بیمارستانها با درهای آهنی و اتاقهای تنگ و تاریک در شرایطی غیر بهداشتی نگهداری می شدند و با آنها بدرفتاری می شد. فیلیپ پینل روانپزشک فرانسوی اوایل قرن 19 نخستین کسی است که زنجیر از پای بیماران روانی باز کرد و برای آنها امکان استفاده از فضای باز ایجاد و شکنجه و آزار آنان را متوقف کرد. بخش سوم از فصل 3: اختراع، ابزارها و ماشینها. ما در جهانی پر از ابزار و ماشین زندگی می کنیم. از گیره لباس روی طناب گرفته تا ناخنگیر، دربازکن، جارو برقی، ماکروویو و ماشین لباسشویی، هر کدام مجموعه‌ای از ابزارها و تکنولوژی‌هایی با سطوح مختلف پیچیدگی هستند که اختراع و تکامل آنها سالها زمان برده است. تکنولوژی‌ها و اختراعات تلفیقی از روش‌ها و ابزارهایی هستند که انجام کارهای ما را بر عهده می‌گیرند و امور زندگیمان را تسهیل می‌کنند. ما در سراسر تاریخ تلاش کرده ایم کارهایی را که با نیروی ماهیچه‌ای انجام می‌دهیم هرچه بیشتر بر دوش ماشین‌ها بگذاریم.
حتی برای کم کردن زحمت محاسبات طولانی و پیچیده ماشینی همچون کامپیوتر اختراع کرده ایم که نه تنها همه محاسبات را دقیق و سریعتر از ذهن ما انجام می‌دهد، بلکه برخلاف مغز انسان خستگی ناپذیر است و نیازی به خواب، استراحت و مرخصی نیز ندارد. انسان طی قرنها با فرمول بندی هیدرولیک و پنوماتیک یا نیوماتیک اطلاعاتی در خصوص ایجاد حرکت و انتقال نیرو توسط هوای فشرده یا روغن به دست آورده که به کمک آن میتواند سازه‌های غول‌پیکر بسازد و ده‌ها و صدها و هزاران تن جسم را جابجا کند. امروزه سیستم‌های بسیار پیچیده کنترل اتوماتیکی که با سنسورهای دقیق و پردازش کامپیوتری کار می‌کنند، عهدهدار انجام بسیاری از کارهای روزمره ما شدند. همان گونه که علم می‌تواند با مسئله آغاز شود، اختراع نیز معمولاً پاسخ طراحی شده در برابر یک مسئله است. از این منظر هم ابزارها و هم تکنولوژی‌ها به نوعی راه حل مسائلی هستند که انسان در طول تاریخ تمدن با آن مواجه بوده است. اگر دقیق‌تر بنگریم، اره، طناب، پتک، قاشق، چنگال، کارد، لیوان، میز و صندلی، کیف و حتی کفش راه حل مواجهه با یک سری مسئله هستند. پله و نردبان پاسخ به این مسئله هستند که من چگونه میتوانم از این ارتفاع بالا بروم یا از آن پایین بیایم. ابزارها و تکنولوژی‌ها یا مسائل را حل می‌کنند و یا گاهی مواجهه با آنها را آسان‌تر می‌کنند و یا در مواردی صرفاً سرعت حل آنها را افزایش می‌دهند. برای مثال، اگر موتور جستجوی گوگل یا پست الکترونیکی اختراع نشده بود، می توانستیم نامه ها را با کاغذ پستی ارسال کنیم و یا آدرس ها را روی نقشه پیدا کنیم و از روی جدول های کاغذی از ساعت حرکت قطارها و هواپیماها مطلع شویم. اگر یوتیوب یا ساوند کلاود نبود، با تکنولوژی های قدیمی تر مانند فیلم ویدئویی یا نوار کاست یا حتی صفحه گرامافون هم میشد فیلم تماشا کرد و موسیقی گوش داد. اما تکنولوژی های جدیدتر راه حل های سریعتر و ساده تری در اختیار انسان میگذارند و با رفع نقایص و محدودیت های تکنولوژی های قبلی جایگزین آنها میشوند. در دنیای امروز کامپیوترها به صورت شگفت‌آوری کار انسان را ساده کردند. نرم افزارهای محاسباتی با سرعتی به مراتب بیشتر از انسان می توانند پیچیده ترین محاسبات را تنها ظرف چند ثانیه انجام دهند و در این حال هرگز دچار آن دسته از اشتباهات محاسباتی که بر اثر خستگی و سهل‌انگاری پیش می آید نشوند. پیش از به کار گرفتن کامپیوترها برای انجام محاسبات پیچیده، حتی مهندسان سازمان فضایی ناسا هم محاسبات خود را روی تخته سیاه و با گچ انجام می‌دادند. تیم‌های محاسباتی به صورت موازی روی بخش‌های مختلف محاسبات کار می‌کردند و هر تیم یک قسمت از کار را بر عهده می‌گرفت و دست آخر نتایج را با یکدیگر هماهنگ می‌کردند. کاری طاقت فرسا و خسته کننده که مستلزم صرف زمان طولانی بود و همیشه امکان خطای محاسباتی نیز در نتایج وجود داشت. انسان با اختراع کامپیوتر زحمت و رنج محاسبات طولانی و طاقت فرسا را از سر خود باز کرده و به عهده این ماشین‌های عجیب و غریب گذاشته است. پاورقی. هاوارد وایتلی ایوز در کتاب آشنایی با تاریخ ریاضیات می‌نویسد یکی از دستاوردهای مهم قرن 20
تکامل وسایل کمک محاسباتی مکانیکی ساده قدیمی و تبدیل آنها به ابزارهای قابل توجه و حیرت آور محاسبه الکترونیکی بود. چیزی که به خصوص جنبه انقلابی داشت ایده وارد کردن یک برنامه دستورالعمل و مجموعه‌ای از داده‌های عامل در ماشین بود. هنوز هم در مدارس میتوان با نگاه به انگشتان دست محاسبات ساده را انجام داد. از چرتکه و چوب خط زدن که بگذریم، اختراع اولین ماشین محاسبه به بلز پاسکال نسبت داده می شود که در سال 1642 برای کمک به پدرش در ممیزی حسابهای دولتی در روئن یک ماشین جمع ساخته بود. این ماشین می توانست اعداد با کمتر از 6 رقم را با هم جمع کند و تعدادی شماره‌گیر داشت که با هم درگیر بودند و همه کار را به صورت مکانیکی انجام میداد. پاسکال بیش از 50 ماشین ساخت که تعدادی از آنها همکنون در موزه هنرها و صنایع دستی پاریس نگهداری می‌شوند. بعدها در همین قرن لایبنیتز در سال 1671 در آلمان و سر ساموئل مورلند در 1673 در انگلستان ماشین‌هایی اختراع کردند که عمل ضرب را هم انجام می‌دادند. ماشین‌های لایبنیتسی به مرور به دست دیگران تکمیل شدند و تکامل پیدا کردند تا اینکه در سال 1875 امتیاز اولین ماشین محاسبه عملی که بدون تنظیم مجدد قادر به انجام 4 عمل اصلی حساب بود به نام فرانک استیون بالدوین ثبت شد. چارلز بابیج در اوایل قرن 19 در حال ساختن ماشینی بود که البته به نتیجه دلخواه نرسید، اما ایده اصلی ماشین تحلیلی او بعدها در قرن 20 به ساخت ماشین عظیم ASCC انجامید که حدود 5 تن وزن و یا اگر بخواهیم دقیق بگوییم 5 تن جرم داشت. این ماشین در برابر ماشین ENIAC که یک کامپیوتر الکترونیکی 30 تنی بود کوچک به نظر می رسید. این ماشین ها روز به روز توانمندتر شدند و برای نمونه در حالی که در سال 1949 ENIAC عدد پی را تا 2037 رقم و ظرف 70 ساعت محاسبه می کرد، ماشین IBM در سال 1961 می توانست عدد پی را تا حدود 100,000 رقم و در مدت زمان حدود 8 ساعت محاسبه کند. ادامه. انسان برای بقا چاره‌ای جز اختراع نداشته و پذیرش این مسئله اجتناب ناپذیر است که انسان امروزی با تکیه بر قوای جسمانی خود قادر به انجام بسیاری از کارها نیست. این که ما برای راه رفتن روی زمین مجبور بوده ایم کفش بسازیم نشان می‌دهد زمین چندان هم با شرایط جسمانی انسان سازگار نبوده است. سرمای زمستان و تاریکی شب مثالهایی از این دست هستند که نشان می‌دهند زندگی بر روی زمین با چه دشواری‌هایی روبروست. دشواری‌هایی که انسان برای مواجهه و مهار و کنترل آنها مجبور به اختراع شده تا راه حلی برای بقا بیابد. به بیان دیگر، زمین به عنوان زیستگاه ما انسان‌ها اختراع را به ما تحمیل کرده است. ما با اختراع چیزی را به دست می‌آوریم که طبیعت به ما نداده است. فایل 12 از کتاب مروری بر مسائل فلسفه علم مدرن، سوزن در انبار کاه، نویسنده عرفان کسرایی، گویش زرین، تهیه شده در مجله اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com
فصل 4. در جستجوی سوزن در انبار کاه. بخش اول از فصل 4. مسائل آینده فلسفه علم. بسیاری از مسائل فلسفه علم امروز ریشه در مسائل و چالش‌های فلسفی قرن پیش دارد و بحث درباره ماهیت مشاهده، تجربه یا هستومندها بحث تازه‌ای نیست. این بحث‌ها از قضا همچنان با همان شدتی ادامه دارد که برای مثال فیلسوفان حلقه وین در حدود 1 قرن پیش درباره آن بحث می‌کردند. بحث درباره ماهیت آگاهی و دوگانگی ذهن بدن پاورقی. مفهوم دوگانه انگاری ذهن بدن باز می‌گردد به رن دکارت، فیلسوف فرانسوی 1596 الی 1650 که به وجود 2 جوهر مستقل نفس و بدن قائل بود. میان این دو مرز مشخصی وجود داشت و بدن تحت تأثیر قوانین طبیعی مانند نیروی جاذبه قرار می گرفت، در حالی که ذهن از تأثیر آن در امان می ماند. جان سرل می گوید 2 سنخ تعبیر از دوالیسم وجود دارد: دوالیسم جوهری و دوالیسم خاصه‌ای. تعبیر نخست همان تعبیر دکارتی از تفکیک نفس و بدن است و تعبیر دوم میگوید اشیا می توانند هم ویژگی‌های فیزیکی مثل داشتن جرم 70 کیلوگرمی و هم ویژگی‌های ذهنی و روحی مانند درد داشته باشند، اما هر 2 تعبیر در یک نکته مشترکند و آن هم این است که آنچه فیزیکی است نمیتواند ذهنی باشد و آنچه ذهنی است نمیتواند فیزیکی باشد. ادامه. بس درباره ماهیت آگاهی و دوگانگی ذهن بدن، درباره ماهیت حیات، سرشت نور، چیستی زمان، ماهیت زبان، ابعاد کیهان، کوچکترین ساختار تشکیل دهنده ماده و یا بحث درباره نظریه همه چیز هم مسئله تازه‌ای نیست و دست کم 1 قرن بلکه قرنها قدمت دارد. در این حال در دوران ما مسائلی به مجموعه مسائل فلسفه علم اضافه شده که زایده تمدن مدرن و پیامد زندگی در قرن 21 است. مسائل فلسفه علم مدرن با گذر زمان و با پیشرفت‌های نظری در علم و به موازات توسعه تکنولوژی یا حتی به واسطه تحولات اجتماعی یا تغییر سبک زندگی انسان در قرن حاضر ایجاد شدند. به طور خلاصه مسائل فلسفه علم مدرن خواه ناخواه فراتر از مسائلی هستند که مثلا یک فیلسوف علم آغاز قرن 20 با آنها مواجه بود. برای مثال تکنولوژی سرمازیستی و حفظ جسد در دمای منفی 196 درجه سیلیسیوس در کپسول نیتروژن مایع به امید آنکه در آینده بتوان به انسان حیات دوباره بخشید، به بحث‌ها و چالش‌های فلسفه علمی به خصوص در حیطه فلسفه ذهن دامن می‌زند. مسئله‌ای که پیش از این وجود نداشته و زایده تکنولوژی است. فیلسوف علم عصر ما می‌تواند بپرسد پس تکلیف من و آگاهی، حافظه و خاطرات انسانی که 1000 سال دیگر از داخل کپسول منجمد بیرون می‌آید چه می‌شود؟ پیشرفت‌های پزشکی امروز تولد انسان با ژن 3 والد به شیوه انتقال میتوکندری را ممکن کرده و دانشمندان با لقاح آزمایشگاهی یعنی IVF می توانند کاری کنند که 23,000 ژن مرتبط با ظاهر، رفتار و خصلت‌های دیگر از مادر و 37 ژن یعنی حدود 0.1% کل ماده ژنتیکی از والد سوم انتقال یابد. این مسئله
پرونده‌ای از موضوعات جدید را در برابر فیلسوفان علم می‌گشاید و از جبر و اختیار گرفته تا مباحث مرتبط با فلسفه ژنتیک را تحت تأثیر خود قرار می‌دهد. اندیشیدن درباره اوتانازی، درباره آب شدن یخ‌های قطبی، گرمایش جهانی یا عصر یخبندان، درباره تمدن‌های صدها هزار سال آینده خواه ناخواه با مسائل فلسفه علم ارتباط پیدا می‌کند. فیلسوف علم می‌تواند بپرسد در تمدن احتمالی 3 میلیون سال آینده تکلیف علم و تاریخ چه خواهد شد؟ آیا دانش آموزان همچون امروز در مدارس چیزهایی خواهند آموخت یا در آن زمان آموختن بی معنا می شود و تکنولوژی هایی وجود خواهد داشت که هر فرد به محض تولد اطلاعات مورد نیاز برای زندگی و کار را در مغز خود ذخیره خواهد داشت؟ با در نظر گرفتن حجم عظیم علم انباشته شده طی میلیون ها سال، آیا یک انسان تکامل یافته از انسان امروزی در 3 میلیون سال آینده همان نگاهی را به ما خواهد داشت که ما به نئاندرتال ها و یا انسانوارهای جنوب افار داریم؟ پاورقی. بررسی استخوان‌های فسیل شده لوسی که در سال 1974 در افار اتیوپی کشف شده بود نشان می‌داد که انسانوارهای جنوب افار در حدود 3.2 میلیون سال پیش به احتمال زیاد دست کم بخشی از زندگی خود را بالای درخت زندگی می‌کردند. ادامه. آیا آنها در کتاب‌های خود از جنگ جهانی دوم، نظریه نسبیت انیشتین یا همه‌گیری بیماری کووید 19 در سال 2020 یادی خواهند کرد یا اینکه به دلیل انباشته شدن حجم عظیمی از دیتا طی میلیون‌ها سال از اندیشیدن درباره وقایع عصر ما به کلی صرف نظر خواهند کرد؟ آیا اساساً کتابی وجود خواهد داشت یا همه اطلاعات در تراشه‌های مخصوصی در مغز کار گذاشته خواهد شد؟ شاید گفته شود این موضوعات سرفصل مباحث فلسفه علم نیست و به کار آینده پژوهان می آید. اما کافی است در نظر بگیریم که همه این مسائل به خصوص پرسش‌هایی درباره ذهن و آگاهی، ژنتیک و ماهیت حیات، تکامل و تکنولوژی در سایه نظریه‌های علمی بررسی می‌شوند و تحلیل نظریه‌های علمی نیز بخش مهمی از کار فیلسوفان علم است. مثلا زمانی که کیهانشناسان سناریوهای ممکن برای پایان جهان را صورتبندی می‌کنند، فیلسوف علم می‌تواند قدرت تبیینی و اعتبار پیشبینی نظریه ها و مدل سازی ها را بررسی کند و منطق و استدلال نظریه ها را بیازماید. تمدن های انسانی فرگشت پیدا کرده از انسان امروزی ممکن است هرگز شکل نگیرند و از سناریوهای بسیاری را میتوان تصور کرد که اگر اتفاق بیفتند انقراض انسان به یک رخداد اجتناب ناپذیر بدل می شود. مثلا ذوب شدن یخچال‌های طبیعی ممکن است منجر به آزاد شدن پاتوژن‌هایی شود که در اعماق لایه‌های یخی پنهان شدند و حیات بشر را با یک مخاطره بزرگ مواجه کنند. چون این موضوعات هولناکی به هیچ عنوان خیال و تصورات خام نیست. پاورقی. مطالعه‌ای با عنوان Glacier Ice Archives 15,000 Years Old Viruses که در ژانویه 2020 منتشر شد از کشف 28 ویروس جدید و ناشناخته خبر می‌داد که از حدود 15,000 سال پیش در اعماق 50 متری توده‌های یخی وجود داشتند. ادامه. چون این موضوعات هولناکی به هیچ عنوان خیال و تصورات خام نیست و چه بسا میتوان و باید درباره آن اندیشید،
و مخاطرات پیش روی بشر را با قوه استدلال و منطق درک کرد تا از همین اکنون بتوان چاره و راه حلی برای مسائل و چالش‌های ناگهانی آینده یافت. اگر امروز به قدر کافی درباره پیامدهای فکری، فلسفی و اجتماعی پروژه هوش مصنوعی نیندیشیم، شاید فردا قدری دیر باشد و دیگر راه حل کارآمدی پیدا نشود. زمینه‌های پژوهشی در فلسفه علم بسیار گسترده‌اند و کمتر کسی قادر است پا به قلمرو همه حوزه‌های فکری آن بگذارد. اما آنچه که در فلسفه علم مهم است روش است و نظریه ها. فیلسوف علم هرچه باشد با نظریه های علمی سر و کار دارد و صرف نظر از محتوا و موضوع به دنبال منطق استدلالی، روش های استنتاج، نقد، مشاهده و تجربه می گردد. فیلسوف علمی که روی سرشت و ماهیت زبان و اندیشه تحقیق می کند به موازات انتشار کشف‌ها و یافته‌های علمی دانشمندان با مسائل فلسفی تازه‌ای مواجه می شود که پیشتر وجود نداشتند. مثلا این یافته علمی که حروف ف و واو به موازات تغییر عادات غذایی در تاریخ فرگشت انسان ایجاد شدند و تبیینی که دانشمندان برای آن ارائه می‌دهند، با اینکه اساساً پژوهشی در حیطه زبانشناسی یا تاریخ فرگشت انسان است، اما در ذات خود یک مسئله فلسفه علمی است. پاورقی مطالعه‌ای که دانشمندان دانشگاه زوریخ و مؤسسه ماکس پلانک در سال 2019 منتشر کردند نشان می‌داد که عادات خوراکی بر توسعه زبان در تاریخ تکامل انسان تأثیر گذاشتند. به گفته آنها تنها نیمی از حدود 6500 زبان موجود در دنیا دارای حروف ف و واو هستند و این حروف از نظر تاریخی زمان زیادی نیست که به جمع حروف دیگر اضافه شدند. تبیینی که دانشمندان در توضیح این داده‌های علمی ارائه می‌دهند این است که پیدایش حروف ف و واو پیامد تغییرات فرم فک و دندان بوده و به دنبال تغییر عادات غذایی رخ داده است. از دید آنها جوامع شکارچی گردآورنده برای خوردن غذا به گاز محکم و به عبارتی به فشار زیاد آرواره ها نیاز داشتند و از این رو دندانهای پیشین بالایی و پایینی دقیقاً روی هم منطبق می شدند، در حالی که در جوامع کشاورز که از غذاهای نرمتر و محصولات برگرفته از غلات تغذیه می کردند، با تغییرات فرم فک و کم شدن فاصله بین لب پایین و دندانهای پیشین تلفظ حروف لب و دندانی ساده تر شده است. ادامه. مثلا این یافته علمی که حروف ف و واو به موازات تغییر عادات غذایی در تاریخ فرگشت انسان ایجاد شدند و تبیینی که دانشمندان برای آن ارائه می‌دهند، با اینکه اساساً پژوهشی در حیطه زبانشناسی یا تاریخ فرگشت انسان است، اما در ذات خود یک مسئله فلسفه علمی است، چرا که مبنای فلسفه علم بحث درباره روش‌ها و همچنین نظریه هاست و همچنین بررسی تبیین‌های رقیب که دانشمندان در پژوهش‌های خود به کار می‌گیرند. طبیعتاً این مسئله برای فیلسوفان علم آینده نیز ساده خواهد بود. فیلسوف علم سال 2135 سال گذر خطرناک سیارک بنو 101955 از نزدیک زمین پاورقی. سیارک بنو 101955 یک خطر بالقوه و تهدید جدی برای زمین محسوب می شود. دانشمندان
برای آمادگی در برابر خطر برخورد این سیارک به زمین پروژه‌ای به نام AIM را در دست بررسی دارند که بناست برای نخستین بار در تاریخ بشر مسیر حرکت یک سیارک را تغییر دهد. دانشمندان برای آزمون کارآمدی این روش در مرحله اول سیارک دوگانه دیدیموس را انتخاب کردند. سیارکی که در 11 آوریل 1996 کشف شده و طبق برآورد دانشمندان در سال 2022 میلادی به فاصله 16 میلیون کیلومتری زمین نزدیک خواهد شد. هرچند این فاصله فوق‌العاده زیاد است، اما فرصت خوبی برای ستاره شناسان و کیهان شناسان فراهم کرده است تا این مأموریت بلند پروازانه را طراحی کنند. طبق برنامه‌ریزی‌های انجام شده قرار است سفینه فضایی 400 کیلوگرمی در اکتبر سال 2020 به فضا فرستاده شود و 2 سال بعد از آن با قمر این سیارک برخورد کند. از دید دانشمندان این فقط یک تمرین برای دفاع از زمین در برابر خطرات آینده است. خطراتی به مراتب بزرگتر و جدیتر مثل سیارک بنو 101955، سیارکی با قطر نزدیک به 500 متر که احتمالاً در روز 25 سپتامبر 2135 میلادی به فاصله بسیار خطرناک و نزدیک به زمین حدود 105,000 کیلومتری خواهد رسید. حتی اگر روشی مانند پروژه AIM در برابر آن کارآمد نباشد، دانشمندان به فکر سناریوها و روش‌های جایگزین دیگری نیز هستند. در این صورت سناریوهایی مانند شلیک موشکی با کلاهک هسته‌ای به این گونه سیارک‌های خطرناک شاید تنها راه نجات زمین باشد. ادامه. فیلسوف علم سال 2135 سال گذر خطرناک سیارک بنو 101955 از نزدیک زمین که این کتاب را می‌خواند درباره نظریه‌های علمی و پیامدهای فلسفی علم و فناوری آن دوران بحث خواهد کرد و ممکن است با مسائلی در فلسفه علم مواجه باشد که امروز در مخیله ما نیز نمی گنجد. فیلسوف علم سال 2135 به پدیده ها و نظریه های علمی آن زمان می پردازد و از چرایی و چگونگی آن پدیده ها می پرسد و مثلا بررسی می کند که تبیین های موجود در آن زمان به چه میزان اقناع کننده و موجه هستند. در این حال ممکن است متوجه خطاهای نظری و استدلالی ما درباره یک سری مسائل شوند که در این کتاب طرح شدند. بسیاری از نظریه‌های مبهم و ناقص کنونی درباره ابعاد کیهان، تعداد کهکشان‌های عالم، نحوه پیدایش جهان از هیچ، حد نهایی انبساط جهان و نظایر آن برای فلسفه علم امروز مسائلی ناروشن و مبهم به نظر می رسد. علم امروز هنوز سرشت ماده تاریک و ماهیت انرژی تاریک و بسیاری چیزهای دیگر را نمی شناسد و فیلسوف علم سال 2135 احتمالاً از اینکه ما این مسائل را نمی دانستیم و در فهم آنها دچار بلا تکلیفی بودیم حیرت خواهد کرد. همانطور که مکسول و موریس شلیک و ارنست ماخ و فیلسوفان علم حلقه وین هیچ اطلاعی از مثلا بوزون هیگز یا ابرخوشه لانیاکیا نداشتند و شاید حتی تصورشم را نیز نمی کردند که انسان بتواند با بهره‌گیری از تلسکوپ‌های فضایی و یا رادیو تلسکوپ‌ها نقشه‌ای مانند نقشه‌های امروزی از اعماق کیهان تهیه کند. پاورقی. ابرخوشه لانیاکیا یک ساختار عظیم کیهانی شامل 100,000 کهکشان و با قطر 520 میلیون سال نوری است
که کهکشان ما یعنی راه شیری نیز به آن تعلق دارد. این ابرخوشه در سال 2014 کشف شد. جزئیات این ابرخوشه را نخستین بار ریچارد برنت تولی، کیهانشناس آمریکایی و تیم دانشمندان دانشگاه هاوایی در مقاله‌ای در نیچر منتشر کردند. بخش دوم از فصل 4، مغز، خاستگاه آگاهی. تبیین مسئله آگاهی یکی از بغرنج‌ترین مسائل فلسفی عصر ماست. نه پیشرفت‌های نظری در زمینه فیزیک کوانتومی تا کنون توانسته آگاهی را توضیح دهد، نه دوگانه انگاری و نه ماتریالیسم. سوزان بلکمور در کتاب آگاهی می نویسد آگاهی آخرین راز بزرگ علم است. تحولات هیجان انگیزی که در زمینه شناخت مغز صورت گرفته میدان وسیع این بحث را به روی زیستشناسان، عصب‌پژوهان، روانشناسان و فیلسوفان گشوده است. پاسخ به پرسش‌های نظیر این که آیا ما اراده آگاهانه داریم یا چه چیزی سبب می شود ما خود را تصور کنیم همچنان محور بحث‌ها و پژوهش‌های دانشمندان و فیلسوفان است. جهانی که تجربه می کنیم مملو است از کیفیت‌های ادراکی که برای هر کدام از ما واقعی، واضح و انکارناپذیرند. اما در عین حال مسئله بر سر این است که تمام این کیفیت‌های ادراکی فقط و فقط در ذهن خود ما می‌گذرد و ما به محتوای ذهن یکدیگر دسترسی نداریم و هرگز نخواهیم دانست که آیا رنگ آبی یا بوی قهوه برای دیگران همان است که ما درک می‌کنیم یا نه. زندگی آگاهانه ما به تعبیر ویلیام جیمز، فیلسوف و روانشناس آمریکایی، سیلان آگاهی است. سیلانی پیوسته از مناظر، صداها، بوها و حسهای لامسه و افکار و نگرانیها و لذتها و هیجانها. این تجربیات ذهنی به نوعی همه آن چیزی را می‌سازند که هویت و وجود ماست. چیزی که آگاهی نامیده می شود و با گذشت سالها از ظهور علم مدرن همچنان یکی از رازهای بزرگ علم است. انسان هنوز به صورت دقیق نمی داند که چگونه مغز مادی که بی کم و کاست از ذرات فیزیکی ساخته شده می تواند خاستگاه آگاهی و تجربیات ذهنی باشد. این همان پرسشی است که دیوید چالمرز، فیلسوف ذهن، آن را مسئله دشوار آگاهی می‌نامد. معمایی که دانشمندان، عصبشناسان و مغزپژوهان و فیلسوفان بسیاری را از مدت‌ها پیش با خود درگیر کرده است. هیچ کدام از 10 میلیارد سلول عصبی مغز ما به تنهایی کمترین تصور و ادراکی از این مسئله ندارند که ما که هستیم. نخستین مشکل در فهم آنچه در مغز می‌گذرد این است که ما با مغز درباره مغز فکر می‌کنیم. مغز یک سیستم خود ارجاع است و حتی زمانی که درباره مغز صحبت می‌کنیم اندیشه‌ای تولید می‌کنیم که خود محصول کار مغز است. پرسش اینجاست که من و درکی که هر یک از ما از خود داریم کجاست؟ می‌دانیم که این من هرچه باشد در دست یا پا یا چشم یا آنگونه که پیشینیان میپنداشتند در قلب نیست. من ما و درکی که از آن داریم هرچه هست باید در مغز باشد. لیکن مغز هیچ ستاد فرماندهی مرکزی ندارد که مانند فیلم وودی آلن محصول 1972 با نام آنچه همیشه می‌خواستید درباره سکس بدانید فرمان اعمال ما را صادر کند. مغز
اساساً نوعی سیستم پردازش موازی است و به تعبیر سوزان بلکمور هیچ جای واحدی وجود ندارد که تصمیم‌ها از آنجا صادر شوند. در واقع بخش‌های مختلف مغز هر کدام کار خود را می‌کنند و در مواقع ضروری با هم ارتباط برقرار کرده و هیچ کنترل مرکزی هم در کار نیست. ادراک، یادگیری، منطق، حافظه، تعقل، زبان و همه این توانایی‌های خارق‌العاده ما همگی در همین مغز اتفاق می‌افتد. مغزی 1.5 کیلوگرمی که در مقایسه با مغز نزدیکترین خویشاوندان ما یعنی میمون‌های بزرگ 3 برابر بزرگتر است. البته مغز انسان بزرگترین مغز موجود در بین جانداران نیست. مغز ما در مقایسه با مغز حدود 4 تا 5 کیلوگرمی فیل‌ها یا مغز حدود 9 کیلوگرمی وال‌ها چندان بزرگ نیست، اما توانایی شناختی ما زیر سر تعداد نورون‌ها در قشر مغز است و چیزی که به تعبیر سوزانا هرکولانو هوزل عصبشناس برزیلی میتوان در 2 کلمه خلاصه کرد: ما میپزیم. هیچ جاندار دیگری غذای خود را نمیپزد و چه بسا همین مبنای اصلی تفاوت مغز ما با سایر موجودات را سبب شده باشد. شهرها و معماری‌های با شکوه، جنگ‌ها و ویرانی‌ها، موسیقی، علم، فرهنگ، ادبیات و آثار هنری خارق‌العاده همه محصول کار مغز انسانند. اگرچه ماجرا به مراتب پیچیده تر از این هاست، اما در نهایت یونهای سدیم، پتاسیم و اختلاف پتانسیل الکتریکی بین 2 سمت غشای نورون‌ها در مغز انسان این همه دین و فرهنگ و آداب و رسوم و البته علم و فلسفه را ایجاد کرده است. جان سرل، فیلسوف مشهور آمریکایی، از دهه‌ها پیش تا کنون مسئله دوالیسم یا دوگانه انگاری ذهن بدن یا به عبارت دیگر آگاهی ماده را واکاوی می کند. سرل می گوید آگاهی به همان سادگی که کوه یا مولکول با دانش فیزیک قابل توضیح است تن به تبیین نمی دهد. از دید او آگاهی یک ویژگی بیولوژیک مغز انسان و سایر موجودات زنده است و چیزی است که از یک سری فرایند زیستی عصب شناختی حاصل می شود. حتی چیزی شبیه به سایر ویژگی‌های بیولوژیک مانند فتوسنتز، هضم، میتوز، گوارش، ترشح صفرا و نظیر آن. سرل نظریه خود درباره ماهیت آگاهی را طبیعتگرایی زیست شناختی می نامد و بر این باور است که حالتهای ذهنی معلول فرایندهای زیست شناختی اعصاب در مغز هستند. از نظر سرل پدیده‌های ذهنی کاملاً جزء جهان طبیعی اند و چیزی فراتر از طبیعت نیستند. او مایع بودن آب را مثال می‌زند و می‌گوید رفتار مجموعه مولکول‌های آب با ترکیب H2O است که به نوعی مایع بودن آب را تبیین می‌کند، اما هیچ کدام از مولکول‌های آب به تنهایی مایع نیستند. خلاصه سخن جان سرل این است که برای تبیین مسئله آگاهی باید روی مسئله طبیعتگرایی زیست شناختی کار کرد و نه روی دوالیسم ذهن بدن. آنچه که به نظر بدیهی می آید این است که میان آنچه در مغز اتفاق می افتد از یک سو و آنچه که آگاهانه درک می شود یک ملازمه همیشگی وجود دارد. دلیل این که می گوییم مغز خاستگاه ذهن و آگاهی است این است که ایجاد تغییرات در مغز آگاهی ما را نیز دستخوش تغییر می کند. داروهایی که بر کارکرد مغز اثر می گذارند
تجربه های ذهنی ما را نیز تغییر می دهند و به عبارت دیگر هم بر احساسات جسمانی، هم بر حالتهای ذهنی و هم بر واکنش‌های هیجانی و یا عاطفی ما تأثیر می‌گذارند. برای مثال، درک ما از درد و آسیب ناشی از تغییرات شیمیایی در محل آسیب است. یک رخداد مادی که در آن تغییرات شیمیایی از طریق نورون‌های مخصوصی به نام تارهای سی علائمی را به نخاع می‌رسانند. از نخاع به ساقه مغز، تالاموس و کورتکس بدنی حسی و کورتکس پوششی مغز. اما آیا دانستن فیزیولوژی درد بدان معناست که توانسته ایم احساس درد را تبیین کنیم و همه چیز را درباره حالت ذهنی درد بدانیم؟ نه. هر کدام از ما وجود ادراکاتی مانند فکر، درد و احساسات را چیزهایی بدیهی می‌دانیم که این چیزها برخلاف اشیای خارج از ذهن مثل صندلی‌ها، خودروها و درختان قابل مشاهده نیستند. از دید ماتریالیست‌ها جهان هستی سراسر مملو از ماده است و همه چیز را می‌توان به صورت فیزیکالیستی تبیین کرد و توضیح داد. با چنین روی کردی پدیده‌های ذهنی اساساً یا وجود ندارند یا اینکه نهایتاً قابل تقلیل به فیزیک هستند. واقعیت این است که بدن ما به هنگام پیچیدن خودرو یا سقوط آزاد تحت تأثیر همان قوانین فیزیک است که یک سنگ یا مترسک بیجان را به حرکت و شتاب و سکون وامی دارد. رخدادهای الکتریکی و شیمیایی درون مغز انسان از همان قوانین فیزیک، شیمی و ترمودینامیک و الکتریسیته تبعیت می کنند که بر پلاستیک، آهنربا و یا محلول آب و نمک نیز حاکم است. مسئله آگاهی را حتی فراتر از انسان می توان نه تنها درباره جانوران بلکه درباره گیاهان نیز بررسی کرد. می توان پرسید آیا مثلا گیاهان در فتوسنتز یا واکنش به محرک‌های محیطی از نوعی آگاهی برخوردارند؟ یا فراتر از همه اینها می توان پرسید آیا اینکه مایع دماسنج همراه با تغییرات دمای محیط بالا و پایین می رود به معنی آن است که دماسنج تغییرات محیط را اصطلاحاً می فهمد؟ آیا آب می داند که باید در دمای 100 درجه سانتیگراد به جوش بیاید؟ پرسش اصلی بر سر این است که چه چیزی در سلولهای مغز به ما احساس آگاهی می دهد؟ آگاهی ما و واکنش ما به تغییرات محیطی اساساً چه تفاوتی با واکنش دماسنج به تغییرات دمای محیط دارد؟ فراتر از اینها مغز در شناخت جهان با دشواری‌های بسیاری روبروست. به عبارت دیگر مغز ما آنطور که فکر می‌کنیم در شناخت جهان دقیق کار نمی‌کند. تصور غالب این است که ما خود و جهان اطرافمان را آنطور که واقعاً هست می‌بینیم و درک می‌کنیم. هرچند فیلسوفان واقع‌گرا بر این باورند که ما جهان بیرونی را همان گونه که هست درک می‌کنیم، اما پژوهشگران علوم شناختی و روانشناسان اینطور فکر نمی‌کنند و می‌گویند مغز انسان در تجربیات روزمره از زندگی با امکان بروز انواع خطاهای شناختی، هذیان و یا توهم مواجه است. مثلا مکانیزمی به نام توجه انتخابی باعث می شود که اطلاعات ورودی بسیاری را از دست بدهیم و حتی چیزهایی را که در گستره حواسمان هستند نیز نادیده بگیریم. پاورقی یکی از مشهورترین آزمایش‌های توجه انتخابی ماجرای گوریل نامرئی است که محققان در جریان آن دریافتند
توجه انتخابی چگونه بر نحوه درک ما از سایر عوامل محیطی تأثیر می‌گذارد. گوریل نامرئی نام کتابی است که کریستوفر چابریس و دانیل سایمونز، دو روانشناس شناختی، در سال 2010 منتشر کردند. عنوان کتاب به آزمایشی اشاره دارد که این دو پژوهشگر انجام داده بودند و نشان میداد افرادی که بر یک موضوع خاص تمرکز می‌کنند به آسانی چیزهای دیگر را حتی اگر در گستره حواسشان باشد نادیده می‌گیرند. چابریس و سایمونز برای اثبات این موضوع فیلمی 1 دقیقه‌ای تهیه کردند که در آن چند دانش آموز یک توپ بسکتبال را به صورت پی در پی به یکدیگر پاس می‌دادند. در جریان تست از بینندگان خواسته شد تعداد دفعاتی را که دانش آموزان سفید پوش توپ را به هم پاس می‌دهند بشمارند. در میانه فیلم اما فردی در لباس گوریل به آرامی وارد تصویر شده و بر سینه خود می‌کوبد و سپس از گوشه دیگر خارج می‌شود. پس از پایان این ویدئوی کوتاه از افراد خواسته می‌شود که تعداد دفعات پاسکاری توپ بین سفیدپوشان را اعلام کنند. افراد عددهای مختلف و بلکه یکسانی را بیان می‌کردند که معمولاً 1 یا 2 تا با هم اختلاف داشت. اما موضوع اصلی این آزمایش در واقع تعداد دفعات رد و بدل شدن توپ نبود. مشکل اینجا بود که در حدود نیمی از تماشاچیان در این روند ابداً متوجه ورود گوریل به وسط تصویر نشده بودند. آزمون گوریل نامرئی که در سال 1999 انجام شده نشان میداد وقتی همه حواس را معطوف به شمردن تعداد پاسهای لباس سفیدها می‌کنیم، گویی که بقیه دنیا و اطلاعات ورودی دیگر در نظر انسان تاریک و بی اهمیت می‌شوند. آزمایش‌های بعدی نشان داد حتی وقتی افراد مستقیما به گوریل نگاه می‌کنند اغلب باز هم متوجه آن نمی‌شوند، چون گوریل آن چیزی نیست که تماشاچی به دنبال آن است و انتظارش را دارد. بینندگانی که فرد با لباس گوریل را ندیدند مرتکب خطایی در ادراک شدند که روانشناسان آن را نابینایی ناشی از عدم توجه می‌دانند. ادامه. مسائل پیچیده مرتبط با اراده آزاد و ماهیت آگاهی حتی با وجود پیشرفت‌های حیرت برانگیز دهه‌های اخیر در مقایسه با سایر علوم پیشرفت کندتری داشته است. به نظر می‌رسد مسئله آگاهی همچنان در دهه‌های آینده از جمله مهمترین مباحث مورد مناقشه در فلسفه علم و فلسفه ذهن باقی بماند و چه بسا بشر هرگز به جمع‌بندی نهایی و صورتبندی نظریه‌ای قانع کننده و نهایی درباره ماهیت آگاهی دست پیدا نکند. فایل 13 از کتاب مروری بر مسائل فلسفه علم مدرن، سوزن در انبار کاه، نویسنده عرفان کسرایی، تهیه شده در مجله اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. بخش 3 از فصل 4، نظریه داروین. با وجود تحولات شگرف و پیشرفت‌های عظیم در علوم ژنتیک و زیستشناسی سلولی مولکولی و همچنین کشفیات بزرگ انسانشناسان و دیرینه شناسان قرن اخیر، به نظر می‌رسد نظریه داروین همچنان یکی از مناقشه برانگیزترین موضوعات برای بحث و جدل بین فیلسوفان علم آینده باقی بماند. شاید به این دلیل که نظریه داروین
با سایر نظریه‌های علمی مهم تاریخ همچون نظریه نیوتن، نظریه نسبیت یا نظریه الکترومغناطیس ماکسول تفاوتی بنیادین دارد. نظریه داروین به بیان ساده به این پرسش دیرین بشر پاسخ می‌دهد که ما اینجا روی زمین چه می‌کنیم و اساساً منشأ انسان از کجاست. نظریه داروین در واقع انسان را با حقیقت ژرفی در طبیعت مواجه می‌کند که تا زمان انتشار کتاب اصل انواع یا خاستگاه گونه‌های چارلز داروین در سال 1859 از دید بشر پنهان مانده بود. اینکه تنوع زیستی و تعدد حیرت‌آور گونه‌های حیات بر روی زمین در جریان انتخاب طبیعی و طی فرایندهای چند صد میلیون ساله اتفاق افتاده، کاملاً با فرض خلقت دفعی با داستان آدم و حوا، داستان کشتی نوح و سفر پیدایش که در متون دینی آمده در تضاد و تعارض بود. دین قبلا هیچ نظری درباره الکتریسیته، درباره ماهیت نور یا درباره اتم‌ها نداشت، اما نظریه داروین به موضوعاتی می پرداخت که دین پیشترها درباره آنها اظهار نظر کرده بود. از این رو نظریه داروین فراتر از دنیای علم، خواسته یا ناخواسته با اسطوره آفرینش پنجه در پنجه می انداخت. به عبارت دیگر با داستانها و روایتهایی که ادیان مختلف قبلا درباره حیات روی زمین و یا پیدایش جهان تعریف کرده بودند، از روایت اساطیری یونانی یا چینی گرفته تا روایت سومری و بابلی و حتی متون یهودی، مسیحی و اسلامی که بر اساس آنها جهان با فرمان الهی در 6 روز خلق شده و در آن انسان به عنوان اشرف مخلوقات از بهشت رانده شده و بر زمین هبوط کرده است. موجودی که از گل و خاک آفریده شده و با دمیده شدن روح خدا در او بر سایر موجودات برتری داده شده است. این روایت‌های اسطوره‌ای دست کم در چند نقطه تاریخی به شکل بنیادینی در تعارض با علم و یافته‌های علمی قرار گرفته بودند. نخستین رویارویی را شاید بتوان در نظریه خورشید مرکزی کوپرنیک در عصر رنسانس پیدا کرد. دیدگاه کوپرنیک جایگاه زمین در کائنات را از عرش به فرش کشید و نشان داد زمین هیچ موقعیت بخصوصی در جهان هستی ندارد. به بیان دیگر، نظریه کوپرنیک به وضوح در تعارض با باور دینی کلیسایی بود که زمین را مرکز جهان هستی می‌دانست. نظریه داروین اما یک گام در تکمیل نظریه کوپرنیک به پیش رفت و نشان داد نه تنها زمین جایگاه ویژه‌ای در جهان هستی ندارد، بلکه انسان نیز هیچ موقعیت به خصوصی بر روی زمین ندارد و از قضا تاج آفرینش یا اشرف مخلوقات نیست. بر اساس نظریه داروین، انسان موجودی است که با سایر موجودات نیای مشترک دارد و این سازوکار انتخاب طبیعی است که این پیچیدگی حیرت برانگیز و این نمایش باشکوه را در دنیای گیاهان و جانوران ایجاد کرده است. فهم نظریه داروین البته به سادگی ممکن نیست و حتی بسیاری ممکن است آن را با نظریه لامارک جابجا بگیرند. پاورقی: نظریه لامارک به صورت خلاصه بر مبنای ارثی بودن صفات اکتسابی بنا شده است. به عنوان مثال، نظریه لامارک دلیل دراز بودن گردن زرافه ها را کشیدن گردن آنها به سمت شاخه های درختان می داند که به تدریج به دراز شدن گردن زرافه ها منجر شده و به نسل های بعدی انتقال یافته است. ادامه:
یکی از رایج‌ترین پرسش‌هایی که از سوی افراد ناآشنا با نظریه داروین طرح می‌شود این است که اگر که انسان از نسل میمون است، پس چرا هنوز میمون وجود دارد و چرا برخی از میمون‌ها هنوز میمون ماندند و بقیه انسان شدند؟ اما واقعیت این است که چنین پرسشی از اساس اشتباه است و مانند این است که بپرسیم اگر استرالیایی ها و آمریکایی ها از نسل اروپایی ها هستند، پس چرا هنوز اروپایی وجود دارد؟ انسان امروز از نسل میمون هایی که امروز در باغ وحش ها نگهداری می شوند نیست، بلکه درست آن است که بگوییم ما با میمون ها و شامپانزه های امروزی اجداد مشترکی داریم که چندین میلیون سال پیش میزیستند. به عبارت دیگر ما با میمون ها و کپی ها نیای مشترکی داریم که حدود 7 میلیون سال پیش میزیسته، لیکن این نیای مشترک شبیه انسان یا میمون امروزی نبوده و در واقع موجودی شبیه به کپی بوده است. اگرچه این بدفهمی ها همواره در این حد ساده انگارانه نیستند. گاهی پذیرش این که این حد از پیچیدگی در سازوکار عضوی مانند چشم به صورت تصادفی شکل گرفته غیر ممکن است. البته چشم به صورت تصادفی شکل نگرفته و کلمه تصادفی در اینجا نیاز به شرح و بسط بیشتری دارد. تکامل یا فرگشت فرایندی صرفاً تصادفی نیست. از قضا آنچه که داروین صورتبندی کرده، یعنی انتخاب طبیعی، اصلاً و ابداً تصادفی نیست و فرایندی است که طی آن انباشت تدریجی تغییرات کوچک میتواند به شکلگیری یک عضو پیچیده مانند چشم منجر شود. این همان شم ناباورانه است که ویلیام پالی، الهیاتدان بریتانیایی، در تمثیل ساعت ساز به کار میبرد. پالی میگوید اگر در بیابان ساختار پیچیده‌ای چون ساعت ببینم که گوشه‌ای افتاده، نخواهم گفت که این ساعت خود به خود ایجاد شده و نخواهم گفت که این ساعت همواره اینجا بوده است، چون این ساختار پیچیده‌ای حتماً و بی تردید سازنده‌ای و ساعت سازی داشته که قطعات و اجزای آن را با هدف مشخصی در کنار هم قرار داده است. اگرچه در صورتبندی این استدلال اشتباه نمیتوان به پالی خورده گرفت، چرا که او در زمان نوشتن کتاب الهیات طبیعی از نظریه داروین اطلاعی نداشت. پاورقی: پالی از نظر تاریخی طبیعتاً نمیتوانسته از نظریه داروین اطلاع داشته باشد، چرا که نظریه داروین در حدود نیم قرن پس از درگذشت او منتشر شده است. ادامه: واقعیت این است که نظریه داروین میتواند شکلگیری گونه‌های زیستی پیچیده را با قدرت تبیینی بالایی توضیح دهد. این نظریه قادر است روند شکلگیری اعضایی مانند چشم را که به نظر میرسد برای هدف مشخصی و توسط یک ناظر و طراح هوشمند طراحی شده‌اند توضیح دهد. پاورقی: برای مطالعه بیشتر در این زمینه رجوع کنید به کتاب ساعت ساز نابینا اثر ریچارد داوکینز. ادامه: هرچند ممکن است باور این مسئله دشوار باشد، اما طبیعت برای پیشبرد انتخاب طبیعی نیازی به طراح ندارد و خود قوانین طبیعت هستند که مکانیسم انتخاب طبیعی را پیش میبرند. درست مثل گردش سیارات در مدار مشخصی به دور خورشید که غربال طبیعی و نتیجه طبیعی قوانین فیزیک است، یا قوانین کپلر و ساختار فیزیکی جهان که ایجاب می کند سیارات در مدار مشخصی به دور خورشید بگردند.
در عین حال یکی از رایج‌ترین اشتباهات مخالفان نظریه داروین این است که تصور می‌کنند نظریه داروین صرفاً یک نظر است. به عبارت دیگر آنها مفهوم نظریه در علم را با عبارت روزمره نظر جابجا گرفتند. اگر بخواهیم دقیق‌تر بگوییم، نظریه داروین نظریه‌ای است درباره یک فکت، نظریه‌ای است در تبیین یک واقعیت که در طبیعت اتفاق افتاده است. البته ممکن است روزی نظریه داروین با یک نظریه بهتر و جامع‌تر جایگزین شود، اما این موضوع اختلافی در اصل ماجرا ایجاد نمی‌کند. فرگشت یا همان تکامل فرایندی بوده و هست که واقعاً در طبیعت اتفاق افتاده و هنوز هم می افتد و خود ما بخشی از فرایند تکامل هستیم و نه در نقطه غایی آن، و انکار آن چیزی مانند انکار وجود گرانش یا جاذبه زمین است. گرانش را نیز در فیزیک میتوان در پرتو نظریه‌های مختلفی تفسیر و تبیین کرد. گرانش به مفهوم نیوتنی یک چیز است و به مفهوم نسبیتی چیزی دیگر. اما صرف نظر از اینکه گرانش با چه نظریه‌ای توضیح داده شود، در عالم بیرون از ذهن ما واقعیتی به شکل جاذبه وجود دارد. اشیا به زمین سقوط می کنند، چه ما نیوتنی به آن نگاه کنیم چه نسبیتی، یا حتی اگر آن را با یک نظریه غلط تبیین کنیم. گرانش به مفهوم نیوتنی یک چیز است و به مفهوم نسبیتی چیزی دیگر. اما صرف نظر از اینکه گرانش با چه نظریه‌ای توضیح داده شود، در عالم بیرون از ذهن ما واقعیتی به شکل جاذبه وجود دارد. اشیا به زمین سقوط می کنند، چه ما نیوتنی به آن نگاه کنیم چه نسبیتی، یا حتی اگر آن را با یک نظریه غلط تبیین کنیم. نظریه داروین قدرت تبیینی دارد، همانطور که نظریه نسبیت عام انیشتین وجود سیاه‌چاله‌ها یا خم شدن نور در جاذبه خورشید را توضیح می‌دهد. نظریه داروین مثل هر نظریه دیگر علمی نقایصی داشته و دارد. اینکه نظریه‌های علمی به مرور زمان بهتر شوند اما فقط منحصر به نظریه داروین نیست. مثلا در کیهانشناسی نیز ثابت کیهانی فرض انیشتین برای توجیه جهانی ایستا ثابت کیهانی با مشخص شدن انبساط جهان کنار گذاشته شد، ولی بعدها کیهانشناسان با کشف انبساط شتابدار جهان دوباره آن را جدی گرفتند. پاورقی. کازمولوژیکال کانستنت ثابت فیزیکی است که با لامدا در معادلات میدان انیشتین EFE ظاهر می شود. پیتر کولز کیهانشناس دانشگاه کاردیف انگلستان می گوید انیشتین دانش کافی درباره نجوم نداشت، اما راجع به حرکات میان ستارگان چیزهایی پرسیده بود. شاید به این دلیل که سوال را اشتباه پرسیده بود به این نتیجه رسید که به صورت میانگین ستارگان نه به خورشید نزدیک می شوند و نه از آن دور می شوند. انیشتین چندان متقاعد شده بود که جهان ایستاست که برای اصلاح معادلاتش به عقب بازگشت و دریافت که با تغییراتی جزئی می تواند خصوصیات اصلی آن معادلات را حفظ کند و در این حال مدل‌های کیهانشناسی در حال انبساط و انقباض را نیز تبیین کند. اصلاحی که انیشتین در نظریه خود به وجود آورد ثابت کیهانشناسی نام دارد. ثابت کیهانشناسی می‌گذارد که فضا با گذر زمان منبسط شده یا انقباض پیدا کند. انیشتین بر این اساس مدل کیهانشناسی استاتیک خود را در سال 1917 منتشر کرد.
در حالی که چند سال بعد در سال 1929 ادوین هابل با انتشار نتایج خود مبنی بر انبساط جهان نشان میداد که کیهان به هیچ عنوان ایستا و به اصطلاح استاتیک نیست و بلکه در حال انبساط است. اینک با مشخص شدن انبساط جهان دیگر ضرورتی برای ثابت کیهانی انیشتین وجود نداشت. انیشتین در سالهای پایانی عمر خود از این موضوع به عنوان بزرگترین اشتباه علمی خود یاد می‌کرد. اما در واقع اشتباه اصلی آنجا بود که او نتوانست انبساط جهان را پیش بینی کند، اگرچه تا همین اواخر اغلب کیهانشناسان از این مسئله که ثابت کیهانشناسی را در مدل‌های خود لحاظ کنند راضی نبودند، اما ثابت کیهانی عملاً هرگز از روی میز کار کیهانشناسان کنار گذاشته نشد. در مقابل به خصوص پس از سال 1998 جامعه علمی یک رنسانس جدی را در مسئله ثابت کیهانی انیشتین تجربه کرد. مسئله ابرنواختر نوع LA دانشمندان را به این نتیجه رساند که انبساط جهان خطی نیست و بلکه شتابدار است. این نظریه نوین یعنی انبساط شتابدار جهان به خوبی با ثابت کیهانی انیشتین مطابقت داشت و می توانست با مدل لامدا CDM سازگار باشد. دانشمندانی مانند ساول پرلموتر و بریان اشمیت و آدام ریس نشان دادند که آنچه که انیشتین بزرگترین اشتباه علمی دوران حیات خود خوانده بود اشتباه نبود. با یافته‌های دانشمندان مبنی بر انبساط شتابدار کیهان مشخص شد آنچه که انیشتین بزرگترین اشتباه علمی خود می‌خوانده به نوعی درست بوده است. ادامه. مثلا در کیهان شناسی نیز ثابت کیهانی فرض انیشتین برای توجیه جهانی ایستا با مشخص شدن انبساط جهان کنار گذاشته شد، ولی بعدها کیهانشناسان با کشف انبساط شتابدار جهان دوباره آن را جدی گرفتند. از این رو برای کسانی که با تاریخ علم و مفهوم نظریه‌های علمی آشنایی دارند این موضوع کاملا آشناست و برای مثال کمتر کسی از تصحیح و بازنگری در نظریه نسبیت نتیجه می‌گیرد که این نظریه رد شده است. مسئله دیگری که نباید از نظر دور داشت این است که گاهی برای روشن شدن وجوهی از یک نظریه زمان طولانی لازم است. مثلا امواج گرانشی در حدود 100 سال پس از پیشبینی نسبیت انیشتین در رصدخانه لایگو آشکارسازی شد. نظریه داروین هم از این قاعده مستثنا نیست. جنبه‌های بسیاری بود که داروین از آنها اطلاع نداشت. داروین چیزی از کار مندل در زمینه وراثت و مهمتر از آن چیزی از ژنتیک نمی‌دانست. این مسئله نقطه ضعفی برای نظریه داروین محسوب نمی‌شود. ماکسول هم که با صورتبندی معادلات الکترومغناطیسی گام بزرگی در علم برداشت، خیلی از مسائل اصلی الکترومغناطیس امروز را نمی‌دانست و به عنوان نمونه به فرض غلطی مثل وجود اتر برای انتشار امواج الکترومغناطیسی باور داشت. بنابراین اینکه یک نظریه علمی به مرور زمان تصحیح شده یا سازگارتر و بهتر و دقیقتر شود موضوعی منحصر به نظریه داروین نیست. در مقام مقایسه نظریه داروین مانند پازل نقاشی مونالیزاست که بخش‌های بسیاری از آن برای علم امروز روشن شده است. قطعات پراکنده‌ای از این پازل مثلا در پس زمینه یا قسمت‌هایی از دست یا مو ممکن است هنوز مشخص نباشد، اما یک چیز برای عقل سلیم واضح است. این نقاشی در حال تکمیل
هرچه هست نمیتواند مثلا پازل نقاشی تابلوی جیغ ادوارد مونک باشد. شواهد در تایید نظریه داروین، در اینجا یعنی قطعات پازل، به قدری زیادند که ما مطمئنیم در حال تکمیل پازل نقاشی مونالیزا هستیم و نه چیز دیگر. شاید گفته شود هیچ یک از ما مراحل تکامل یک ماهی یا توتی را به معنی رایج در علم مشاهده نکرده ایم. این پرسش جای بحث بسیار دارد، زیرا مفهوم مشاهده در علم همان گونه که در فصل دوم این کتاب بررسی کردیم عملاً هرگز تا این حد ساده نیست. ما درون خورشید را نیز مشاهده نکرده ایم و هیچ دانشمندی قطعی از درون خورشید را به آزمایشگاه نیاورده تا ساختار شیمیایی آن را آزمون کند. با این وجود آیا این بدین معناست که مثلا درون خورشید از سرب و جیوه تشکیل شده و آنچه که دانشمندان از ساختار درون خورشید به ما میگویند اشتباه است؟ خیر، روش علمی که در نظریه داروین به کار گرفته شده همان روشی است که در علوم دیگر از جمله کیهانشناسی و یا زمینشناسی از آن استفاده می‌کنیم. این پرسش که آیا نظریه داروین اثبات شده است یا نه پرسش دقیقی نیست. در واقع نظریه های علمی در عمل هیچگاه اثبات نمی شوند. ضمن آنکه مفهوم اثبات در مسائل فلسفه علم و روش علمی می تواند بسیار گمراه کننده باشد. نظریه داروین حتی برخلاف آنکه کارل پوپر آن را در آثار اولیه خود مانند کتاب فقر تاریخیگری و یا حتی در کتاب در جستجوی ناتمام ابطال ناپذیر می‌دانست، کاملا آزمون پذیر و ابطال پذیر است. پاورقی. برای نمونه نگاه کنید به مبحث تکامل آزمایشگاهی و کار ریچارد لنسکی در دانشگاه میشیگان تحت عنوان LTEE که در آن از سال 1988 تا کنون حدود 66,000 نسل باکتری بررسی شدند. پوپر داروینیسم را نه یک نظریه علمی آزمون پذیر بلکه یک برنامه پژوهشی متافیزیکی می‌دانست و انتخاب طبیعی را یک همانگویی ارزیابی می‌کرد. اما بعدها با مشخص شدن یافته‌های بیشتری درباره زیستشناسی تکاملی نظر خود را تغییر داد و اعلام کرد که موضعش درباره موقعیت منطقی و آزمونپذیری نظریه انتخاب طبیعی تغییر کرده است و از اینکه این فرصت را داشته تا دیدگاه قبلی خود را پس بگیرد خوشحال است. ادامه. به نظر می رسد نظریه داروین و پیامدهای فکری و فلسفی آن تا قرنهای آتی همچنان از مهمترین سرفصل‌های فلسفه علم شمرده شود. نکته‌ای که نباید از نظر دور داشت این است که حتی اگر روزی دانشمندان به نظریه‌ای بهتر و جامع‌تر از نظریه انتخاب طبیعی داروین دست پیدا کنند، این مسئله در حیطه علم و نظریه‌های علمی رخ خواهد داد و نه با باورهای مذهبی و پیش‌فرض‌ها و استدلال‌های الهیاتی. اگر روزی نظریه‌ای بهتر از نظریه داروین پیدا شود، اصل رخداد فرگشت یا تکامل یا دگرگونش به عنوان یک فکت سر جای خود باقی است. فرگشت واقعاً در طبیعت رخ داده است، چه با نظریه انتخاب طبیعی داروین توضیح داده شود و چه با نظریه دیگر. فایل 14 از کتاب مروری بر مسائل فلسفه علم مدرن، سوزن در انبار کاه، نویسنده عرفان کسرایی، گویش زرین، تهیه شده در مجله اینترنتی آوای بوف.
آوایبوک.com. بخش چهارم از فصل 4، از عصر آتش تا عصر اتم. بیش از 2 میلیون سال از ساخت ابزارهای سنگی می‌گذرد، اما تنها 300,000 سال است که استفاده روزمره از آتش به زندگی انسان وارد شده است. دانسته‌های ما از این 300,000 سال چندان زیاد نیست، هرچند کاوش‌های باستانشناسی مدارک و اسنادی را در اختیار ما گذاشتند که از روی آنها میتوان فهمید که اجداد ما چه ابزارالاتی اختراع کرده و چگونه آنها را به کار می‌بردند. حتی میتوان به نوعی حد زد که چه تمایلات و اندیشه‌هایی داشتند. جورج سارتن، مورخ علم، در کتاب تاریخ علم خود بر این باور است که همه چیز با تمدن شروع می شود و علم با فعالیت‌هایی برای تأمین غذا و ساخت سرپناه آغاز شده است. او می نویسد اگر بخواهیم تاریخی تقریبی برای شروع علم در دوره پیش از تاریخ در نظر بگیریم، با توجه به کاوش‌های باستانشناسان و نظر مورخان علم، این نقطه آغاز را باید چیزی در حدود 10,000 سال پیش در نظر گرفت. در واقع ابزارسازی از زمانی آغاز شده که بشر سنگ را به سنگ می‌کوبید تا با لبه تیز آن پوست شکار را کنده و برای خود سرپناه و لباس بسازد. بررسی تفکرات انسان باستانی و روش‌ها و راه حل‌هایی که اجداد انسانی ما برای غلبه و مهار طبیعت ابداع کردند چندان ساده نیست. یکی از موانع پیش روی ما برای فهم دقیق اندیشه انسان‌های باستانی نبودن خط و دست نوشته ای از آن دوره تاریخی است. جورج سارتن میگوید بیایید فرض کنیم که آن مردم می‌دانستند که چگونه آتش بیافروزند و از اصول مقدماتی کشاورزی آگاهی داشتند. قطعاً مردم آن زمان لغتی برای مکالمه و سخن گفتن با یکدیگر داشتند، ولو اینکه قابلیت نوشتن هنوز فراهم نیامده بوده است. در این مرحله و مدت‌های مدید بعد از آن، نوشتن نه امری اساسی به شمار می رفته و نه ضرورت داشته است. یکی از بزرگترین اسرار زندگی آن است که فهم لغت و زبان، حتی آنجا که مربوط به ابتدایی ترین مردم جهان است و نوشته‌ای همراه ندارد، بی اندازه پیچ در پیچ است. اجداد انسانی ما پس از کشف آتش برافروختن آتش را نیز آموختند و سعی کردند آن را به سیطره خودشان در بیاورند و هم برای گرم کردن و هم روشنایی و هم دور کردن حیوانات درنده از آن استفاده کنند. نیاز به ساخت ابزار در این دوره تاریخی فکر بشر را آرام نمی‌گذاشت. انسان کشاورز یا بیابانگرد برای پوست کندن و دریدن و بریدن و بستن و کوبیدن نیاز به ابزار داشت. هر ابزار در حقیقت یک اختراع بود و در این حال راهی برای اختراع ابزاری دیگر. هم اسکیموها و هم سرخپوست‌ها با استفاده از چوب، استخوان یا پوست حیوانات، ساقه و الیاف گیاهان تسمه، طناب و پتک درست می‌کردند. کشاورز در این دوره تاریخی باید دانه‌های خوراکی را کشف می‌کرده و با آزمون و خطا بهترین راه را برای کشت و زر پیدا می‌کرده است. در دوره یک جانشینی اهلی کردن حیوانات لازم شد و ساخت خانه برای خود و آغل برای حیوانات. انسان برای جمع کردن غذا نیاز به ظرف پیدا کرد و طبق کاوش‌های باستانی انسان‌های این دوره به ساخت کوزه پرداختند. سارتن میگوید برای پیشرفت فوت و فن کوزه‌گری
لاجرم میبایست هزاران نفر با یکدیگر همکاری کرده باشند و اینجاست که ایده اولیه ساخت اهرم برای جابجا کردن بارهای سنگین در مسافت‌های دور و دراز احتمالاً در ذهن بشر شکل گرفته است. قرقره و قلتک و چرخ و عرابه در همین دورانها و بر حسب نیاز انسان ساخته شد و تمدن مدام چهره پیچیده تری به خود گرفت. در این صفحه از کتاب تصویری از زندگی جمعی نئاندرتال ها در غار وجود دارد که متعلق به موزه کراپینا نئاندرتال کرواسی است و نویسنده در زیر این تصویر نوشته است: نئاندرتال ها در حدود 130,000 سال پیش احتمالاً به این شکل زندگی می کردند. برخی مطالعات نشان می دهند که نئاندرتال ها در غارها برای روشنایی از آتش استفاده می کردند. بررسی های سالهای اخیر بیانگر آنند که نئاندرتال ها و هوموساپینز ها برای حدود 100,000 سال با یکدیگر در جنگ بودند. ادامه کتاب. شاید در نقطه‌ای نامعلوم کوزه‌گری باهوش چرخ را برای ساخت کوزه به کار گرفت و دریافت که با کمک چرخ میتوان در زمان مساوی کوزه‌های بیشتری تولید کرد. اجداد انسانی ما برای جان به در بردن از باران و سرما و برف و آفتاب سوزان یا باید با برگ و الیاف گیاهان خود را حفظ می‌کردند یا با پوست حیوانات. روی این اصل که هر اختراعی اختراع دیگری را ممکن می‌کرد، در همین دوران است که انسان در می‌یابد با بافتن و در هم تنیدن الیاف گیاهی می‌تواند پارچه درست کند. اولین بافندگی ثبت شده در تاریخ نشان می‌دهد که بافتن پارچه ظاهراً باید نخستین بار در چین انجام شده باشد. بافندگی ابریشم صنعت ساده‌ای نیست و مستلزم پرورش کرم ابریشم و استفاده از درخت توت و خیلی مراحل دیگر بوده است. اندیشه بافت پارچه ابریشم را به خزانه‌دار امپراتور افسانه‌ای چین در حدود 2600 سال قبل از میلاد نسبت می‌دهند و از این رو بافت پارچه احتمالاً به چیزی حدود 4 تا 5,000 سال قبل باز می‌گردد. نیازهای اجتماعات انسانی به تدریج پیچیده و پیچیده تر می‌شد تا اینکه انسان از استخراج معادن و کاربرد فلز نیز آگاهی پیدا کرد. در کتاب‌های تاریخ علم مثال‌های فراوانی از ابداعات بشر باستانی ثبت شده است و نشان می‌دهد که انسان‌ها در فرهنگ‌ها و قبایل مختلف و در نقاط مختلف دنیا چگونه به صورت مستقل دست به ابداع و اختراع می‌زدند. در این صفحه از کتاب عکسی از افراد یک قبیله بومی وجود دارد که بدنشان را به رنگ قرمز درآوردند و نیزه و تیر و کمانهای خود را به سمت بالا نشانه گرفتند. در زیر این عکس نوشته شده که این عکس در سال 2008 از یکی از قبایل بومی ناشناخته در مرز بین برزیل و پرو برداشته شده است. اعضای این قبیله که هیچ تماسی با دنیای مدرن ندارند در یکی از بخش‌های دورافتاده جنگل‌های آمازون زندگی می‌کنند و آنگونه که در عکس پیداست خود را به رنگ قرمز درآوردند و نیزه‌ها و تیر و کمان‌های خود را برای دفاع از قبیله به سمت هواپیما تکان می‌دهند. ادامه کتاب. در کتاب‌های تاریخ علم مثال‌های فراوانی از ابداعات بشر باستانی ثبت شده است و نشان می‌دهد که انسان‌ها در فرهنگ‌ها و قبایل مختلف و در نقاط مختلف دنیا چگونه به صورت مستقل دست به ابداع و اختراع می‌زدند. این اختراعات الزاماً سازوکار ساده‌ای نداشتند. همه ما بومرنگ را میشناسیم. این ابزار در عین ظاهر ساده به قدری پیچیده طراحی شده
که با پرتاب آن میتواند به دست پرتاب کننده بازگردد. مثال دیگر انسانهای باستانی در آمریکای جنوبی است که با استفاده از الیاف نوعی نخل به نام TPT ابزاری درست کرده بودند که به کمک آن شیره گیاه کاساوا را گرفته، پخته و به مصرف می‌رساندند. ابداع و ساخت دیگ سه‌پایه‌ای به نام لی در چین باستان که همزمان 3 نوع غذا را روی اجاق می‌پخته چندان هم ساده نبوده است. از دید سارتن مهمترین مرحله تاریخ بشر دوره گذار از بیابانگردی به یک جانشینی است و این دوران را حتی باید از انتقال از دوره سنگ به مفرق و از مفرق به آهن نیز مهمتر دانست. این دوره مهم گذار را در واقع باید دوره انتقال از گردآوری غذا به دوره تولید غذا نام نهاد. انسان شکارچی گردآورنده در این دوره به کشاورزی روی آورد و انقلاب کشاورزی تحول بزرگی در نحوه زیست انسان ایجاد کرد. مورخان و انسانشناسان درباره انسان در این بازه زمانی چند هزار ساله تا انقلاب صنعتی بسیار نوشتند و از جهات مختلفی به آن پرداختند. آنچه مسلم است این است که انسان هزاران سال برای گرم کردن خود و پختن غذا از ماده سوختنی و آتش استفاده می‌کرد و از انقلاب صنعتی به این سو آتش را برای تولید بخار و راه‌اندازی چرخ و حرکت اهرم به کار گرفت و به کندوکاو در معدن طبیعت پرداخت. پیتر اتکینز در کتاب قانون دوم می‌نویسد سوختن ماده چه به شکل عامدانه و چه به صورت تصادفی روشی ابتدایی برای آزادسازی انرژی نهفته در سوخت هاست. بیشه‌زاری که شعله‌ور شده خارج از کنترل انسان انرژی عظیمی آزاد می کند، اما تبدیل کنترل شده گرما به کار از نظر تاریخی به انقلاب صنعتی باز می گردد. در واقع تبدیل کار به گرما برای هزاران سال در تاریخ انجام می شده، اما روند معکوس آن یعنی تبدیل گرما به کار، آن هم به شکل کنترل شده، سابقه طولانی در تاریخ تمدن بشری ندارد. اتکینز می نویسد بدون تبدیل گرما به کار ما فقط گرمتر می شدیم و نه خردمندتر. در واقع انسان برای خردمندتر شدن ذخیره انرژی در سوختها را یکی پس از دیگری از دل طبیعت بیرون کشیده و از آن نیروی محرکه استخراج کرده است. از این رو موتور بخار راهی است برای استفاده از این بی‌تقارنی طبیعتی که بر اساس قوانین ترمودینامیک در برابر تبدیل کار به گرما دست و دلباز و آسانگیر و در برابر تبدیل گرما به کار خسیس و سختگیر است. ترمودینامیک به تعبیر اتکینز در درون ماشینالات غول‌پیکر رشد کرد و در اوایل قرن 19 کارنو، ژول، ویلیام تامسون مشهور به لورد کلوین، کلازیوس و بولتزمان هر کدام از جهتی به مطالعه درباره کار و گرما پرداختند. کارنو از سمت موتور یعنی نماد جامعه صنعتی و بولتزمان نیز از سمت اتم نماد علم مدرن ترمودینامیک را پیش بردند. از دید اتکینز انقلاب صنعتی انقلابی در راستای فهم انسان از چگونگی تبدیل ارادی گرما به کار است. تمدن‌های ابتدایی آموخته بودند که با سوزاندن یک سری از مواد سوختنی می‌توانند بر اساس اراده خود گرما ایجاد کنند. این سوخت می‌توانست خیلی چیزها باشد: بیشه‌زار، چوب، زغالسنگ یا روغن‌های حیوانی و خیلی چیزهای دیگر. اما مسئله بر سر این است که انسان
از دید اتکینز در پی معدنکاری در زمان پرداخته و همه جا به دنبال انرژی به دام افتاده خورشید میگشته است. انسان انرژی تابیده شده خورشید را که در گیاهان ذخیره شده بود از چوب گرفته تا زغال سنگ مصرف کرد و در این معدنکاری در گذشته به استفاده از منابع نفتی رسید. اما گویا بازمانده های گندیده زندگی دریایی که انرژی آن نیز از خورشید استخراج شده بود برای مصرف تمدن مدرن کفایت نمی کرد و انسان در این نقطه تاریخی باز هم به معدنکاری در زمانهای دورتر ادامه داد و به خرمنی برای سوزاندن دست پیدا کرد که از اجاق ستارگان شکل گرفته بود. اتم‌های اورانیومی که امروزه بشر در نیروگاه‌های اتمی می‌سوزاند در واقع خاکسترهای ستارگانند. معدنکاری ما در گذشته برای پیدا کردن ماده سوختنی و تأمین انرژی شبیه به فردی است که در زیرزمین و انبار خانه‌اش به دنبال کنده‌های چوب برای سوزاندن در شومینه می‌گردد و از آنجایی که دیگر چیزی نمی‌یابد به سوزاندن چوب مبل‌ها، درها و تخت خواب‌های خانه روی آورده است. انسان حتی پا را از این نیز فراتر گذاشته و به تعبیر اتکینز به دنبال معدنکاری در دوران‌های به مراتب قدیمی تر از این هاست. معدنکاری در زمان بیگ بنگ و استخراج انرژی نهفته‌ای که از زمان شکلگیری جهان ذخیره شده است. از زمانی که جهان مملو بود از هیدروژن و هلیوم و اینک با گذشت میلیاردها سال انسان در پی آن است که خاکسترهای بیگ بنگ را نیز برای دستیابی به همجوشی کنترل شده هیدروژن به هلیوم استخراج کند. در این صورت معدنکاری ما نه تنها چوب و زغال سنگ، نه تنها نفت و اتم اورانیوم، بلکه هیدروژن را نیز به عنوان کهن‌ترین سوخت فسیلی شامل خواهد شد و انسان هرچه دار و ندار طبیعت بوده آتش زده و دیگر معدنی برای استخراج باقی نخواهد ماند. اتکینز می نویسد ما با بحران انرژی روبرو نیستیم، با بحران آنتروپی روبروییم. جامعه صنعتی بیش از هر زمان منابع خود را می سوزاند و بدین ترتیب از کیفیت انرژی که ذخیره می کند کاسته می شود. تمدن مدرن از تباهی ذخایر انرژی جهان تغذیه می کند. به این معنا کار ما حفظ انرژی نیست، چرا که بر اساس قانون اول ترمودینامیک انرژی جهان ثابت است و اگر ما سوختی مانند فسیل، زغالسنگ، نفت یا هسته‌ای را می‌سوزانیم در واقع از منبع انرژی نمی‌کاهیم، چرا که انرژی جهان تا ابد ثابت است. اما هر بار که یک قطعه زغالسنگ یا یک قطره نفت را آتش می‌زنیم و هر هسته‌ای که شکافته می‌شود آنتروپی جهان را افزایش می‌دهیم و از کیفیت انرژی جهان می‌کاهیم. ما اینک احتمالاً در میانه و یا پایان معدنکاری در دنیای اتم‌ها به سر می‌بریم. در دوران ما در سال 2020 میلادی نیروگاه‌های اتمی از جهاتی دیگر فناوری چندان مدرنی محسوب نمی‌شوند. از زمانی که دانشمندانی چون اوتو هان و لیز مایتنر شکاف هسته‌ای را توضیح دادند بیش از 80 سال گذشته است و اینک ادامه یا عدم استفاده از انرژی هسته‌ای به یک چالش بزرگ برای سیاستمداران و دانشمندان تبدیل شده است. توسعه راکتورهای اتمی در جهان از یک سو یکی از گزینه‌های دستیابی به اهداف معاهده اقلیمی پاریس محسوب می شود. پاورقی معاهده اقلیمی پاریس که در سال 2016 با هدفی در رابطه با کاستن انتشار گازهای گلخانه‌ای تصویب شد. ادامه
توسعه راکتورهای اتمی در جهان از یک سو یکی از گزینه‌های دستیابی به اهداف معاهده اقلیمی پاریس محسوب می‌شود و از دیگر سو دستیابی به منابع انرژی خورشیدی، بادی، زمینگرمایی با کمک فناوری‌های نوظهور تا حدی در دسترس شدند که بسیاری از کشورها از خود می‌پرسند آیا سرمایه گذاری در ساخت نیروگاه‌های هسته‌ای دیگر صرفه مالی و اساساً توجیه اقتصادی دارد؟ اگر عاملی مانند توجیه اقتصادی را کنار بگذاریم، با در نظر گرفتن هزینه‌های بالای دفع زباله‌های رادیواکتیو و یا فجایع غیرقابل پیشبینی مانند حادثه چرنوبیل در اوکراین یا فوکوشیما در ژاپن، آیا هنوز برق حاصل از نیروگاه اتمی ارزان و به صرفه و معقول است؟ کم نیستند دانشمندانی که گذار به انرژی‌های تجدیدپذیر را اجتناب ناپذیر می‌دانند، چرا که با در نظر گرفتن ملاحظات ایمنی در سالهای اخیر طراحی و ساخت نیروگاه‌های اتمی بسیار گران شده است و صرفه اقتصادی آن حتی در رقابت با انرژی بادی و خورشیدی نیز زیر سوال است. استفاده از انرژی‌های تجدیدپذیر به شدت در سراسر دنیا مورد استقبال قرار گرفته و سرمایه گذاری‌های کلان برای توسعه این بخش در حال انجام است. برخی معتقدند انرژی اتمی یک فناوری گران قیمت، خطرناک و انعطاف ناپذیر است و حوادثی چون حادثه فوکوشیما یک زنگ خطر بزرگ بوده و از آسیب پذیری ما در برابر حوادث پیشبینی نشده حکایت دارد. در ماه مارس سال 2011 امواج پیشبینی ناپذیر سهمگین سونامی نیروگاه اتمی فوکوشیما را نابود کرد و باعث ذوب هسته‌ای در 3 راکتور آن شد. این فاجعه عظیم که پس از فاجعه چرنوبیل وحشتناکترین حادثه نیروگاه‌های اتمی در جهان بود، بسیاری کشورهای پیشرفته دنیا را به بازنگری در سیاست هسته‌ای خود وادار کرد. فرانسوی‌ها و آلمانی‌ها از برنامه خود برای تعطیلی تدریجی راکتورهای هسته‌ای خبر دادند و برنامه‌های خود را برای ساخت نیروگاه‌های جدید هسته‌ای ملغا اعلام کردند. بسیاری از مطالعات نشان می‌دهد که میزان تولید انرژی خورشیدی در جهان تا سال 2050 به شدت افزایش پیدا خواهد کرد. پیشرفت تکنولوژی در دهه‌های اخیر باعث کاهش بهای تأسیسات فوتوولتائیک شده است و بهره‌وری آن را به شکل حیرت برانگیزی بالا برده است. مسئله‌ای که احتمالاً باعث رشد سرمایه گذاری در انرژی خورشیدی و فاصله گرفتن کشورهای جهان از نیروگاه‌های هسته‌ای خواهد شد. اگر فقط ضرر مالی را ملاک بگیریم، 2 فاجعه اتمی چرنوبیل و فوکوشیما در مجموع چیزی حدود 450 میلیارد دلار خسارت به بار آوردند. صرف نظر از اینکه خسارت جانی و آسیب محیط زیستی این 2 فاجعه دهشتناک جبران ناپذیر بوده است. امروزه بسیاری از تأسیسات هسته‌ای و نیروگاه‌های بتون‌ریزی شده در جهان وجود دارد. از انبارهای زباله اتمی و نظایر آن که به گفته کارشناسان بیش از 500 میلیارد دلار از ثروت جهان را دور ریخته است. آلمان که یکی از توسعه یافته ترین صنایع را در جهان دارد و اساس کشف هسته‌ای از دل اندیشه و کار دانشمندان این کشور درآمده، به دلیل سرمایه گذاری اشتباه در بخش انرژی اتمی تا به حال 150 میلیارد دلار متضرر شده است. تجهیزات کهنه و ضریب ایمنی پایین فناوری‌های روسی در صنایع هسته‌ای
احتمال وقوع فجایع هولناک نظیر چرنوبیل را بالا خواهد برد. حتی ژاپن با آن سیستم مدیریتی و فناوری پیشرفته نیز پیشبینی یک حادثه طبیعی چون زلزله 9 ریشتری و به پیامد آن وقوع سونامی و از کار افتادن سیستم خنک کننده نیروگاه فوکوشیما را نکرده بود و نتوانست از ذوب شدن 3 مخزن میله های سوخت هسته‌ای در قلب نیروگاه جلوگیری کند. اینک در سال 2020 اشتیاق دهه 1970 میلادی برای هسته‌ای شدن در جهان رو به افول است و طراحی تأسیسات 50 سال پیش با استانداردهای دنیای امروز همخوانی ندارد. جهان در این نیم قرن بسیار تغییر کرده و با ظهور فناوری‌های نوین سلطه بسیاری از فناوری‌های قدیمی به سر خواهد آمد. اینکه منابع انرژی آینده چه خواهند بود و انسان چه روش‌های دیگری برای تبدیل گرما به کار خواهد یافت، اگرچه موضوع بحث آینده پژوهان است، اما بی ارتباط با فلسفه علم نیست. کشف شکافت هسته‌ای در سال 1939 مبتنی بر نظریه‌های علمی پیش از خود بود و مفهوم اتم به عنوان کوچکترین ذره غیرقابل تقسیم ماده از زمان یونان باستان یک مسئله فلسفی به شمار می رفت. بنابراین اگر این واقعیت را در نظر بگیریم که فناوری‌های امروز از راکتورهای هسته‌ای گرفته تا پنل‌های خورشیدی بازتاب نظریه‌های علمی هستند و کار فلسفه علم هم در نهایت کلنجار رفتن با نظریه‌های علمی و روش‌های صورتبندی آنهاست، در خواهیم یافت که پرسش‌های فلسفی بسیاری هنوز بی‌پاسخ هستند. اینکه چرا طبیعت سیکل کارنو و دسترسی به کارایی 100% را غیر ممکن کرده است و چرا قانون دوم ترمودینامیک بر سر تبدیل گرما به کار محدودیت‌های غلبه ناپذیری وضع کرده و اساساً چرا این محدودیت‌ها فقط سد راه تبدیل گرما به کار می شود و نه تبدیل کار به گرما. اینکه بدانیم این بی‌تقارنی طبیعت از کجا ناشی می شود و در نظر بگیریم تمدن دنیای مدرن ما مدیون بهره‌گیری از همین بی‌تقارنی طبیعت بوده است، پرسش هایی نیستند که در یک قدمی پاسخ آنها باشیم. چه بسا فیلسوفان علم آینده برای قرنها همچنان با این پرسش ها درگیر باشند. بخش 5 از فصل 4، هوش مصنوعی و انقلاب صنعتی 4. بسیاری از فناوری‌های نوین پیامدهایی دارند که جامعه، اخلاق و حتی فلسفه و اقتصاد را نیز تحت تأثیر خود قرار می‌دهند. مثلا توسعه پروژه هوش مصنوعی اگرچه انقلابی بزرگ در حیطه علم و فناوری به شمار می‌رود، اما گستره تأثیرات آن به حوزه‌هایی نظیر اخلاق یا فلسفه نیز کشیده شده است. بسیاری می‌پرسند اگر روزی ماشین‌های هوش مصنوعی بتوانند فکر کنند یا تصمیم بگیرند چه باید کرد؟ این پرسش فلسفی به نوعی پیامد مستقیم توسعه هوش مصنوعی است. به عبارت دیگر اگر هوش مصنوعی نبود، چون این دغدغه‌ها و پرسش‌های فلسفی از این دست نیز در ذهن انسان شکل نمی‌گرفت. اگر ماشین‌ها روزی بتوانند تمام بازار کار را در دست بگیرند و جایی برای نیروی کار انسانی باقی نگذارند، بلافاصله این پرسش پیش می‌آید که در این صورت چه اتفاقی برای جامعه یا اقتصاد خواهد افتاد؟ این دغدغه‌ها به ظاهر ممکن است موضوعی علمی تخیلی به نظر برسند، اما نگاهی به تغییر سبک زیست انسان در قرن اخیر
نشان می‌دهد بسیاری از اموری که زمانی تخیل مطلق محسوب می‌شدند اینک به واقعیت پیوستند. تغییر چهره جهان با انقلاب صنعتی چهارم به تعبیر کلاس شواب اجتناب ناپذیر است. تحولی که دامنه تأثیرات آن صرفاً به دنیای فناوری محدود نخواهد ماند و چه بسا تمامی عرصه‌های زندگی انسان از اقتصاد گرفته تا فرهنگ، تاریخ، جامعه و سیاست را تحت تأثیر خود قرار دهد. انقلابی در نحوه زیست انسان که صرفاً ادامه انقلاب صنعتی سوم نیست و در عمل بسیار پیچیده تر از آن خواهد بود. از نقطه نظر تاریخی تقسیم بندی انقلاب‌های صنعتی به دوره‌های اول، دوم، سوم و چهارم اساساً بر پایه ماهیت هر انقلاب صنعتی صورت گرفته است. به عبارت ساده تر، انقلاب صنعتی اول که بر اساس نیروی بخار و مکانیکی کردن تولید و حرکت شکل گرفت و انقلاب صنعتی دوم که در آن برق و الکتریسیته پا به میدان گذاشت. در سومین انقلاب صنعتی اما مسئله قدری پیچیده تر شد. در انقلاب صنعتی سوم هم برق و الکتریسیته نقش مهمی بازی می کند و هم فناوری اطلاعات آیتی. اما آنچه که انقلاب صنعتی چهارم را از انقلاب‌های صنعتی پیشین متمایز می کند تلفیق فناوری‌های نوین در 3 سطح فیزیکی، دیجیتالی و همچنین زیست شناسی است و به عبارتی یک نوع در هم تنیدگی عجیب میان انسان، فیزیک و دنیای دیجیتال. در انقلاب صنعتی چهارم حتی درک انسان از مفهوم مالکیت یا حریم خصوصی، روابط انسانی و مسائلی از این دست نیز به شکل بنیادینی تغییر خواهد کرد و برخی بر این باورند که زندگی پس از انقلاب چهارم صنعتی بسیار ساده تر از پیش خواهد شد. هرچند دغدغه‌هایی در خصوص امکان بروز نابرابری در بازار کار و همچنین شکاف بیشتر در توزیع سود میان کار و سرمایه همچنان بر سر جای خود باقی خواهند ماند. کارخانه‌هایی را تصور کنید که در خط تولید آن دیگر کارگران به صف نایستادند، بلکه فقط ترکیبی از بازوهای هیدرولیکی و پنیوماتیکی هستند که قطعات خودرو را سرهمبندی یا رنگامیزی می کنند. بعضی پژوهشگران می گویند توسعه هوش مصنوعی در آینده نه تنها باعث می شود ربات‌ها در نوار نقاله کارخانه‌ها جانشین انسان شوند، بلکه آینده شغلی پزشکان، مهندسان و روزنامه نگاران را نیز به خطر خواهد انداخت. ربات‌ها به انجام کارهای پیچیده شتاب می‌دهند و بیش از حد تصور خواهند توانست جانشین نیروی کار انسانی شوند. از دید سرمایه گذار یک کارخانه شاید یک دوربین امنیتی و سیستم حفاظتی ساختمان به مراتب بهتر از یک نگهبان عمل کند. نگهبانی که شبها ممکن است خواب‌آلوده باشد و به مرخصی نیاز دارد. آیا به همین ترتیب هوش مصنوعی جای مشاغل را یکی پس از دیگری خواهد گرفت؟ برخی آینده پژوهان میگویند با انقلاب صنعتی عظیمی که با گسترش هوش مصنوعی به وقوع می‌پیوندد، حتی بسیاری از مشاغل آکادمیک نیز به تدریج از میان خواهند رفت و رقابتی ورای انتظار در بازار کار در خواهد گرفت. متقاضی کاری را تصور کنید که نه خسته می شود، نه می خوابد و نه مرخصی می خواهد و نه بعضی روزها عصبی و مضطرب است. چگونه ممکن است کسی در برابر چنین رقیبی برای گرفتن شغل شانس داشته باشد؟
پژوهشی در دانشگاه آکسفورد نشان می‌دهد 47% مشاغل در آمریکا در آینده با گسترش فناوری‌های نو با مخاطره مواجه شده و از دست انسان خارج خواهند شد. اینکه آیا این تحولات به سود جامعه بشری است یا آینده انسان را به خطر خواهد انداخت یا نه هنوز مشخص نیست. پژوهشگران و آینده پژوهان نظرات متفاوتی در این باره دارند. برخی از غلبه ماشین‌ها بر ما سخن می‌گویند و برخی دیگر کاملاً برعکس معتقدند توسعه پروژه هوش مصنوعی زندگی انسان را بهتر خواهد کرد. اما مسئله بیکار شدن انسان به یک معضل جدی تبدیل شده است. اگر نرم افزارها مشاغل انسان را بر عهده بگیرند، پس انسانها در زندگی چه باید بکنند و چه هدفی تعریف کنند؟ آینده اشتغال و بیمه و بازنشستگی چگونه خواهد شد؟ هنوز هیچ کس پاسخ این پرسش‌ها را نمی‌داند. ما تا به حال در جهانی که در آن سیستم‌های هوش مصنوعی عهدهدار همه چیز باشند زندگی نکرده ایم و بشر هیچ تجربه قبلی در این زمینه ندارد. با این وجود آنچه که مسلم است این است که دنیای آینده بسیار با امروز متفاوت خواهد بود و آیندگان مدرن ترین شهرهای امروز را احتمالاً همانطور خواهند دید که ما امروز در عکس خیابانها، درشکه‌ها و شهرهای قرون 17 و 18 میلادی را می‌بینیم. در چنین جهانی چه بسا حتی عمر انسان‌ها نیز به کمک روش‌های کنترل بیولوژیک، هوش مصنوعی و نانوتکنولوژی و تکنولوژی‌هایی که امروز درباره آنها چیزی نمی‌دانیم به مراتب بیش از امروز باشد. پزشکی مدرن در قرن اخیر درهای جدیدی به روی افزایش میانگین طول عمر انسان گشوده است. واقعیت این است که طول عمر متوسط انسان در سال 1900 تنها 50 سال بود و امروزه به حدود 80 سال رسیده است. با این وجود رویای انسان روی زمین عمری به مراتب بیش از این هاست. دیدگاه‌ها در زمینه ممکن یا ناممکن بودن عمر متوسط طولانی مختلف است. یک مطالعه در سال 2016 که توسط پژوهشگران دپارتمان ژنتیک دانشکده پزشکی آلبرت انیشتین در نیویورک منتشر کردند نشان می‌داد که زندگی جاودانه ناممکن است و اساساً حداکثر عمر احتمالی انسان چیزی حدود 115 تا 120 سال است. این پژوهش نشان می‌داد اگرچه میانگین طول عمر در حال افزایش است، اما حداکثر عمر نسبتاً ثابت باقی مانده و از میزان 115 سال در دهه 1990 تا امروز تقریباً تغییری نکرده است. در این حال دانشمندان دست از تلاش برای افزایش طول عمر بشر بر نداشتند و برای مثال پژوهشگران پروژه کالیکو که کمپانی گوگل در سال 2013 راه اندازی کرده همچنان در پی یافتن راهی هستند که با استفاده از روش‌های کنترل بیولوژیک عمر انسان را تا 150 سال افزایش دهند. در کنار اینها دانشمندان حتی به ایده بارگذاری آگاهی و ذهن انسان روی کامپیوتر نیز فکر می کنند. این ایده یعنی انتقال اطلاعات مغز به ماشین و نامیرا کردن آگاهی انسان در سالهای اخیر به یک نظریه جدی تبدیل شده و بسیاری از مؤسسات تحقیقاتی در سراسر دنیا را به خود مشغول کرده است. ایده‌ای که در حال حاضر رویایی به نظر می رسد اما چه بسا روزی به واقعیت تبدیل شود. آپلود کردن ذهن، کپی کردن ذهن یا انتقال محتوای ذهن روی ماشین
رویایی است که دانشمندان برای نامیرا کردن انسان در سر می‌پرورانند. در این حال برخی از پژوهشگران بر این باورند که شبیه سازی عملکرد ذهن انسان در عمل بسیار پیچیده تر از این هاست. شبیه سازی مغز انسان با 10 میلیارد سلول عصبی که به وسیله سیناپس ها با یکدیگر ارتباط برقرار می کنند در حال حاضر فراتر از سطح تکنولوژی و توان محاسباتی موجود است. مدل سازی مکانیزم یادگیری و تفکر در چنین شبکه پیچیده‌ای حتی به لحاظ نظری هم از شدت پیچیدگی ناممکن به نظر می رسد. دنیایی که در آن ذهن و آگاهی انسان روی یک بدن رباتیک بارگذاری شود دست کم برای علم امروز غیر قابل تصور است. این واقعیت تلخی است، اما دلیل مرگ و بیماری و پیری در انسان این است که بدن انسان بی نهایت در برابر عوامل محیطی آسیب پذیر است و یک ضربه یا برش ممکن است کارایی و حیات ما را با خطر مواجه کند. اما اگر این امکان وجود داشت که ذهن و آگاهی خود را روی یک ربات بارگذاری کنیم، به جای بازوها و ماهیچه‌ها و استخوان‌هایی که شکننده‌اند و به مرور زمان به تحلیل می‌روند، می‌توانستیم با اراده آزاد و با احساس آگاهی از وجودمان سیلندر و پیستون‌های پنوماتیکی را حرکت دهیم. اینکه یک آگاهی بارگذاری شده بر روی بدنی که نه خسته می شود، نه به خواب نیاز دارد و نه به این سادگی ها در برابر سرما، حرارت و ضربه آسیب می بیند چگونه خواهد بود چندان روشن نیست. شاید در چنین دنیایی جنگ ها به جای اختلاف مرزی بر سر آب و خاک بر سر تصاحب و مالکیت پیکسل ها و فضای ذخیره اطلاعات باشد و دنیای امروز ما در مقایسه با آن یک دنیای ابتدایی و چیزی شبیه به عصر غارنشینی به نظر برسد. مسئله بر سر این است که برخی از دانشمندان نظر مثبتی به پیشرفت‌های مرتبط با پروژه هوش مصنوعی ندارند. استیون هاوکینگ تلاش‌هایی را که برای آفرینش هوش مصنوعی صورت می‌گیرد تهدیدی برای وجود بشر دانسته بود و گفته بود توسعه کامل تکنولوژی هوش مصنوعی می‌تواند پایان نسل بشر باشد. فایل 15 از کتاب مروری بر مسائل فلسفه علم مدرن، سوزن در انبار کاه، نویسنده عرفان کسرایی، گویش زرین، تهیه شده در مجله اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. بخش 6 از فصل 4، کیهان شناسی آینده. تا همین اوایل قرن 20 میلادی دیدگاه‌های مبتنی بر نظریه نیوتن بر تمام جنبه‌های فکری بشر حاکم بود. حرکات منظم سیارات از نگاه مذهبی نیوتن در کتاب اصول ریاضی فلسفه طبیعی پرینسیپیا به همان شکل منظم و دقیق و حساب شده‌ای بود که از یک خالق متعال انتظار می‌رفت. همزمان با شروع انقلاب صنعتی و پیچیده تر شدن ماشین‌ها و عملکرد چرخ‌دنده‌ها و اهرم‌ها، این دیدگاه به دیدگاه غالب تبدیل شده بود که جهان هستی مانند یک ماشین عظیم کار می‌کند. مدل ماشینی از جهان هستی اما در همین دوران به خصوص با ظهور ترمودینامیک با یک مشکل بزرگ مواجه شد. بر اساس قوانین ترمودینامیک هیچ ماشینی نمیتوانست بی نقص کار کند و تمام جهان هستی
برخلاف انتظار قبلی و برخلاف استدلال نیوتن مبنی بر نظم و دقت در طراحی یک خالق به سمت بی‌نظمی می‌رفت. درک جدید انسان از کیهانشناسی در چنین دورانی شروع شد و با بازنویسی قوانین طبیعت به خصوص پس از صورتبندی نظریه نسبیت در اوایل قرن 20 دانشمندان از زبان و فرمالیسم ریاضی و نظرات فیزیک نسبیتی برای توصیف کیهان استفاده کردند. الکساندر فریدمان، لومتر و ویلم دوسته از نظر تاریخی نخستین کسانی هستند که کیهان شناسی نسبیتی را پایه‌ریزی کردند و از این رو آلبرت اینشتین را میتوان پایه‌گذار کیهان شناسی جدید دانست. او پس از ارائه نظریه نسبیت عام مدل‌های ریاضی سازگاری را برای کیهان صورتبندی کرد، لیکن تقریباً در همان اوایل با یک مشکل بزرگ مواجه شد، مشکلی که از قضا نتیجه غیرقابل اجتناب نظریه نسبیت بود. داستان از این قرار است که در کیهان شناسی دو فرض وجود دارد به نام همگنی و همسانگردی، یعنی دو فرضی که در کنار هم در اصطلاح اصل کیهان شناختی یا اصل کیهان شناسی خوانده می شوند. پاورقی: دو فرض همگنی و همسانگردی با یکدیگر مرتبطند اما یکی نیستند و دو چیز متفاوتند. به عبارت دیگر همسانگردی الزاماً شامل همگنی نیست. ادامه: اصل همگنی میگوید همه چیز در فضا به شکل یک نواخت پخش و توزیع شده و اصل همسانگردی کیهان هم به این معناست که کیهان در همه جهات به شکل مشابهی دیده می شود. در حل هر معادله اینشتین که در برگیرنده اصل کیهان شناسی بود، فضا زمان متحرک و دینامیکی لازم می شد. به عبارت دیگر بر اساس این معادلات ساخت مدلی از کیهان که اصطلاحاً پایا یعنی استاتیک باشد و با زمان تغییر نکند اساساً ممکن نبود. نظریه اینشتین مستلزم وجود کیهانی بود که یا در حال انبساط باشد و یا در حال انقباض. به عبارت دیگر این نظریه کیهان شناسی هیچ صحبتی درباره اینکه کدام یک از این دو حالت اتفاق می‌افتد نمی‌کرد. در این حال همگن و همسانگرد بودن جهان ایجاب می‌کند که زمین جایگاه ویژه‌ای در کیهان نداشته باشد و تمام کیهان در مقیاس خیلی بزرگ یک نواخت باشد. برای دورانی طولانی از تاریخ تمدن بشر باور غالب بر این بود که زمین موقعیتی خاص در کیهان دارد و انسان خود را مرکز عالم تصور می‌کرد. در آغاز قرن 20 تقریباً هیچ روش مشخصی وجود نداشت که بتوان دریافت که اجزای کیهان به چه شکل توزیع و پخش شدند. بسیاری از کیهانشناسان تصور می‌کردند که کهکشان راه شیری صرفاً یک جزیره کیهانی است. برخی نیز بر این باور بودند که راه شیری تنها یکی از اجرام کیهان است که به صورت یک نواخت در فضا پخش و توزیع شده است. اینشتین بیشتر به پذیرش حالت دوم تمایل داشت، چرا که در این صورت این امکان میسر میشد که بتوان راه شیری و سایر کهکشانها را اجزای ریزی از کیهان در نظر گرفت که به شکل یک نواخت توزیع شدند. نکته مهم تاریخ علمی این است که اینشتین در ترجیح این که کیهان یک نواخت است دلایل فلسفی خاص خود را داشت که از اصل ماخ منتج می شد. مسئله بر سر این بود که اگر کیهان در همه جهات و در همه جا به صورت یکسان توزیع شده باشد، در این صورت اینشتین قادر بود نظریه کیهان شناسی خود را
با انتخاب یک چارچوب مرجع خاص پیریزی کند. از این رو تصمیم گرفت که به منظور ساده شدن تبیین رفتار کیهان آن را همگن و همچنین همسانگرد فرض کند. زمانی که انیشتین در سال 1915 نسبیت عام را منتشر کرد، بنا داشت از چارچوب این نظریه انقلابی در مقیاسی به مراتب بزرگتر از حد انتظار و به عبارتی برای توصیف رفتار کل کیهان استفاده کند. اگرچه که او به دلیل نداشتن اطلاعات کافی در زمینه کیهان شناسی از پیگیری این هدف باز ماند. پیتر کولز در کتاب مقدمه‌ای کوتاه بر کیهان شناسی می نویسد دانش انیشتین درباره نجوم و کیهان شناسی چندان زیاد نبود و او برای ادامه کار خود، یعنی برای توصیف کیهان بر اساس نظریه نسبیت، لازم بود پاسخ بسیاری از پرسش‌های اساسی را پیدا کند. پاورقی: مطالعه این کتاب پیتر کولز بی تردید برای خواننده‌ای که به مباحث طرح شده در این بخش علاقه‌مند است سودمند خواهد بود. ادامه: نظریه نسبیت عام چارچوب مفهومی بی‌نهایت زیبایی دارد. با یک سری آزمایش و تصاویر ساده ذهنی میتوان آن را به صورت کلی تبیین کرد. اما این نظریه به نوعی حاوی پیچیده ترین ریاضیاتی است که تاکنون بشر برای توصیف طبیعت به کار گرفته است. لااقل در مقایسه با نظریه نیوتن که همه چیز حول معادله F مساوی است با M در A میچرخد، نظریه انیشتین هیچگاه کمتر از 10 معادله نیست که همه آنها باید به طور همزمان حل شوند. هر معادله نیز به تنهایی به مراتب از معادلات نیوتن دشوارتر است. میدان گرانشی حاصل از یک جسم بر این اساس خود فرمی از انرژی است. این مسائل غیر خطی به تعبیر کولز مسائلی هستند که اغلب به راه حل‌های پیچیده غیر قابل حل ریاضی می انجامند. آلبرت انیشتین می دانست که بدون در نظر گرفتن تقارن و یک نواختی جهان قادر به حل این معادلات نیست. در سال 1929 6 سال پس از آنکه هابل نشان داده بود که کهکشان آندرومدا جایی بیرون از کهکشان راه شیری واقع شده، انتشار یافته‌های او مبنی بر اینکه کیهان در حال انبساط است و به هیچ عنوان ایستا و به اصطلاح استاتیک نیست، سراسر کیهان شناسی را از اساس دگرگون کرد. کیهان شناسی از زمان انیشتین تا امروز تحولات شگرفی را تجربه کرده است. پاورقی: از نظر تاریخی اولین رصد ثبت شده از آندرومدا توسط منجم ایرانی عبدالرحمن صوفی رازی در سال 964 میلادی صورت گرفته است و می‌دانیم که عبدالرحمن صوفی شیء مشاهده شده را ابر کوچک نامیده است. اینکه جزئیات آندرومدا با چشم غیر مسلح قابل مشاهده نیست و به خصوص قرنها پیش که با تلسکوپ‌های ضعیف اطلاعات زیادی از ماهیت آن به دست نمی آمد، باعث شده بود هیچ کس نداند که آندرومدا واقعاً چیست. تا قرن 20 میلادی گمان زنی‌های فراوانی در این باره وجود داشت، اما تفکر غالب این بود که تمام جهان هستی از کهکشان راه شیری تشکیل شده و آندرومدا نیز چیزی جز یک سحابی درون کهکشان راه شیری نیست. زمانی که مسیه اخترشناس فرانسوی در اواخر قرن 18 میلادی بیش از 100 شیء سحابی را کاتالوگ کرد، تصورش را هم نمی کرد که بعضی از آنها مجموعه‌ای از ستارگان کاملا جدا از مجموعه ستارگان راه شیری باشند. بشر تا اوایل قرن 19
بیش از 5000 صحابی را می شناخت که عمده آنها حاصل کار سر ویلهلم هرشل و پسرش جان هرشل بود. جان هرشل در سال 1864 کاتالوگی را با عنوان کاتالوگ عمومی صحابی ها و خوشه ها منتشر کرد. در سال 1908 تقریباً 15000 صحابی در کتابی با عنوان کاتالوگ عمومی جدید فهرست شده بود. کلمه صحابی در آن زمان به هر شیء آسمانی نسبت داده میشد که تصویر آنها در تلسکوپ‌های آن روزگار واضح نبود و مه‌آلود دیده میشد. البته سر ویلیام هرشل حد زده بود که برخی از این صحابی‌ها در واقع مجموعه ستارگانی جدا از مجموعه ستارگان ما هستند، اما برای نظر خود شواهد کافی در اختیار نداشت و به همین سبب چندان پیگیر این دیدگاه نشد. با نصب تلسکوپ 2.5 متری بر قله ماونت ویلسون در سال 1917 و با بهره‌گیری از تکنیک‌های عکاسی آن دوران، تفکیک ستارگان جداگانه در کهکشان‌های نزدیک ممکن شد. در ادامه تعدادی نواختر در این کهکشان‌ها کشف شد و استدلال این بود که اگر این نواخترها به همان روشنی نواخترهایی باشند که در کهکشان ما پیدا شدند و در این حال بسیار کم نور به نظر می رسند، بنابراین بایستی در فواصل بسیار دور واقع شده باشند. این مسئله تا سال 1923 در حاله ای از ابهام باقی ماند تا اینکه ادوین هابل که در رصدخانه ماونت ویلسون کالیفرنیا کار میکرد، متغیرهای قیفاووسی را در چند کهکشان نزدیک کشف کرد. در نهایت مشخص شد که صحابی‌ها باید اشیایی خارج از کهکشان راه شیری باشند. در همین کشاکش بود که اخترشناسان دریافتند که کهکشان‌ها شکل‌های بسیار گوناگونی دارند و برخی کروی هستند، برخی بیضوی و پهن و برخی مارپیچ و بازودار. به هر روی همه این مناقشات در سال 1923 با پژوهش‌های ادوین هابل پایان یافت و او بود که نشان داد آندرومدا یک شیء داخل کهکشان راه شیری نیست و خود کهکشان دیگری است که در دوردست‌ها واقع شده است. فاصله آندرومدا امروزه تقریباً دقیق مشخص است و می‌دانیم که این کهکشان 2.5 میلیون سال نوری از ما دور است. این فاصله با در نظر گرفتن قطر کهکشان ما یعنی راه شیری که بالغ است بر 120,000 سال نوری در مقیاس نجومی فاصله زیادی است. آندرومدا به وضوح از راه شیری بزرگتر است و با قطر 200,000 سال نوری جرم بیشتری هم دارد. اگر بخواهیم یک مقایسه کلی بین دو کهکشان داشته باشیم، بد نیست بدانیم که سیاهچاله مرکز آندرومدا چیزی در حدود 40 میلیون برابر جرم خورشید جرم دارد، در حالی که جرم سیاهچاله مرکز کهکشان راه شیری تقریباً 4 میلیون برابر جرم خورشید است. با این وجود تا جایی که به شکل ظاهری مربوط می شود، هم کهکشان راه شیری و هم آندرومدا کهکشان‌های مارپیچی هستند. هرچند که آندرومدا بسیار از ما دور است، اما با کمک تلسکوپ‌های امروزی و مشاهده آن اطلاعات بی نهایت ارزشمندی به دست آمده است. مثلا اینکه ستاره شناسان میگویند حلقه غباری که در ناحیه داخلی آندرومدا قابل مشاهده است احتمالاً به واسطه برخورد کهکشان کوتوله M32 ایجاد شده است که حدود 200 میلیون سال پیش با آن برخورد کرده است. البته کلمه برخورد در اینجا اصلا مناسب نیست و شاید بتوان گفت کلمه اشتباهی هم هست.
کهکشان‌ها به قدری عظیمند و فاصله میان ستارگان آنها به قدری زیاد است که احتمال برخورد دو ستاره وقتی مثلا دو منظومه ستاره‌ای به یکدیگر میرسند بسیار بسیار کم است. البته نیروی گرانش بین دو کهکشان همان جاذبه‌ای است که آنها را به سوی یکدیگر می‌کشاند و کهکشان بزرگتر به نوعی کهکشان کوچکتر را می‌بلعد. همین حالا که در حال مطالعه این متن هستید، آندرومدا با سرعت صدها هزار کیلومتر در ساعت به سمت کهکشان راه شیری در حرکت است و در حدود 3 تا 4 میلیارد سال دیگر دو کهکشان به یکدیگر خواهند رسید. هرچند که راه شیری از آندرومدا کوچکتر است، اما همین کافی است تا گرانش آن بتواند بر آندرومدا اثر بگذارد. این دو کهکشان پس از برخورد از هم جدا می شوند و در نهایت با ادغام در یکدیگر کهکشان بزرگتری را تشکیل می دهند. اگرچه در آن زمان دیگر انسانی وجود نخواهد داشت، اما کنجکاوی انسان پایانی ندارد و انسان حتی از حالا برای کهکشان جدیدی که قرار است میلیاردها سال آینده شکل بگیرد اسم هم انتخاب کرده و نام میلکومدا را ساخته است. ادامه کتاب. آلبرت انیشتین می‌دانست که بدون در نظر گرفتن تقارن و یک نواختی جهان قادر به حل این معادلات نیست. در سال 1929 6 سال پس از آن که هابل نشان داده بود که کهکشان آندرومدا جایی بیرون از کهکشان راه شیری واقع شده، انتشار یافته‌های او مبنی بر اینکه کیهان در حال انبساط است و به هیچ عنوان ایستا و به اصطلاح استاتیک نیست، سراسر کیهان شناسی را از اساس دگرگون کرد. کیهان شناسی از زمان انیشتین تا امروز تحولات شگرفی را تجربه کرده است. امروزه کیهان شناسان مدل متریک فریدمان لومتر رابرتسون واکر را برای حل معادلات میدان انیشتین در اختیار دارند و به کمک آن انبساط کیهان را تبیین می کنند. کیهان شناسان امروز اطلاعات بسیاری درباره شکلگیری کیهان در فاز ابتدایی آن دارند و به کمک روش‌های ریاضی نه تنها گذشته کیهان بلکه فرجام کیهان را نیز مدل سازی می کنند. پاورقی: از نظر تاریخی نخستین بررسی فرجام کیهان باز می گردد به کار مارتین جی ریس با عنوان The Collapse of the Universe که در سال 1969 منتشر شد. کیهانشناسان به همان شدت که به درک چگونگی پیدایش جهان و رمزگشایی از بیگ بنگ علاقه‌مندند، درباره پایان کیهان نیز به نتایج جالبی رسیدند. آنها از سناریوهای هولناک احتمالی و عجیبی چون مه‌گسست و مهرم برای پایان کیهان صحبت می کنند. با این وجود رازهای بیشماری باقی است و هنوز بسیاری از مفاهیم کلیدی و تعیین کننده برای کیهانشناسان روشن نیست. کیهانشناسی و فلسفه پشت استدلالها و یافته‌ها و نظریه‌های علمی آن بی تردید برای قرنها و هزارها ذهن بشر را به خود مشغول خواهد کرد و هر میزان هم که تکنولوژی‌های آینده برای مشاهده و جمع‌آوری داده‌ها از کیهان پیشرفت کنند، باز هم مسائلی باقی خواهد ماند که شاید هیچ تمدن انسانی و پسا انسانی قادر به رمزگشایی از آن نباشد. کیهان چه مرز داشته باشد چه بی انتها باشد، در هر صورت ذهن انسان از درک هر دو حالت عاجز خواهد ماند، مگر آنکه یافته‌ها و نظریه‌های علمی آینده کیهانشناسی جنبه‌هایی از کیهان را بیابند
که امروز ما از آنها اطلاع نداریم و چه بسا اگر می‌دانستیم خود را در فهم شکل کیهان و ابعاد آن تا بدین پایه عاجز نمی‌یافتیم. امروزه کیهان شناسان نه تنها در پی کشف رمز و راز کیهان و چگونگی پیدایش جهانند، بلکه با یک پرسش بنیادینی مواجه‌اند که در حیطه اخترزیست شناسی قرار دارد. آیا در بین صدها میلیارد کهکشان و ساختارهای عظیم کیهانی جایی اثری از حیات پیدا خواهد شد؟ آیا ما تنها موجوداتی هستیم که تصادفاً گوشه‌ای در این کیهان پهناور ظاهر شده ایم و به این مرحله رسیده ایم که چنین سوالاتی را بپرسیم؟ آرتور سی کلارک، نویسنده بریتانیایی داستان‌های علمی تخیلی، جایی گفته بود دو حالت وجود دارد: یا ما در این گیتی تنهاییم یا تنها نیستیم. هر دو به یک اندازه ترسناک است. هاوکینگ بر این باور بود که در عالمی با بیش از 100 میلیارد کهکشان که در هر یک از آنها صدها میلیون ستاره وجود دارد، بعید است زمین تنها جایی باشد که در آن موجودات زنده پدیدار شده باشند. با این وجود انسان تا کنون هیچ پیامی که دال بر وجود موجودات هوشمند فرازمینی باشد دریافت نکرده است. کیهانشناسان می‌دانند که اگر حیات هوشمند فرازمینی وجود داشته باشد، لااقل این نزدیکی‌ها و در منظومه شمسی خبری از آن نیست و ما احتمالاً در محله متروکه و بدون همسایه در فضا زندگی می‌کنیم. این بدان معنا نیست که جایی در مریخ یا سیارات دیگر نشانه‌هایی از حیات پیدا نخواهد شد، اما مقصود ما در اینجا از حیات فرازمینی موجودات هوشمند و تمدن‌های فرازمینی است و نه به عنوان مثال حیات باکتریایی. بشر از حدود 70 سال پیش به این سو به شکلی غیر عامدانه در حال ارسال سیگنال‌های رادیویی و تلویزیونی به فضا بوده است. به عبارت دیگر، کره‌ای پر از سیگنال‌های رادیویی و تصاویر تلویزیونی با شعاع بیش از 70 سال نوری زمین را احاطه کرده و همچنان با آهنگ 1 سال نوری در حال رشد است. تا حدود 30 سال آینده این کره هر جامعه احتمالی از موجودات هوشمند فرازمینی در فاصله 100 سال نوری از زمین را پوشش خواهد داد. تمدن‌های فرازمینی اگر وجود داشته باشند، خواهند توانست به آثار گفتاری و تصویری و صوتی ما دسترسی پیدا کرده و زندگی روزمره ما را بررسی کنند. البته سیگنال‌های رادیویی و تلویزیونی تنها پیام‌هایی نیستند که از ما به دست تمدن‌های احتمالی هوشمند در کیهان میرسند. فضاپیماهای پایونیر 10 و 11 که منظومه شمسی را ترک کردند، الواحی به همراه دارند که بر آنها طرحی از مرد و زن، از اتم هیدروژن و همچنین از موقعیت زمین و خورشید نقش بسته است. اگر یک موجود هوشمند فرازمینی به صورت اتفاقی این الواح را در نقطه‌ای دور در فضا پیدا کند، یک نمودار تصویری خواهد یافت که نشان می‌دهد ما در کجای عالم هستیم. پاورقی. مأموریت‌های پایونیر تنها سازه‌های دست بشر نیستند که به فضاهای دوردست فرستاده شده و پیام انسان برای تمدن‌های بیگانه فضایی را به همراه خود دارند. هر دو فضاپیمای وویجر لوحی را حمل می‌کنند که در آن هم نشانی جایگاه زمین در منظومه شمسی و کهکشان راه شیری را می‌توان یافت و هم صدای رعد و برق و یا صدای برخورد امواج به ساحل و هم گزیده‌ای از موسیقی ملل
و پیام‌هایی با محتوای درود و تهنیت به بیگانگان فضایی. ادامه: انسان تا کنون پیام‌های بسیاری به دوردست‌های کیهان ارسال کرده است. وقتی از دوردست‌ها صحبت می‌کنیم، مقصودمان واقعاً جایی در دوردست هاست، به حدی دور که مدت زمان لازم برای رسیدن پیام به آنجا از تمام تاریخ تمدن انسان بر روی زمین طولانی تر است. برای مثال پیام آرسیبو که در 16 نوامبر 1974 و به صورت سیگنال های رادیویی از رصدخانه آرسیبو به فضا ارسال شد، پیامی با محتوای پیچیده بود که توسط دو اخترفیزیکدان مشهور یعنی فرانک دریک و کارل سیگن نوشته شد. مقصد این پیام نیز جایی در خوشه ستاره‌ای کروی مسیر 13 M13 واقع در صورت فلکی هرکول تعیین شده بود که چیزی در حدود 25,000 سال نوری از زمین فاصله دارد. خوشه‌ای با بیش از 300,000 ستاره که به باور بسیاری از ستاره شناسان چه بسا بخت وجود حیات در آن نیز وجود داشته باشد. اگر تمدن‌های فرازمینی هوشمند این پیام را دریافت و رمزگشایی کنند، اطلاعات بسیاری درباره زندگی ما بر روی زمین به دست خواهند آورد. از عدد اتمی عناصر تشکیل دهنده DNA گرفته تا جمعیت زمین و از همه مهمتر آدرس زمین در کیهان. مسئله‌ای که نگرانی برخی از دانشمندان را نیز برانگیخته است. بسیاری نگرانند که شاید پیام ارسالی ما نجوایی باشد که شیر خفته را بیدار کند و از کجا معلوم که یک تمدن فرازمینی ویرانگر برای غارت و نابودی حیات روی زمین به سراغ ما نیاید. مارتین رایل و تعداد دیگری از ستاره شناسان این نگرانی را به سطح اتحادیه بین المللی اخترشناسی کشانده و خواستند که ارسال پیام‌هایی از این دست متوقف شوند. هاوکینگ جایی گفته بود اگر موجودات فضایی به دیدار ما بیایند، به نظر من پیامد آن مانند کشف قاره آمریکا توسط کریستوف کلمب خواهد بود. می‌دانید که نتیجه این سفر برای بومیان آمریکا چندان مطلوب نبود. با این وجود برخی دیگر از دانشمندان چون این نگرانی هایی را موجه نمی دانند و بر این باورند که فاصله مسیر 13 تا زمین به قدری زیاد است که حتی به فرض وجود تمدن‌های نابودگر و بیرحم باز هم خطری زمین را تهدید نخواهد کرد. فایل 16 فایل آخر از کتاب مروری بر مسائل فلسفه علم مدرن، سوزن در انبار کاه، نویسنده عرفان کسرایی، گویش زرین، تهیه شده در مجله اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. بخش 7 از فصل 4. نظریه همه چیز. تلاش برای ارائه یک نظریه کامل در علوم طبیعی سابقه‌ای به مراتب طولانی تر از تحولات فیزیک قرن 20 دارد. بطلمیوس در قرن دوم پس از میلاد در اثر مشهور خود المجستی در پی یافتن نظریه کاملی بود که حرکات سیارات را توصیف کند و یا حتی کوپرنیک در قرن 16 نیز قصد داشت نظریه‌ای جهانی ارائه کند که حرکت همه اجرام را به شکلی یکپارچه توضیح دهد. نیوتن در کتاب اصول ریاضی فلسفه طبیعی می نویسد در سال 1666 تفکر درباره گرانش را شروع کردم و آن را تا مدار ماه گسترش دادم.
آنچه نیوتن میگوید به عبارتی بیانگر تلاش او برای تلفیق مکانیک سماوی و مکانیک زمینی است. همان گونه که ماکسول در حدود سالهای 1860 رابطه بین الکترومغناطیس و نور را توضیح داد و دو نیروی الکتریسیته و مغناطیس را یکپارچه کرد، آلبرت انیشتین نیز بر این باور بود که نظریه نسبیت باید با نظریه الکترومغناطیس ماکسول سازگار باشد. مثال دیگر در تاریخ علم جدید تلاش فیزیکدانان در اوایل قرن 20 برای تلفیق نظریه ماکسول، نسبیت و فیزیک کوانتومی تا زمان ریچارد فایمن است و یا حتی تلاش برای ارائه نظریه کامل کوانتومی از الکترومغناطیس توسط فیزیکدان مشهور دیراک و آنچه که الکترودینامیک کوانتومی خوانده می شود. مسئله تلفیق، یک پارچه سازی و ادغام دو نظریه مهم فیزیک قرن 20 یعنی دو نظریه کوانتوم و نسبیت نیز از این دایره بیرون نیست. موضوعی که با گذشت بیش از یک قرن همچنان یکی از موضوعات مورد بحث در فلسفه علم به شمار می رود. مشهور است که فیزیکدان مشهور لورد کلوین در سال 1900 گفته بود هیچ چیز تازه‌ای برای کشف در فیزیک باقی نمانده است. در قرن 19 3 نظریه غالب در دنیای فیزیک وجود داشت و کلوین تنها کسی نبود که چنین می‌اندیشید. در قرن 19 میلادی واقعاً به نظر می‌رسید که چیز تازه‌ای برای کشف و نظرپردازی در فیزیک باقی نمانده و تفکر رایج این بود که پرونده فیزیک در حال بسته شدن است و بشر به فهم کاملی از طبیعت دست یافته است. در این دوران 3 نظریه غالب بر سراسر فیزیک سایه افکنده بود: مکانیک، الکترودینامیک و ترمودینامیک. از نظر تاریخی این تلاش برای تلفیق مکانیک و الکترودینامیک بود که به ظهور نظریه نسبیت خاص انجامید. همان نظریه‌ای که آلبرت انیشتین در سال 1905 طرح کرد و در کنار نظریه نسبیت عام که در نوامبر 1915 مطرح و در مارس 1916 ارائه شد، نظریه نسبیت خوانده می شود. از دیگر سو از دل تلاش هایی که برای تلفیق الکترودینامیک و ترمودینامیک صورت گرفت، فیزیک کوانتومی سر برآورد. کار لودویگ بولتزمان نیز در واقع در راستای تلفیق مکانیک و ترمودینامیک بود. به عبارتی تلاش برای توضیح ترمودینامیک با قواعد مکانیک آماری. بنابراین زمانی که از تلفیق یا سازگاری دو نظریه نسبیت و کوانتوم سخن میگوییم، نباید از یاد ببریم که خود این دو نظریه از دل تلاش برای تلفیق نظریه های دیگر علمی سر برآوردند. فیزیکدانان تا کنون 4 نیروی بنیادی را در طبیعت شناسایی کردند، یعنی گرانش، هسته‌ای ضعیف، هسته‌ای قوی و الکترومغناطیس. اولین نیرو یعنی گرانش همواره به شکل جاذبه عمل می کند و از قضا همین وجه تمایز آن با سایر نیروهاست. نیروی هسته‌ای ضعیف در اجزای سازنده هسته اتم اثر می کند و نیروی هسته‌ای قوی نیز به عنوان قوی ترین نیروی نگاهدارنده کوارک هاست. الکترومغناطیس نیز همان نیرویی است که الکترون ها را روی مدار هسته اتم نگاه می دارد. سازگاری دو نظریه نسبیت و کوانتوم به شکل جالبی به گردآوری همه این نیروها در قالب یک نظریه منفرد جهان شمول ارتباط پیدا می کند. تاکنون
تلاش‌های بسیاری به منظور یکپارچه سازی این 4 نیروی بنیادی طبیعت با یکدیگر انجام شده است، لیکن هنوز هیچ نظریه نهایی که بتواند هر 4 نیرو را در قالب یک نظریه فراگیر جمع کند در دست نیست. یکی از مشهورترین نظریه ها نظریه است به نام نظریه الکتروضعیف که 3 فیزیکدان به نامهای واینبرگ، سلام و گلاشو در حدود سال 1970 مطرح کردند. این 3 تن بعدها برنده جایزه نوبل فیزیک 1979 شدند. به صورت خلاصه نظریه الکتروضعیف نشان میداد که 2 نیروی بنیادی هسته‌ای ضعیف و الکترومغناطیس تجلی یک نیروی منفرد با انرژی بالا هستند. ریاضیات حاکم بر این 2 یکسان است و به عبارت دیگر هر دوی این نیروها با تقارن ریاضی یکسانی مقید می شوند. در دهه 70 میلادی فیزیکدانان به کمک مدل استاندارد در پی یکپارچه سازی نیروهای هسته‌ای ضعیف، هسته‌ای قوی و الکترومغناطیس بودند، در پی چیزی فراتر از نظریه الکتروضعیف. به عبارتی به دنبال اینکه نیروی هسته‌ای قوی را نیز زیر بال و پر یک نظریه بزرگتر بیاورند و مشخص کنند که هر 3 نیروی هسته‌ای ضعیف، هسته‌ای قوی و الکترومغناطیس در انرژی‌های بسیار بالا میدان یک نیروی واحدند. این همان نقطه تاریخی است که در آن به تدریج نظریه وحدت بزرگ مطرح شد که البته به عبارت دقیق‌تر باید آن را نظریه های وحدت بزرگ نامید و نه نظریه وحدت بزرگ. به عنوان مثال مدل پاتی سلام یا جورجی گلاشو. کار فیزیکدانان روی نظریه وحدت بزرگ برای یکپارچه سازی نیروها دهه هاست که ادامه دارد، چرا که دانشمندان حدس میزنند در مقیاسهای بالای انرژی میتوان هر 3 نیرو را در قالب یک نظریه جامع‌تر متحد کرد. برای انجام چنین کاری، به خصوص پس از موفقیت شگرف دانشمندان در ارائه نظریه الکتروضعیف، راهی نبود جز ساخت شتاب دهنده های بسیار بسیار عظیم که مقیاس انرژی به مراتب بزرگتر از اینها را بررسی کند. شاید ماشین عظیم شتاب دهنده‌ای به قدر فاصله ماه تا زمین. طبیعتاً ساخت چنین شتاب دهنده‌ای نه ممکن است و نه در توان تکنولوژیک بشر، اما تلاش‌ها برای آزمون‌های جایگزین همچنان ادامه یافت و نظریه پردازان فیزیک ذرات در چنین دورانی بود که مسئله ابرتقارن را طرح کردند. به بیان ساده، این دیدگاه را که به ازای هر ذره شناخته شده در مدل استاندارد حداقل یک ذره بنیادی جدید متناظر با آن وجود دارد. برای هر بوزون فرمیون و برای هر فرمیون بوزون، بدون اینکه هیچ مدرکی دال بر وجود این ذرات داشته باشیم، نظریه ابرریسمان طرح شد که نه تنها از امکان متحد کردن 3 نیروی غیر گرانشی شناخته شده، بلکه از یک پارچه کردن هر 4 نیروی شناخته شده طبیعت در قالب یک نظریه میدان کوانتومی صحبت می‌کرد. تنها مشکل بر سر راه نیاز ریاضیاتی به وجود ابعاد اضافی فضایی بود که تا زمان نگارش این کتاب در سال 2020 هیچ شاهد و گواهی مبنی بر وجود آنها در دست نداریم. قسمت اول، ابعاد اضافی در فضای چند بعدی. بسیاری از نظریه ها و مدل های جدید فیزیک ذرات در روزگار ما
به ایده های یک ریاضیدان آلمانی به نام تئودور کالوتسا مربوط است. او در سال 1919 یعنی در حدود 4 سال پس از ارائه نظریه نسبیت عام انیشتین پیشنهاد داد که چه بسا جهان ما بیش از 3 بعد داشته باشد. به بیان دیگر شاید جهانی که در آن زندگی می‌کنیم ابعاد بیشتری داشته باشد که به دلایلی تا به حال متوجه آن نشده ایم. کالوتسا که به دنبال ارائه نظریه یک پارچه بود با خود اندیشید که اگر نظریه نسبیت انیشتین نیروی جاذبه را بر مبنای خم هندسی فضا توضیح دهد، پس چه بسا بتوان نیروی الکترومغناطیس را نیز با روشی مشابه توضیح داد. مشکلی که پیش می آمد این پرسش بود که اما کدام انحنای فضا می تواند نیروی الکترومغناطیس را توضیح دهد؟ آنچه که به گرانش مربوط می شد در نظریه انیشتین با انحنای فضا توضیح داده شده بود. بنابراین کالوتسا به این ایده رسید که شاید ابعاد دیگری از فضا وجود داشته باشد. بر اساس ایده کالوتسا توضیح نیروی الکترومغناطیس مستلزم وجود ابعاد اضافی در فضا بود. از این رو او جهان را 4 بعدی فرض کرد و نه 3 بعدی. به بیان ساده کالوتسا نیروی الکترومغناطیس را انحنای این بعد 4 فرض کرد و معادلات را برای یک فضای 4 بعدی نوشت و نه 3 بعدی. نتیجه حیرت برانگیزی که از این محاسبات گرفته شد این بود که او به همان معادلاتی رسید که نظریه انیشتین به دست میداد، با این تفاوت که یک معادله اضافه هم ظاهر میشد به دلیل فرض یک بعد اضافه. و نکته جالب توجه این که این معادله اضافه همان معادله الکترومغناطیس بود و این مسئله این تصور را در ذهن کالوتسا ایجاد کرد که نظریه یک پارچه را یافته است. تقریباً 7 سال بعد در 1926 یک فیزیکدان سوئدی به نام اسکار کلاین ایده جالب توجهی را طرح کرد. کلاین پیشنهاد کرد که شاید این ابعاد اضافی واقعاً وجود داشته باشند، اما به قدری ریز و در خود حلقه شده باشند که قادر به مشاهده آنها نیستیم. این ایده پایه اصلی نظریه است که به نظریه کالوتسا کلاین مشهور است و به عنوان تلاشی در راستای یک پارچه سازی 2 نیروی الکترومغناطیس و گرانش شناخته می شود. اگرچه در نظریه ریسمان دیگر صحبت از یک بعد اضافی مانند نظریه کالوتسا کلاین نیست و به لحاظ ریاضیاتی به 11 بعد نیاز است، 10 بعد فضایی و 1 بعد زمان. اثبات چنین چیزی عملاً بسیار دشوار است، هرچند که می توان امید داشت پاسخ به این پرسش ها روزی در برخورد دهنده بزرگ هادرونی LHC در سازمان اروپایی پژوهش‌های هسته‌ای سرن یافته شود. برایان گرین فیزیکدان در سال 2005 حد زده بود که ما می توانیم تا 5 سال آینده وجود این ابعاد اضافه را مورد آزمایش قرار دهیم، لیکن چون این چیزی دست کم تا زمان انتشار این کتاب هنوز محقق نشده است. شتاب دهنده LHC در سرن در حال حاضر قادر به ایجاد برخوردهایی با سطح انرژی حدود 14 ترا الکترون ولت است. واقعیت این است که آزمودن نظریه ریسمان در شتاب دهنده LHC فراتر از امکانات و توان تکنولوژیک بشر امروز است. در دهه 80 میلادی که مبانی نظریه ریسمان توسعه پیدا کرد، علاقه و اشتیاق زیادی برای سازگاری مکانیک کوانتومی و نسبیت وجود نداشت و بیشتر تلاش‌ها معطوف به یافتن راهی برای توضیح نیروی هسته‌ای قوی بود.
واقعیت ناامید کننده این است که امروزه برای آزمودن نظریه ریسمان به شتاب دهنده‌ای به مراتب بزرگتر از LHC نیاز است. با این وجود هنوز راههایی برای آزمودن نظریه ریسمان وجود دارد. وجود ابعاد اضافی را با همین شتاب دهنده LHC موجود نیز میتوان آزمود. اما باز هم مشکلی بر سر راه است. وجود ابعاد اضافی الزاماً پیش شرط اعتبار و درستی نظریه ریسمان نیست. حال بماند که خود این ابعاد اضافی نیز تاکنون پیدا نشدند. همین مسئله برای ابرتقارن نیز صادق است. حتی به فرض تایید وجود ابرتقارن باز هم دلیلی بر صحت نظریه ریسمان به دست نیامده است. به بیان دیگر ابرتقارن میتواند حتی بدون نظریه ریسمان نیز وجود داشته باشد. اما نکته مهم اینجاست که اگر ابعاد اضافی و ابرتقارن در LHC کشف شود، گواه و شاهد محکمی به سود نظریه ریسمان خواهد بود. لیکن برخورد دهنده بزرگ هادرونی در مرکز تحقیقاتی سرن حتی اگر نظریه ریسمان را ثابت نکند، چه بسا نظریه‌ای بهتر و کاملتر از نظریه ریسمان عاید دنیای فیزیک کند. بخش دوم، آیا فیزیک روزی به ایستگاه آخر خواهد رسید؟ ناسازگاری نسبیت خاص و گرانش بر پایه نظریه نیوتن را میتوان با بیانهای مختلفی توضیح داد. بر اساس نظریه نیوتن، اگر خورشید ناگهان منفجر شود، زمین در فاصله حدود 150 میلیون کیلومتر دورتر از آن به طور آنی تأثیر میپذیرد و به عبارتی تغییر جرم خورشید فوراً بر نیروی گرانش روی زمین اثر میگذارد. اما واقعیت این است که امواج گرانشی که با سرعت نور حرکت می کنند در حدود 8 دقیقه بعد به زمین خواهند رسید. اینکه آیا این دو نظریه نسبیت و کوانتوم روزی سازگار خواهند شد، بسیاری از فیزیکدانان را به تلاش برای تبیین کوانتوم گرانشی ترغیب کرده است. در یک نظرگاه کلی، نظریه نسبیت عام یک نظریه کلاسیک محسوب می شود. درست مثل معادلات الکترومغناطیس ماکسول شامل کمیت‌هایی است که پیوسته‌اند و نه گسسته. به عبارت دیگر، رفتاری را توضیح می‌دهد که قطعی است و نه احتمالی، در حالی که در فیزیک کوانتوم هر چیزی به طور بنیادین شامل بسته‌های کوانتایی و مجزاست. به بیان دیگر، در دنیای کوانتومی و به طور مشخص در اصل عدم قطعیت صحبت از یک موضوع احتمالی است. مانع اصلی این است که نظریه نسبیت عام به تنهایی قادر به تبیین چگونگی پیدایش جهان نیست. مشکل بزرگتر اینجاست که اگر جهان در تکینگی مهبانگ با چگالی بی‌نهایت آغاز شده، در این تکینگی نه تنها نسبیت عام بلکه تمامی قوانین شناخته شده فیزیک از هم خواهند پاشید. آلن گوت، کیهانشناس مشهور، میگوید جهان با مهبانگ بسیار داغی آغاز شده و در چنین دنیایی نیروهای هسته‌ای ضعیف، هسته‌ای قوی و الکترومغناطیس نیروی واحدی بودند. در گذار فاز تقارن بین نیروها شکسته و این نیروها به شکل امروزی متفاوت شدند. لیکن در نظریه کوانتومی اساساً وجود هیچ نوع تکینگی ضروری نیست. آنچه مسئله را پیچیده می کند این است که نظریه الکترومغناطیس در میدانهای تابشی بسیار قوی با شکست مواجه می شود. از همین رو الکترودینامیک کوانتومی QED
با نسبیت خاص سازگار است و با نسبیت عام ناسازگار. از اینها گذشته در نظریه کوانتوم گرانشی خود فضا زمان نیز باید کوانتیده باشد و نه پیوسته و ممتد. از دید بسیاری از فیزیکدانان نوشتن قوانین ریاضی که قادر باشد همه نیروهای شناخته شده طبیعت را به شکل یک معادله یا نظریه واحد در بیاورد هدف غایی علم فیزیک است. به بیان دیگر، در این صورت شاید به تعبیر پیتر کولز دیگر احساس پوشیدن چند لباس روی یکدیگر را نداشته باشیم. برخی از فیزیکدانان و فیلسوفان علم بر این باورند که نظریه فیزیکی صرفاً توصیفی از واقعیت و به مثابه نقشه‌ای برای آن است. به زبان ساده، هر نظریه ممکن است فقط برای برخی تخمین‌ها و یا پیشبینی‌ها و همچنین برای درک نتایج استخراج شده از مشاهدات و آزمایش‌ها کاربرد داشته باشد. به بیان دیگر میتوان چنین گفت که ما اکنون نقشه خاصی را برای توضیح جاذبه و نقشه دیگری را برای توضیح الکترومغناطیس و به همین منوال نقشه دیگری برای برهم کنش هسته‌ای ضعیف داریم. این مسئله خیلی مطلوب نیست، اما شاید چندان هم فاجعه بار نباشد. از این رو نظریه همه چیز را می توان با رویکردی پراگماتیستی صرفاً به عنوان نقشه دید. ما از نظریه ها به همان دلیلی بهره می گیریم که از نقشه استفاده می کنیم. چیزی مانند نقشه مترو لندن که برای پیدا کردن مسیر حرکت قطارها مفید است، اما بدیهی است که بسیاری از واقعیت‌های محیطی را نشان نمی‌دهد. یک نقشه مترو نه می‌تواند و نه لزومی دارد که جزئیات دقیق مسیر را نشان دهد. هدف از این نقشه درک از کلیت مسیر و دستورالعملی برای یافتن مقصد است. نظریه‌های فیزیکی را نیز می‌توان با این رویکرد تفسیر کرد. یکی از مشکلات فلسفی بر سر راه نظریه همه چیز این است که بپرسیم آیا نظریه‌ای که بر پایه مکانیک کوانتومی باشد می‌تواند از هر لحاظ کامل باشد، در حالی که خود نظریه کوانتومی در ذات خود نظریه‌ای نامعین است؟ مشکل فلسفی دیگر این است که در منطق ریاضی بر اساس قضیه ناتمامیت گودل هر نظریه ریاضی همواره شامل مواردی است که در درون همان نظریه قابل اثبات نیستند. تا امروز هیچ نظریه کامل و فراگیری در دست نداریم که در برگیرنده مکانیک کوانتومی و گرانش باشد. با این وجود استیون هاوکینگ، فیزیکدان و کیهانشناس مشهور، بر این باور بود که دورنمای یافتن چنین نظریه‌ای اکنون بسیار بهتر از گذشته به نظر می رسد، چرا که ما اکنون درباره جهان بسیار می دانیم. البته هاوکینگ اشاره می کرد که باید از اعتماد به نفس بیش از حد نیز پرهیز کرد. در تاریخ فیزیک این سناریو بارها و بارها تکرار شده که دانشمندان فکر می کردند پرونده فیزیک به زودی بسته خواهد شد. در سال 1928 ماکس بورن در دانشگاه گوتینگن گفته بود فیزیکی که ما میشناسیم تا 6 ماه دیگر به آخر میرسد. این سخن ماکس بورن البته چندان قابل سرزنش نیست. در آن زمان کشف جدید معادله دیراک در توضیح رفتار الکترون فیزیکدانان را بسیار مغرور کرده بود. تصور رایج این بود که رفتار پروتون که تنها ذره شناخته شده دیگر در آن زمان بود نیز به زودی تبیین خواهد شد و با این توضیح پرونده فیزیک بسته می شود.
کشف نوترون توسط جیمز چادویک مطابق با پیشبینی رادرفورد این تصور اشتباه فیزیکدانان آن زمان را زیر و رو کرد. به رغم همه اینها هاوکینگ معتقد بود که ما احتمالاً به زمان پایان پژوهش‌های خود در مورد قوانین نهایی طبیعت نزدیک هستیم و بزرگترین مشکل این است که هنوز نتوانستیم گرانش را با سایر نظریه‌ها سازگار کنیم. هاوکینگ بر این باور بود که مانع اصلی بر سر راه این است که نظریه نسبیت عام یک نظریه کلاسیک است و قادر به پذیرش اصل عدم قطعیت مکانیک کوانتومی نیست، در حالی که سایر نظریه‌ها به طرق مختلف به شکلی ضروری به مکانیک کوانتومی وابسته هستند. از دید هاوکینگ نخستین گام به منظور برداشتن این مانع متحد کردن نظریه نسبیت عام با اصل عدم قطعیت هایزنبرگ است که در سال 1927 طرح شد. هاوکینگ می‌پرسد آیا نظریه همه چیز می‌تواند وجود داشته باشد یا اینکه ما در پی یک سراب دست نیافتنی هستیم؟ او بر این باور بود که در اینجا 3 امکان می‌تواند وجود داشته باشد. اول، یک نظریه واحد و فراگیر وجود دارد و اگر ما به اندازه کافی هوشمند باشیم آن نظریه را روزی خواهیم یافت. دوم، نظریه فراگیر و نهایی برای جهان هستی وجود ندارد. نظریه های بی پایان یکی پس از دیگری خواهند آمد و هر کدام جهان را با دقت بیشتری تبیین خواهند کرد. این دیدگاه با تجربیات کنونی ما در تاریخ علم سازگار است. سوم، برای توصیف جهان هستی هیچ نظریه نهایی وجود ندارد و نظریه ها از حدی بیشتر توان توضیح و پیشبینی ندارند و از آن به بعد رخدادهای جهان به شکلی تصادفی و دلبخواه رخ می‌دهند. برخی تصور می‌کنند این حالت جایی برای خدا و دخالت او در امور طبیعت باز می‌کند. از دید هاوکینگ حالت سوم کنار گذاشته می‌شود، زیرا که حتی اصل عدم قطعیت نیز قاعده مشخص و نظریه مندی دارد. درباره امکان دوم هم تعبیر هاوکینگ این بود که گرانش ممکن است برای توالی نظریه ها، یعنی آمدن نظریه ها یکی پس از دیگری تا زمان بی نهایت طولانی در آینده، ایجاد محدودیت کند. به بیان ساده، با همین روال که بشر مدام شتاب دهنده هایی با انرژی بالاتر می سازد، می توان تصور کرد که انسان روزی قادر باشد شتاب دهنده‌ای بزرگتر از منظومه شمسی بسازد. اما مسئله بر سر این است که این مسئله در نهایت جایی از نظر منطقی تمام خواهد شد. به عبارت دیگر، جایی که قادر باشیم جهان اولیه و رخداد بیگ بنگ را شبیه سازی کنیم. از دید او اگر روزی انسان نظریه نهایی جهان هستی را کشف کند، فصلی طولانی و شکوهمند در تاریخ تلاش‌های ما برای شناخت جهان پایان می‌یابد. هاوکینگ می‌گوید اگر نظریه فراگیر کشف شود، درک و فهم آن همانند نظریه نسبیت با گذشت زمان به تدریج ساده خواهد شد و قواعد اصلی آن دیر یا زود به شکلی گسترده برای بسیاری از مردم قابل فهم و درک و تحلیل خواهد شد. پاورقی. هایزنبرگ در فصل 3 از کتاب مشهور خود جزء و کل با عنوان معنی فهمیدن در فیزیک جدید
از خاطرات زندگیش در تابستان 1921 یاد می کند و می نویسد یک روز عصر در مهمانخانه‌ای در گرانیاو ولفگانگ یا پاولی از من پرسید آیا نظریه نسبیت انیشتین را فهمیده ای؟ در جواب فقط گفتم که درست نمیدانم معنی فهمیدن در فیزیک چیست. چارچوب ریاضی نظریه نسبیت برای من اشکالی به وجود نمی آورد، اما این اصلا بدان معنا نیست که فهمیدم که چرا زمان برای ناظر متحرک و ناظر ساکن متفاوت است. مسئله اصلا برای من روشن نیست و به نظرم می رسد که به کلی غیر قابل درک است. پاولی در جواب هایزنبرگ می گوید ولی وقتی که چارچوب ریاضی آن را درک کنی یقینا می توانی پیشگویی کنی که ناظر ساکن و ناظر متحرک باید چه چیزی را مشاهده کنند یا اندازه بگیرند و در این صورت می توانیم بپذیریم که آزمایش واقعی هم این پیشگویی را تایید کند. اضافه بر این دقیقاً دیگر چه می خواهی؟ هایزنبرگ در پاسخ پاولی می گوید شاید بتوانم بگویم این نظریه را با مغزم دریافتم ولی هنوز دلم آن را نپذیرفته است. ادامه. با این همه هیچ کسی نمیتواند با قطع و یقین بگوید که مسائل آینده علم چه خواهند بود. درست زمانی که ما تصور میکنیم به درک نسبتاً درستی از طبیعت دست پیدا کرده ایم ممکن است ناهنجاری‌های جدیدی آشکار شود. همان گونه که از دل درگیری فیزیکدانان قرن 20 با ناهنجاری‌های ایجاد شده در علم حجم عظیم و بنای باشکوهی از علم مدرن زاده شد، ممکن است آیندگان نیز برای تبیین مسائلی که ما امروز نمی‌شناسیم نظریه‌های بدیعی خلق کنند، نظریاتی که به سختی در تصور امروز ما می گنجند. فیلسوف علم سال 2135 ممکن است این کتاب را در جایی در بین انبوه کتاب‌های قدیمی و خاک گرفته پیدا کند و از اینکه ما یک سری اصول ساده و بدیهی علمی را نمی‌دانستیم حیرت کند. پایان کتاب. آوای بوف یک گروه مردم نهاد است که توسط عده‌ای علاقه‌مند به کتاب با دغدغه ارتقای فرهنگ کتاب و کتابخوانی و استحکام بستر خرد اجتماعی تشکیل شده و تاکنون تولید هزاران کتاب ممنوعه را در کارنامه خود دارد. با توجه به اینکه این گروه وابسته به هیچ سازمان و ارگانی نیست و تمامی فعالیت‌ها به صورت رایگان انجام می‌شود، لطفاً اگر در این رابطه احساس مسئولیت دارید در معرفی ما به دیگران سهیم باشید. AlvaGabu.com